سوره مبارکه انفال هست، چون که در ابتدای این سوره ذکر انفال آمده، به همین خاطر اسم این سوره انفال هست. اما معنای انفال را عرض می کنم. این سوره مدنی هست و از سوره هایی هست که در اوائل بعد از جنگ بدر در سال دوم هجری اتفاق افتاد. بعد از جنگ بدر این سوره نازل شد. الله عزوجل در سوره های گذشته مناسبت این سوره و ربط سوره را با سوره های گذشته عرض می کنم. در سوره های گذشته، در سوره های مائده، انعام که شما خواندید، در اون سوره ها نفی شرک بود، نفی شرک فعلی و شرک در تصرف بود. در سوره اعراف فرمودند که در این موضوع دلتنگ نباشید، مسئله را به دیگران برسانید، تبلیغ بکنید. حالا در سوره مبارکه انفال می فرماید برای اثبات این مسئله با دشمنان دین، با دشمنان خدا جهاد کنید، بجنگید و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه. در این سوره موضوع اصلی موضوع جهاد هست که الله تعالی بیان می فرماید. این مناسبت این سوره هست. اما انفال به معنای غنائم می آید، غنیمت های جنگی. اصلش انفال جمع نفل هست. نفل به مازاد میگویند، به اضافه بر سازمان میگویند. به همین خاطر ما نماز اضافی که میخوانیم بهش نفل میگویند، یعنی اضافه بر فرائض، اضافه بر واجبات. انفال هم به همین خاطر به این سوره میگویند در امتهای گذشته غنائم را کسی استفاده نمیکرد، جایز نبود کسی از مال غنیمت استفاده بکنه. مال غنیمت را باید آتشی از آسمان می آمد و می خورد، استفاده جایز نبود. اما در این امت استفاده از مال غنیمت جایزه و دستوراتش در همین سوره داده شده. به همین خاطر این سوره را انفال می گویند. اما ابتداءً بعد از اینکه جنگ بدر شد مقداری اختلاف پیش آمد، اختلاف درباره غنائم پیش آمد که آیا چه کسی استحقاق این غنیمت ها را دارند. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از مدینه طیبه خارج شدند و به سمت بدر حرکت کردند، تعدادی از اصحاب را خود رسول الله به خاطر حراست و پاسداری و نگهبانی گذاشتند. 5 تا انصاری بودند، 3 تا مهاجر بودند. این 8 نفر اینها در مدینه، اونم به خاطر وظایفی که رسول الله بهشون داد، اونجا زنها بودند، بچه ها بودند. لذا به این 5 نفر دستور دادند شما همراه نشید، شما همینجا بمانید. این 8 نفر باقی ماندند. یکی دیگه سیدنا عثمان ذوالنورین بودند که سیدنا عثمان نتوانستند به جنگ بدر شرکت بکنن، چون که همسر ایشون یعنی دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم خیلی مریض بودند، حضرت رقیه رضی الله تعالی عنها. وقتی که جنگ بدر مردم به جنگ بدر می رفتند، حال رقیه خوب نبود. آن حضرت صلی الله علیه و سلم به عثمان فرمودند شما اینجا تیمارداری بکنید. لذا در همون مریضی حضرت رقیه هم وفات کردند. پس عثمان هم نتوانستند در این جنگ شرکت بکنند. اینا 9 نفر بودند جمعا. عثمان به خاطر تیمارداری از همسرش 8 نفر دیگه از صحابه بودند که اینها را برای نگهبانی رسول الله گذاشتند در مدینه. بعد از اینکه رفتند به جنگ رفتند، اونجا چند صف تشکیل شد در مقابل دشمنان. صف اول جوانها بودند،
صف دوم اینا همه جنگجوها و جوانترها بودند، کهنسالها که به عنوان نیروی پشتیبانی بودند، صفهای بعدی بودند. چندین صف بستند، اما وقتی که جنگ شروع شد گروه صف اول حمله کردند، مشرکین را زدند. صف دومی ها هم دستور رسید دیگه، فرمانده دستور میداد، هر گروه را که ایشون دستور میداد حمله میشد. صف دوم هم حمله کرد، نوبت به صف سوم نرسید. این صف دوم که جنگیدند، دشمنها شکست خوردند، خدای تعالی رعب و وحشتی در دلشون انداخت، پا به فرار گذاشتند. لذا همون که خیلی ها کشته شدند، 70 نفر کشته شدند، 70 نفر دیگه اسیر شدند، بقیه فرار کردند. هرچی مال و منال داشتند در میدان ماند، اهم از اسلحهشون، لباسهای جنگیشون، اسب و شترشون، بقیه وسایلی که با اونها بودند همه را در میدان جا گذاشتند، خودشون فرار کردند. لذا حالا با توجه به این جریان صحابه بعداً غنایم را جمع کردند، با هم اختلاف کردند که آیا این غنایم مال چه کسانی هست. گفتن اون افرادی که در مدینه بودند، اونها که نجنگیدند، اونها که حق این غنایم را ندارند. این گروه جوانها که صف اول و صف دوم بودند و تعداد شهید هم دادند در جنگ بدر، 14 نفر از مسلمانان شهید شدند. لذا اینها گفتن غنیمت حق ماست، ما جنگیدیم. اصلا در میان عربها مرسوم بود که هر کسی که می جنگید، هر چی که غنیمت به دست می آمد مال او بود. اونهایی که سن بالاتر داشتند به عنوان گروه پشتیبانی، پشت جبهه بودند برای مبادا، اونها گفتن ما هم در جنگ سهم داشتیم ولی به ما نوبت نرسید، به ما هم باید برسه. اونها می گفتن نه. خلاصه این اختلاف مقدار پیش آمد تا اینکه این آیات نازل شدند. آیات که نازل شد، الله عزوجل حکم انفال را، یعنی حکم مال غنیمت را بیان فرمود که این مال غنیمت در اختیار خداست، در اختیار رسول الله است. هر جوری که اونها بخواهند تقسیم میکنند، به هر صورتی که اونها بخواهند تقسیم میکنند. چنانچه رسول الله صلی الله علیه و سلم بین مجاهدین یکسان تقسیم کردند، به همه دادند. اون افرادی را که مأموریت داده بودند برای حفاظت شهر مدینه، به اونها هم آن حضرت صلی الله علیه و سلم دادند. حکم مال غنیمت در این سوره بیان شده. 1/5 در اختیار رسول الله است که در بیت المال هر جا که مناسب میدوند مصرف میکند. 4/5 دیگه این مربوط به چی هست؟ به غانمین هست، به مجاهدین هست، بین اونها تقسیم میشه. لذا الله میفرماید یسألونک عن الانفال، از شما سوال میکنند از انفال. معنای انفال همینی که عرض کردم، مال غنیمت. اما بعضی گفتم با توجه به این که معنای نفل اضافی هست، علاوه از غنیمت او مالی که امیر مسلمانان، کسی که در رأس مسلمانان است، به عنوان تشویق به بعضی مجاهدین میده، اونها مراد هستند. مثلا حضرت رسول صلی الله علیه و سلم در بعضی از جبهه ها چی میکرد؟ تشویق میکرد، میفرمود که من قتل قتیلا فله سلبه، یعنی هر کسی یک فردی از کفار را در این جنگ بکشد، هر چی که از اون کافر مال گیر میآید، اون مال همین کسی که او را کشته، مال همین مجاهد، مال همین غازی هست. لذا هر چی که زرهش بود، شمشیرش بود، سپر جنگیش بود، مال همین فرد میشد. یا گاهی میفرمود هر کسی که یک دسته را، هر گروهی که یک دسته را متلاشی کند از دشمن، فلان لشکرها نام داشتند، میمنه بود، میسره بود، مقدمه بود، مؤخره بود، یکی جلو، یک گروه راست، یک گروه چپ. لذا فلان دسته را یا هر دسته را متلاشی بکند، نابود بکند، هر چی که مال از اون دسته گیر میاد مال همین ها.
اینا را گاهی تشویقا رسول الله بیان میکردند و به صحابه میدادند. بعضی میگن نفل یعنی مازاد، یعنی از اون چیزی که سهم اصلیش هست سهم اصلیش را هم میگیرد و مازاد اینها را هم میگیرد. علی ای حال الله میفرماید قل الانفال لله والرسول، بگو انفال یعنی مالهای غنیمت برای الله و رسول هست، یعنی در اختیار الله و رسول هست، هر جوری که خدا دستور بده. فاتقوا الله و اصلحوا ذات بینکم. الله تعالی اینجا برای اینکه اختلاف نشه دو چیز بیان فرموده. همیشه اختلاف خطرناک است. اختلاف اون شکوه را، اون شأن را، اون جایگاه را، اون هیبت و عظمت را میشکند. به همین خاطر ابتدا برای اینکه اختلاف نباشد میفرمه فاتقوا الله، از خدا بترسید. وقتی که تقوا در ما باشد، در ما مسلمان ها باشد، اون وقت حق همدیگر را تلف نمی کنیم، حق همدیگر را ضایع نمی کنیم. حق همدیگر را که ضایع نکنیم اختلاف هم درست نمیشه. پس یکی از راههای زدودن اختلاف، از بین رفتن اختلاف، خدا ترسی است. هر کسی از خدا بترسه، بین زن و مرد هم اختلاف نمیشه. مرد از خدا میترسه، حق زن را ضایع نمیکنه. زن از خدا میترسه، در حق مرد کوتاهی نمیکنه. بین بایع و مشتری هم اختلاف نمیشه. بایع از خدا میترسه، به مشتری دروغ نمیگه، فریب نمیده، کلاهبرداری نمیکنه. مشتری از خدا میترسه، حق اون را درست هم میده، هر چی که طلبی بر او باشد میده. بین همسایه هم اختلاف نمیشه، بین دو نفر از فامیل اختلاف نمیشه، بین دو تا قوم اختلاف نمیشه، چون هیچ حقی ضایع نمیشه. پس بهترین راهکار و بهترین درمان برای اختلاف و برای رفع اختلاف اول تقوا و خدا ترسی است. دوم و اصلحوا ذات بینکم، و فیما بین خودتون اصلاح کنید. اصلاح کنید یعنی هم مشکلات همدیگر را حل کنید، با هم مدارات کنید، با هم کنار بیایید. نگذارید که یه مسئله کوچیکی تبدیل به اختلاف میشه. متاسفانه در جامعه ما میبینیم گاهی یه مسئله کوچیکی، یه سلیقه شخصی، کسی سلیقه خودش را اعمال میکند، طرف دیگه لج میکند، این لج و این ضد تبدیل به اختلاف میشه. آخر جنگ بزرگی و شکاف بزرگی بین مسلمانان ایجاد میشه، بین دو قوم، بین دو تا شهر، بین دو تا روستا، روی یک زمینی، مثلا روی یک قنات، یک ساعتی از آب، روی گاهی صف پمپ بنزین. چون وقتی که حقوق همدیگر را رعایت نمی کنیم و وقتی که ذات البین یعنی فیما بین خودمون اصلاح نمی کنیم. اصلاح ذات البین اینه که وقتی که یه جوانی سرمست است، غرور داره، باید دستش را بگیریم، اون را اصلاح بکنیم، او را بفهمانیم که این کاری که شما میکنید، این مشکلی که شما درست میکنید، اختلاف درست میشه. لذا الله تعالی این دو راهکار را برای اینکه بین مسلمانان اختلاف نشود بیان فرمود. هر وقت اختلاف شد مسلمانان در جهاد شکست خوردن، هرگاه اختلاف شده مسلمانان در میدانهای سیاست شکست خوردن، هرگاه اختلاف شده مسلمانان در پیشبرد اهداف شکست خوردند. اختلاف آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمود مثل عرض کنم که اون تیغی هست یا اون عرض کنم که استری هست که از بیخ و بن میزند و بعد فرمود که بن موها را نمیزند، موها انسان را قطع نمی کند بلکه ایمان را قطع می کند، ایمان را میزند، از ریشه میزند. چرا؟ چون که اختلاف وقتی باشد دیگه تقوا نمیشه. بر علیه هم دیگه پاپوش درست کردن، بر علیه هم دیگه مشکل درست کردن، غیبت هم دیگر را کردن، بر علیه هم دیگه بهتان زدن، حق را پایمال کردن، ناحقی کردن. خدا اختلاف نیاره، اختلاف خیلی خطرناکه. لذا الله عز وجل می فرماید فاتقوا الله
و اصلحوا ذات بینکم. اول از خدا بترسید، دوم فیما بین خودتون اصلاح کنید، سوم و اطیعوا الله و رسوله ان کنتم مؤمنین. الله را اطاعت کنید، رسول خدا را اطاعت کنید. یعنی وقتی که نمیتوانی حل کنید، بیایید پای دستور خدا، پای فرمان رسول الله، فیصله ایشون، شریعت ایشون، دستور خدا. خدا چی دستور میده؟ یعنی اختلاف را با حکم خدا، با شریعت حل کنید. خیلی هستند از مسلمانان که خدا به اونها چنان ایمان خوبی داده، ایمان قوی داده که 100% میگه حق مال من است، اما وقتی که میآید پای شریعت بهش میگه تو هیچ حقی نداری، قانع میشه، ناراحتم نمیشه. اما بغیر از شریعت هیچ چیزی نمیتونست او را عقب بزنه. پس وقتی که ایمان باشد برای ما چه چیزی ملاک است؟ اطاعت خدا و رسول. اما در عین حال خیلی ضعیف هم هستیم. بسیاری از ما هستیم که زمانی پای شریعت میاییم که احساس بکنیم شریعت به نفع ما فیصله میکن. به همین خاطر پیشا پیش میام پیش علما ملاها، میگه این مسئله ما را راهنمایی کن. وقتی که عالم میگه که اینجا شما ملامتی، میگه پس بهتر هیچ نیایم، میره پیش ریش سفید یا میره پیش دولتی، بالاخره جای دیگه میگه کت خدا منشی میکنیم. یعنی زمانی مردم، بعضی از مردم البته پای شریعت میآیند، به خدا و رسول مراجعه بکنن که احساس بکنن حق مال ماست. نه، اصلا نپرسید به نفع شماست یا به نفع شما نیست. بیایید، اگر به شما دادن مبارک، اگر ندادن هم مبارکه. لذا الله می فرماید و اطیعوا الله و رسوله، الله را اطاعت کنید، رسول الله را اطاعت کنید، ان کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمن هستید. مقتضی اطاعت یعنی ایمان می طلبد که ما اطاعت کنیم. اگر ایمان نیست اطاعت هم نیست، اگر ایمان هست اطاعت هم هست. اما ان کنتم مؤمنین فرمود اگر شما مؤمنید. مؤمن کیه؟ خدای عزوجل 5 وصف را بیان میکنه. ما همیشه که عرض میکنیم قرآن آینه هست، آینه هست، بالخصوص آینه ایمان است. بیاییم تطبیق بدیم خودمون را، درون خودمون را، برون خودمون را، ظاهر خودمون را، باطن خودمون را تطبیق بدیم. اگر طبق این صفات اهل ایمان هست که مبارکه، اگر نیست تجدید نظر بکنیم، برای ایمان خودمون فکری برداریم. الله تعالی اینجا 5 وصف بیان میفرماید، 5 تا صفت. اولی انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، جز این نیست که مؤمنین آنهایی هستند که هرگاه الله یاد میشه، هرگاه نام بزرگ الله گفته میشه، وجلت قلوبهم، از بس که عظمت الله در دلشان هست، دلهایشان میترسد، دل تکان میخورد. یعنی چنان عظمت خداوند، عظمت الله در دلشان هست که وقتی گفته میشه الله، تمام بدنش میلرزه، دلش تکان میخوره. منظور این که خوف خدا در دل هست، عظمت پروردگار در دل هست. این صفت اول. صفت دوم و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا، هرگاه بر آنها تلاوت میشه، آیات الله تلاوت میشه، این آیات الله می افزاید در آنها ایمان را، یعنی ایمانشون را بیشتر می کند. بالخصوص آیات ایمانی وقتی که خوانده میشه، آیه توکل خوانده میشه، توکلش به خدا بیشتر میشه. آیه تقوا خوانده میشه، تقواش بیشتر میشه. آیه ایمان خوانده میشه، ایمانش بیشتر میشه. هر آیه خوانده میشه، ایمانش در حال افزایش. زادتهم ایمانا، این آیات می افزاید در آنها ایمان را. این 2 وصف. یعنی آیات باید در ما تأثیر گذار باشه. این آیات و این کلمات مال اون قاری که میخواند نیست،
مال اون ملایی که توضیح میده نیست. این آیات مال رب العالمین است. انسان فکر کند تنزیل من رب العالمین. این آیات آمده از جانب رب العالمین برای اصلاح ما انسان ها، برای ساختن ما انسان ها. و سومین وصف مؤمن وعلى ربهم یتوکلون، فقط و فقط بر ربشان طلاب میدانند. و علی ربهم این متعلق یتوکلون است، باید بعد از یتوکلون بود، ولی تقدیم که شده معنای حصر میده. معنای حصر یعنی 2 بار 3 بار بگیم فقط و فقط و فقط بر ربشان توکل میکنند، یعنی بر هیچ کسی توکل نمیکنند. اسباب دنیا را دارند، از اسباب استفاده میکنند، ولی به رب الاسباب اعتماد میکنند. اسباب روزی را بکار میبره، مثلا میره در مغازه را باز میکنه، میره تجارت میکنه، اما نه به مغازه خودش توکلی داره، اعتمادی داره، نه به زرنگی خودش، میگه فقط الله میده. اسباب را بکار میبره، به رب الاسباب متوسل میشه. برای درمان مریض اسباب را بکار میبره، دکتر میره، پیش جراح میره، بیمارستان میره، دارو و درمان میگیره، اما میگه که اینا نه، اینا هیچ کاری نمیکنن تا خدا نخواد. من که اینها را انجام میدم، این مراحل را میرم، این اسباب را استفاده میکنم چون دستور خداست، اما اینا شفا نمیدن، فقط الله شفا میده. وقتی که انسان این اعتقاد و این باور را داشته باشه، این توکلش خوب هست. عرض کنم که عقل در اسباب میدارد نظر، عقل در اسباب میدارد نظر. عشق گوید مسبب را نگر. عشق میگه نه، اون مسبب اصلی، اون خالق اسباب، اون خالقی که این دکتر را درست کرده، این دارو را درست کرده، این مغازه و این راه را به تو نشان داده، به او نگاه کن که اگر او برای تو فیصله بکند خیلی خوب میشه. یک راه هست، میبینیم 2 نفر میره، یکی به کمال میرسه، یکی عقب گرد میکنه. یک مریضی هست، 2 نفر میرن درمان میکنن، یکی میمیره، یکی زنده میمانه. لذا یکی میگه فلان دکتر خیلی خوب بود، یکی میگه فلان امکانات شهر خوب بود. این نظر کردن به اسباب است، نه رب وقتی که بخواد. پس مومن نگاهش بلند باید باشه، نگاهش در سطح زمین نباشه، خیلی فراتر از زمین باشه. لذا الله می فرماید و علی ربهم یتوکلون، فقط و فقط بر ربشان توکل می کنند. اینها از باب ایمانیات بود. 3 چیز، 3 تا وصف، 3 تا وصف. یکی عظمت رب در دل هست، یکی با آیات قرآن اعتقاد و یقین و باور بیشتر میشه، سوم توکل بر رب فقط دارن، بر کسی دیگه ندارن. 4می و 5مین وصف عملی هست، او در بعد عمل است، در بعد عبادت است. این 3 تا در بعد اعتقاد و باور بود. لذا همیشه آمنو و عملوا الصالحات، هم ایمان هم عمل صالح. بدون اعتقاد هم نمیشه، بدون عمل صالح هم نمیشه. لذا اون ستاره که بیان فرمود، حالا الله می فرماید الذین یقیمون الصلاة، مؤمنین آنهایی هستند که نماز را اقامه می کنند، نماز را با اهتمام می خوانند، با خشوع و خضوع می خوانند، اول وقت و سر وقت می خوانند، با جماعت می خوانند. اقامه اینا را که من دارم اضافه می کنم، از خود نمیگم، معنای اقامه اینه. نفرمود الذین یصلون، کسانی که نماز می خوانند. اگر می شد الذین یصلون، معنیش این میشد کسانی که نماز میخوانند 2 رکعت را در 2 دقیقه بخوان، هم نماز خواندنه. 2 رکعت را در 10 دقیقه بخوان، هم نماز خواندنه. 2 رکعت را اول وقت هم بخوان، هم نماز خواندنه. آخر وقت بخوان، هم نماز خواندنه. با توجه بخوان، هم نماز، بدون توجه بخوان، هم نماز. اما اقامه نماز به این معنی نیست. اقامه یعنی خواندن با تمام شرایط ظاهری و باطنی. تمام شرایط ظاهری و باطنی. ظاهری اینه که بدنت پاک باشه،
لباست پاک باشه، محل نمازت پاک باشه، رو به قبله باشه، در بهترین وقت بخوان، با جماعت بخوان. همه اون چیزایی که شرایط که در کتاب‌های فقهی است همه را رعایت کن. و شرایط باطنی اینه که با استحضار قلب بخوان. ان تعبد الله کأنک تراه، الله را طوری عبادت کن که گویا خدا را میبینی. احساس کن خدا را میبینی و خدا تو را میبیند. فانک ان لم تکن تراه فانه یراک، چون اگه تو نمیبینی خدا میبیند تو را. لذا بگو در مقابل رب هستم. اگر در مقابل پادشاه بری و ارزی داشته باشی، هیچ وقت با ریشت بازی میکنی، هیچ وقت با عمامه و با لباست بازی میکنی، این طرف و اون طرف نگاه میکنی. لذا این شرایط را باید رعایت بکنی. و اون الله چون که از قلب هم خبر داره، حضور قلب هم باشه، با استحضار کامل باشه. لذا این شرایط لازم هستن. اقامه هم به همین معناست. همه جا الله فرموده اقیم الصلاة، یک جای در قرآن نفرموده یا ایها الذین آمنوا صلوا، ای مؤمنان نماز بخوانید. نه، همه جا فرموده اقیم الصلاة، نماز را برپا بداری. یقیمون الصلاة، لذا الله می فرماید الذین یقیمون الصلاة، آنهایی که نماز را اقامه میکنه، یعنی با جمیع حقوقش، با تمام شرایط و آدابش میخوانند. و مما رزقناهم ينفقون، عبادت جانی فقط نه، عبادت مالی. الله تعالی مال داده، ازت انتظار داره که مال را صرف بکن. در این شهری که شما زندگی میکنی کل فقیر هست، کل بینوا هست. شرط انصاف نیست که او گرسنه هست و من هر شب کباب بخورم. اون بچهش لباس ندارد، من برای بچه‌ام نمیدونم تولد آنچنانی میگیرم، کیک آنچنانی میگیرم. یعنی این یک نوع بی انصافی. الله میفرماید اون چه که الله داده هم حق فرزندان تو هست، هم حق اون ضعفا و سائلین هست. اونها را الله تعالی میفرماید و فی اموالهم حق للسائل والمحروم، او حق داره به گردن تو، حق داره. هم سائل، اونی که میاد درت را میزنه گدایی میکنه، اون هم بر تو حق داره. اونی که محروم است، عزت نفس بهش اجازه نمیده. اونی که حیا، زن خود سرپرست و بی سرپرست است، حیا بهش اجازه نمیده. وظیفه تو هست، باید پیداش کنی، باید به او برسی. لذا الله می فرماید و مما رزقناهم، اینجا یک تعبیری که خدا به کار برده بر اساس اصطلاح طلبگی، قضیه قیاساتها معها. خداوند یه چیزی گفته، دلیلش هم همینجا هست. چرا من مال خودم را خرج کنم؟ الله میفرماید مال تو نیست، من به تو دادم. و مما رزقناهم، از اون مالی که ما به اونها دادیم خرج میکنن. اگر مال خودت هست خدا نداده، خب خرج نکن، اما اگر خدا داده به فرمان خدا عمل کن. و مما رزقناهم ينفقون، این 5 صفت مؤمن شد. الله میفرماید اولئک هم المؤمنون حقا، اینها هستن مؤمنین به حق، اینها هستن مؤمنین واقعی. ایمان با ادعا نمیشه من مؤمنم، نه خیر، ادعا نست. ایمان با صفاتش هست. صفات اگر خیلی بودن، قالت الاعراب آمنا، اعرابی ها گفتن ما ایمان آوردیم. خدا به پیغمبرش گفت ای حبیب من به اینها بگو قل لم تؤمنوا، شما که ایمان نیاوردید، صفات ایمانی در وجود شما نیست. ولکن قولوا اسلمنا، میتونه بگید ما اسلام داریم. اسلام یعنی یک نشان دادن ظاهری، ظاهر مسائل عمل کردن، درون هنوز ایمان نیامده، در رگ و ریشه هنوز جای نگرفته. ولما يدخل الایمان فی قلوبکم، ایمان در رگ و ریشه دل شما قرار نگرفته. لذا الله می فرماید اولئک هم المؤمنون حقا،
دارندگان این صفات مؤمنین به حق هستند، مؤمنین واقعی هستند. اگر درجاتی هست، اگر بخششی هست، مغفرتی هست، جنت نعیمی هست، مال این هست. لهم درجات عند ربهم و مغفرت و رزق کریم. برای اینها درجات است نزد ربشان و برای اینها مغفرت و بخشش است و برای اینها رزق معزز است. این چندین نوع بهشت ما داریم، بهشت روحانی داریم، بهشت جسمانی داریم. لهم درجات عند ربهم، اون معنویت و درجات و مرتبه‌ای که نزد پروردگار است. این انسان مومن پیش خدا محبوبه، پیش خدا عزت داره. و مغفرت، اینم مغفرت خدا. درجات در دنیا و آخرت است، مغفرت در آخرت است. و رزق کریم، این جنت مادی هست، رزق معزز و رزقی که در اون رزق اکرام و اعزاز این انسان است، به انسان داده میشه. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق. این آیه درباره، همونطور که عرض کردم، این سوره بخش اعظم این سوره درباره جنگ بدر است. به همین خاطر اوائل زندگی مدنی نازل شد. بعضی گفتن این سوره بعد از سوره بقره نازل شد. اولین سوره که در مدینه نازل شد سوره بقره بود. دومین سوره که بعد از اون نازل شد میگوین سوره انفال است. اما حقیقتش اینه که بسیاری از آیات سوره بقره هستند که اوایل نازل نشدند. یعنی سوره بقره طول کشید. بعضی از آیاتش اول زندگی مدنی نازل شد، بعضی از آیاتش آخر زندگی مدنی قبل از وفات رسول الله نازل شد. پس هنوز سوره بقره تمام نشده بود که سوره انفال به تمامی نازل شد. خب حالا الله تعالی در این سوره ذکر می فرماید جریان بدر را. اون جریان بدر خدمت شما عرض می کنم، اما کما اخرجک برای طلاب عرض می کنم. کما اخرجک، این کاف چه کافی هست؟ بسیاری از مفسرین میگن کاف تشبیه هست. خب تشبیه به چی؟ اینجا قبل از این ما صفات مؤمنین را خواندیم و برای اونها گفتیم که لهم درجات عند ربهم و مغفرت و رزق کریم. لذا همان طور که این درجات از طرف خداست، این رزق از طرف خداست، مغفرت هم از طرف خداست، مثل همین خداوند شما را بیرون کرد از خانه شما برای جهاد. تشبیه داده که زیاد این تشبیه قوی نیست، این توجیه قوی نیست. اما بعضی دیگه معتقدن، من جمله شیخ بزرگوار ما میفرماید این کاف تعلیلی است، علت است. ما اینجا خواندیم که قل الانفال لله و الرسول، مال غنیمت در اختیار خدا و رسول است. چرا؟ چون که خدا بود، به همین دلیل، به همین علت که خدا این زمینه را فراهم آورد. کما اخرجک، به دلیل اینکه بیرون کرد تو را ربت از خانه به حق. عنایت داشته باشید جریان بدر اینطور آغاز شد که مسلمانان وقتی که آمدند در مدینه، این مقدمه را به این خاطر عرض می کنم جلوتر اشکال را بگم. بعضی از مستشرقین، یعنی این نویسندگان مسیحی یهودی که در رابطه با علوم اسلامی، علوم شرقی درباره مسلمانان اونا یک سری اطلاعاتی دارن، قرآن را مطالعه کردن، حدیث را مطالعه کردن. این نویسندگان غربی بیشتر غالب اینها مسیحی هستن. اینا اعتراض میکنن به جنگ بدر. میگن در جنگ بدر مسلمان ها رفتن که کاروان تجاری را بزنن. علیاذ بالله معنیش اینه که رفتن راهزنی بکنند، رفتند که کاروان بزنند، کاروان را غارت کنند. به این خاطر ابو جهل از مکه حرکت کرد. اما خدمت شما عرض کنم که ما معتقدیم جنگ بدر هم یک جنگ دفاعی بود و حرکت رسول الله صلی الله علیه وسلم به سمت کاروان هم یک حرکت دفاعی بود. چگونه؟ اون مقدمهش را بنده عرض می کنم که کمتر
به اون قسمت علما میپردازن، مردم از این بیخبر هستند. فقط و فقط این نبود که یک کاروان تجاری بود گفتم بریم این کاروان را بزنیم، نه. بعد از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحابش به مدینه طیبه هجرت کردند، مشرکین باز هم اینها را نمی گذاشتند آرام بشینند، هر روز مزاحمت می کردند. بیرون اگر بعضی از صحابه می رفتند و اون در بیابانی در جایی یاران رسول الله را گیر می آوردند، تعرض می کردند. چنانچه یکی دو نفر از صحابه را شهید کردند قبل از بدر. وقتی که صحابه جایی می رفتن گیر مشرکین مکه افتادن، اونا شهیدشون کردن. و هر روز برای قبایل مدینه، بالخصوص عبدالله ابن ابی که در رأس خزرجی ها هم بود و رئیس منافقین بود، برای او پیغام می فرستادند که ما امروز باشه یا فردا باشه بالاخره اینا دشمن ما هستن، ما حمله می کنیم، مسلمانان را تارومار میکنیم، از پای در می آوریم. شما که اینها را جای دادید بعداً گلایه نکنید، از شما هم هست که کشته شد. این پیغام و این تهدید و این ارعاب هر روز از طرف مشرکین بود. و باز یه روز ابو جهل این اخبار به رسول الله هم می رسید. ابو جهل به مردم قریش گفت که ای جوانان قریش، ای مردم قریش، شما تا کی میخواید دست بالای دست بگذارید؟ خیلی در درونش آتش حسادت او را میسوخت. گفت این مسلمانان رفته الان راحت دارن تبلیغ میکنن، روز بروز جمعیتشون بیشتر میشه. تنها راه اینه که ما یک لشکر مجهزی باید درست بکنیم، باید خوب پول جمع کنیم، تجارت بکنیم، همه شما پول بذارید، همه شما بخشی از اموالتون را بذارید که به وسیله قافله های تجاری بریم از شام از یمن جنس بیاریم، سود بیاریم تا بتونیم اسلحه بخریم. پس تمام این کاروان های تجاری در راستای چی بود؟ در راستای آمادگی یک جنگ بزرگ بر علیه رسول الله و صحابه بود. آیا وقتی که چنین قافله‌ای در مسیر هست، در حرکت هست، آیا درست نیست که این قافله را باید متلاشی کرد؟ هر عقل سلیمی، هر کسی که ذره انصاف داشته باشه این حق را به مسلمانان میده. لذا این در واقع نوعی دفاع بود. در این جهت بود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که قافله ابو سفیان داره میاد و ما میریم به سمت اون قافله. همه آماده شدن، اراده جنگ نبود. میگویند کل اسبها 2 تا اسب بود، 9 تا بیشتر شمشیر نبود یا 6 تا بود، یعنی آمادگی برای جنگ نبود. رفتم به سمت قافله میخواستم برن، خبر به ابو سفیان رسید که رسول الله صلی الله علیه وسلم داره اونها را جلوی راهشون را میخواد که قافله را بزنه. ابو سفیان فوراً یک تند سواری و اسب سواری را به مکه فرستاد، پیغام برای ابو جهل فرستاد که ما در خطر هستیم، به کمک ما بشتابید. ابو سفیان خودش خیلی زرنگ هم بود، از طرفی این پیغام را فرستاد، از طرفی مسیر خودش را کج کرد، رفت به طرف دریا رفت. یعنی این مسیری که مستقیم میره از شام و از نزدیک مدینه رد میشه و به مکه میره، این مسیر را چندین کیلومتر به طرف دریا رفت، از کناره دریا خواست که بره، یعنی کلا راه را دور کرد. خب حالا از اون طرف ابو جهل حرکت اون خیلی عصبانی شد، حرکت کرد، گفت زودتر همه جمع بشید. همه جمع شدن، گروه بزرگی که 1000 نفر بودن. آن حضرت صلی الله علیه و سلم به یکی از صحابه مأموریت داد که شما برید بررسی بکنید چند نفر هستن. او تخمینا گفت 1000 نفر هستن. گفت چون هر وعده 10 تا شتر اینا میکشند، هر شتر برای 100 نفره، لذا به اندازه متوسط اون زمان 100 نفر بود گوشت میخوردند. لذا میگفت که 10 تا شتر پس برای 1000 نفر، حتما جمعیتشون 1000 نفر بود. 1000 نفر
یا بعضی 950 نفر گفتند. بالاخره از اون طرف این لشکر آمد. حالا مسلمانان پریشان شدن، ما که آماده جنگ نیستیم. این قافله تعدادشون 40 نفر بود، بعضی میگه 80 نفر بود. رفته بودن این قافله را غافلگیر بکنند. لذا الله عزوجل خاص آیات را ترجمه میکنیم، معلوم میشه که همه این مسائل را خدای تعالی به صورت خودکار و اتوماتیک در پیش میبره. همه اتفاقاتی که بعد از دیگری، چون خدا میخواد یه فیصله بزرگی بکنه. از سالهاست که در سالهای مکه در این آیات وعده داده میشه یوم الفرقان، روز فیصله، روز شکست دشمن. اون روز را الله میخواد که برای اولین بار به معرض نمایش بگذارد. لذا وقتی که از اون طرف آمدند، آن حضرت صلی الله علیه و سلم مشوره کردن با صحابه، اما فرمودند که خداوند عزوجل وعده کرده از این دو گروه یکی مال شماست، یا قافله ابو سفیان را به شما میدم، یا عرض کنم که شکست اون گروه که از مکه میان به دست شما خواهد بود. یکی را انتخاب کنید. همه دوست داشتن این یکی را. قرآن تعبیر میکنه تودون ان غیر ذات الشوکة لکم. این خار نداشت، این قافله خار نداشت، یعنی مردان جنگجوی زیادی نداشت. 40 نفر بودن برای حمایت و پاسداری، و بعضی میگن 40 نفر دیگه خود اون تجار بودن. لذا این راحت تر بود. اما الله عزوجل طوری پیش برد، خدا میخواست اون بزرگتر را بهشون بده. حضرت رسول صلی الله علیه و سلم تبلیغی کردند، تشویق کردند. بعد از رسول الله صلی الله علیه و سلم تمام سرداران سبحان الله چه تبلیغات آتشین و احساسی کردند. سرداران انصار، سعد ابن عباده، سعد ابن معاذ، حضرت ابوبکر صدیق، از مهاجرین هر یکی سخنرانی کرده و اونها گفتن یا رسول الله ما ملت موسی نیستیم که بگیم اذهب انت و ربک فقاتلا انا ها هنا قاعدون، شما و ربت بجنگید. نه، شما هر جا برید ما با جان و مال در کنار شما، در خدمت شما هستیم. این سخنرانی ها صحابه را هم تقویت کرد. لذا رفتند به سوی بدر. رفتند به سوی بدر. وقتی که رفتند الله تعالی اینجا می فرماید، آیات را ترجمه بکنیم کم کم بریم، بهتر آیه فهمیده میشه. الله می فرماید کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، به دلیل اینکه بیرون کرد تو را ربت از خانه‌ات به حق بیرون کرد. بعضی گفتم بالحق یعنی بالحکمه، تحت یک حکمتی. خدای تعالی حکمتی مد نظر داشت، شما را بیرون کرد. و ان فریقا من المؤمنین لکارهون، همانا گروهی از مؤمنین نمی پسندیدند، یعنی نمی خواستند. طبعا یعنی طبیعت انسان جنگ نمی خواد، هر یکی می ترسه از جنگ. یجادلونک فی الحق، با شما جدل میکردن، منظور به طور مشوره درباره حق. یعنی میگفتن یا رسول الله این یکی بهتر نیست؟ بعد ما تبین، بعد از اینکه همه چیز واضح شد، خدا وعده کرده بود شما را کمک میکنم. اما کأنما یساقون الی الموت وهم ینظرون، طوری مشوره میدادند، طوری با شما صحبت میکردند گویا به سمت موت برده میشوند و اونها موت را و اسباب موت را میبینند. همین طور احساس بود و خدای عزوجل وعده خودش را داد. و اذ یعدکم الله احدى الطائفتین، زمانی که الله عزوجل وعده داد برای شما یکی از دو گروه را وعده داد. الله فرمود یا قافله ابو سفیان کاروان تجاری، یا قافله ابو جهل
این قافله جنگی یکی از اینها مال شماست، انها لکم، یکی از این دو گروه مال شماست، یعنی به دست شما تار و مار میشه، متلاشی میشه. و تودون ان غیر ذات الشوکت تکون لکم، اما شما دوست داشتید، این طبعا است، طبعا شما میپسندیدید، ان غیر ذات الشوکت تکون لکم، اون یکی که خاردار نیست، خار نداره، یعنی اونجا احتمال جنگیدن و مبارزه اونها خیلی کم است، اون مال شما باشد. شما میگفتی همون کاروان باشد، اما الله چیز دیگه اراده داشت. و یرید الله ان یحق الحق بکلماته، الله عزوجل اراده داشت که حق را با کلمات، یعنی با وعده خودش کامل کند. و یقطع دابر الکافرین، الله میخواست که ریشه کافرین را بزند، میخواست اینجا ریشه کن بکند. الله میخواست اینجا یک منظره ای از قدرت خودش به معرض نمایش بگذارد. لیحق الحق، تا بدین وسیله حق ثابت بشه، و یبطل الباطل، و همچنین بطلان باطل ظاهر بشه. ولو کره المجرمون، گرچه مجرمان این را نخواند، مشرکان نخواند، نپسندند، ولی خدا میخواد امروز همین چیز بشه. لذا شما چیزی دیگه خواستید، خدا چیزی دیگه خواست. بالاخره جریان اینطور به پیش رفت که ابو سفیان فرار کرد، کلا مسیر انحرافی رفت. از اون طرف ابو جهل آمد، ابو سفیان آخر از خطر هم رفت شد، دیگه در رفت، مسیری رفت که مسلمانان نتونستن بگیرند. از اون طرف ابو جهل داشت می آمد. حالا مسلمانان در یک، عرض کنم که حالت منگنه‌ای دارن قرار میگیرن، نه بدون اراده دارن به سوی جنگ میرند، نخواستن ناخواسته دارن میرند، ولی خدا میخواد لیحق الحق، حق را میخواد نشان بده، حق را به اثبات برسانه که حق کدومه، باطل کدومه. در آیه قبلا خواندیم که خداوند عزوجل میفرماید به مشرکی میگفت ان قریب میبینید که چی میشه، همونه که خدا میفرماید میبینید. یا در سوره قمر خواندید سیهزم الجمع و یولون الدبر، اونجا وعده با این کلمات بود که ان قریب این جمعی که به اون افتخار میکنی شکست میخورید، و یولون الدبر پشت میدهید و فرار میکنید. همه تعجب کردن این چطور ممکنه با این صحابه مظلوم. حالا امروز خدا میخواد نشان بده. لذا از اون طرف ابو جهل را چطور گمراه میکنه. بعد از این که ابو سفیان از خطر رفت شد، پیغام فرستاد به ابو جهل، گفت که ما در رفتیم، از خطر رفت شد، گذشتیم و از برابری مدینه، از اون مسیری که اونها میتونستن ما را بزنن، ما رد شدیم، شما هم برگردید. ولی ابو جهل میگه امکان نداره من برگردم، من که حرکت کردم اینها را تا تنبیه نکنم بر نمیگردم. اینا اینقدر جری شدند که حالا میآیند جلوی قافله ما را میخوان بگیرند. دیگه اون غرورش، اون تکبرش، عرض کنم به اوج رسیده بود. خدای تعالی وقتی که کسی را با ذلت و خفت بخواد بکشد و بمیراند، همینطور دیوانش میکنه، دیوانوار میگه نه من امروز تا تسویه حساب نکنم بر نمیگردم، من میرم، شما برید مدینه مکه، من میرم. از اونجا ابو جهل آمد، بیچاره آمد، تمام بزرگان باش بودند، سران باش بودند، تمام سرداران که من قبلا نام گرفته بودم برای شما، عتبه بود، شیبه بود، ولید بود، امیه بود، همه بودند، هر چی که سردار و عرض کنم که اون گنده های قریش بودن همه بودن، هیچ کسی نمانده بود. اون زمان اگر جنگی می بود باید سردار جلوتر می شد، آر بود، ننگ بود و مسخره می کردن اگر کسی مردی باشه مرد جنگ تو خونه بماند. اگر اونجا میموند باید چند تا پیرمرد ضعیف و بچه و زن و دیگه کسی نبود، همه آمده بودند. و
اینجا وقتی که آمدن رسول الله صلی الله علیه وسلم هم به اون طرف رفتند، صحابه رفتند. اونجا که رفتند آن حضرت صلی الله علیه و سلم قبل از اینکه با صحابه به بدر برسه، به اون میدان بدر برسه، میدانی بود یه آبی داشت، چشمه‌ای داشت. مشرکین جلوتر آمدند، اون جای خوب و جای استراتژیک را به اصطلاح گرفتند، چون اونجا دو تا خوبی داشت، یکی که آب بود و یکی که زمینش زمین عرض کنم ملک بود، زمین سختی بود و مسلمانان آمدن پایین. این جایی که پایین مسلمانان آمدن از نظر ظاهری هیچی نبود. اینجا عرض کنم که فقط ریگ بود. شما میدونید تو ریگ انسان برای راه رفتن عادی اذیت میشه، چه برسد جنگ باشد. و خیلی گرم بود، آب هم نبود، تشنه بودند، برای وضوء و طهارت هم مشکل داشتند. اینجا بود که در میدان آمدند. رسول الله صلی الله علیه وسلم اولین کاری که کردند دست به دعا برداشتند. این درس را از این دعای رسول الله میگیریم که ما هر وقتی که مشکل داریم اقدام بکنیم برای حل مشکل خودمون، تنها دعا نکنیم. اگر تنها با دعا کاری میشد رسول الله از مدینه خارج نمیشد، همونجا در مسجد النبی صحابه را جمع کرد بیاید دعا بکنیم. ولی دعاهای رسول الله را کسانی که سیرت خواندند در سیرت ببینن بهترین دعاها، تکانده ترین دعاها در میادین جنگ هستند. لذا دوا و دعا، اقدام و دعا. شما برای مریضتون دعا میخواهید، اول اقدام بکنی برای درمانش. بعضی ملاها میگن نه پیش دکتر نرو بدتر میشه، این غلطه. اول برو دکتر، از اسباب استفاده بکن ولی به اونجا اعتماد نکن. همون دکترها قدیم می نوشتن، الان اونم اعتقادشون ضعیفه، بر سربرگ اون برگه نوشتن یا من ذکره دواء و اسمه شفا. لذا کسی که ذکرش دوا هست، اسمش شفا هست، از او بخواه. لذا استفاده بکن. پس دعا زمانی تأثیر دارد که انسان از اسباب کار بگیرد و دعا بکن. رسول الله صلی الله علیه وسلم آمده در کجا؟ در میدان، حالا دعا میکند. این را به این خاطر میگم خیلی وقت ما حاجتی داریم، نیازی داریم، مشکلی داریم، تقاضای دعا میکنیم، هیچ اقدامی نمیکنیم. مثلا بعضی از عزیزان هستن فرزندانشون فرزندان نابابی هستند، تقاضای دعا میکنند، میپرسیم چه اقدامی کرد؟ میگه هیچ، مایوسه. نه، باید اقدام بکنید، باید حرکتی بکنید، تلاشی بکنید، بشین باش مذاکره کن، روزا بشین باش مذاکره کن. بابا راه اینه، چاه اینه، درست اینه، نادرست اینه، اینا را بگو. شبها پیش خدا دعا کن و از دیگران دعا بخواه. پیش بالاخره مربی، یک انسان صالحی که بلد هست حرف بزنه، پیش او ببر، او نصیحتش بکنه، اون راه حل نشانش بده و هم بعداً دعا بکنه. پس هم دوا و هم دعا، فقط با دعا نمیشه. کسی میگه دعا کنید برای رزق، خب شما چه کار کردی؟ چه اقدامی کردی؟ باید بگه که من این حرکت را کردم، این مغازه. البته اینجا نیازی به توصیه نیست، اینجا خود مردم بلدن چه کار بکنن، ولی خب منظورم اینه که اقدام بشه بعداً دعا بشه. هر کاری که شما میخواهید، علاج مریض هست، ازدیاد رزق هست، حل مشکل هست و عرض کنم دور شدن مصائب هست. برای همه مسائل چی ما هستند؟ مسائل اجتماعی ما هستند، مسائل دینی ما هستند. بعضی وقتا ما مایوس هستیم، هیچ اقدامی نمی کنیم برای حق و حقوق خودمون، میگیم دعا بکنید. اینطور نمیشه. چند وقت پیش حضرت شیخ تعریف میکرد، شیخ الاسلام میگه یک عالمی آمده بود از همین استان، از یکی از شهرستان ها. بعدا من میخواستم که این مقداری با این عالم مذاکره بکنم که باید ما یک کاری بکنیم برای ملت خودم. من از مشکلات ملت گفتم که ملت از هر جهت مشکل داره، اون مشکلات اقتصادی، مشکلات دینی، مشکلاتی که از طرف دولت هست، معیشتی، برای چند لیتر گازوئیل چطور
میسوزند و جز غاله میشه. حالا این جزئیات را من دارم اضافه می. الان شیخ اشاره کرده بود تمام مشکلات سیاسی و اجتماعی. منظور اینه که این فرد فکر بکنه باید چه کار بکنیم. این عالم میگه در جواب من گفت خدا مگه خودش درست بکنه. حضرت مولانا میفرمه من ناراحت شدم. من بهش گفتم اگه خدا خودش درست کنه من و تو را چرا درست کرده پس؟ که مردم فقط بیایند، همین تعبیر مولانا است، من و شما را درست کرده خدا که مردم بیایند دست ما را ببوسند. برای این ما هیچ اقدامی نکنیم، هیچ خود را به خطر نیندازیم، هیچ نباید یک کاری بکنیم خود را به زحمت بیندازیم. لذا برای هر کاری، هر مسئله، چه مسئله فردی، شخصی، اجتماعی، سیاسی، اگر میخواید مسائل حل بشه هیچ وقت بی تفاوت نباشید، بی احساس نباشید، بشینید بگید دعا کنید. نه، دعا را در میدان دعا رسول الله در میدان بدر میاد دعا میکنه. چه دعای خاشعانه ای، سبحان الله. اینطور دعا میکنه و تضرع میکنه که ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه را ترحم میاد. میفرماید از بس که دستها را بلند کرد چادر مبارک که به عنوان پیراهن بود افتاد به زمین. و این کلمات، بعضی از کلمات که در حدیث نقل شده، اللهم ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد في الارض ابدا. خدایا تمام عبادت کنندگان و سجده کنندگان تو همینا هستند که در کنار من و اطراف من هستند. اگر امروز در این معرکه اینها را تو از بین ببری، نابودشون بکنی، خدایا دیگه کسی نیست تو را عبادت کنه. تو اینها را حفظ کن برای صحابه خودش، برای مجاهدین خودش، برای حفاظت اونها. رسول الله دعا کرد و زار زار گریه می کرد. ابوبکر صدیق یقین کرد که دعا رد نشده. گفت یا رسول الله بس است، ترحم آمد، بس است، انشاءالله خدا ما را شکست نمیده. منظور با این دعایی که شما کردید چطور شکست میشه؟ ظاهرا که شکست بود. عرض کردم اون طرف 1000 نفر، این طرف 313 نفر، اون طرف تا دهان مسلح و تا دندان مسلح. اینا 9 تا شمشیر دارن، 2 تا اسب دارن، نمیدونم 40 تا شتر بیشتر و کمتر، دیگه چیزی ندارن. بعضی با پای پیاده و بعضی بالاخره ملنگی و درویشی هست. لذا چون اولین جنگ، آمادگی هم جنگ نبود، تجربه هم ندارن. لذا از اون طرف هی جنگ روحی روانی شایع می شد. می گفت که 1000 نفر دیگه بناست. اینا 1000 نفر هستن، خداوند فرمود اونا 1000 نفر هستن، من 1000 تا فرشته می فرستم. گفتن 3000 نفر دیگه بناست نیروی کمکی بیاد. الله می فرماید اگر سوره آل عمران شما خواندید به 3000 به 5000، اگر 3000 بیاد 3000 فرشته می فرستم. در حالی که یک فرشته کافیه. یک فرشته یک پف بکنه دونا را تمام از بین میبره. فرشته ها را الله قدرت عجیبی داده، ولی این برای تقویت روحی بود. اگر 5000 بیاد 5000 فرشته میفرستم. لذا الله میفرماید اذ تستغیثون ربکم، زمانی که شما از ربتان طلب کمک میکردید، فریاد رسی میکردید، فاستجاب لکم انی ممدکم، الله اجابت فرمود برای شما. اجابت با این کیفیت که الله می فرماید انی ممدکم، همانا من کمک کننده شما هستم، من امداد کننده شما هستم، به 1000 من الملائکه مردفین، با 1000 نفر از ملائکه که همه ردیفند، همه پشت سر می آیند. خب این ملائکه را خدا چرا فرستاد؟ الله خودش میگه و ما جعله الله الا بشرا لكم، الله قرار نداد این ملائکه را و این خبر ملائکه را و این فرستادن ملائکه را مگر مژده‌ای برای شما، ولتطمئن به قلوبکم، تاکه دلهای شما مطمئن بشه، آرامش بگیره. و الا نصرت را خدا میکنه. خدا نه نیاز به فرشته های آسمانی داره نه به این سپاه زمینی داره، ولی خدا
بالاخره اینها رو میفرسته شما تقویت بشید. و من نصر الا من عند الله، نیست نصرت و نیست یاری مگر از جانب الله است. ان الله عزیز حکیم، همانا الله عزوجل غالب هست و کارهای الله با حکمت. اینجا یه بحثی مفسرین نوشتن که آیا واقعا فرشتگان در جنگ بدر و اقدام کردند، وارد جنگ شدند؟ چون که اینجا خدای تعالی میفرماید ما اینها را برای تقویت فرستادیم، تقویت روحی. حقیقتش اینه که معلوم میشه که همه فرشتگان بودن، فرشتگان 1000 تا فرشته آمد، اما همه در جنگ شرکت نکردن، چون همونطور که عرض کردم شرکت یکی کافی بود، همه که شرکت نکردند. خدا خودش میگه من برای تقویت روحیه فرستادم، اما از بعضی از روایت ها معلوم میشه این برای تقویت روحیه اونها بود. بعضی از فرشتگان اقدام کردند تا بالاخره صحابه ببینند. حالا صحابه فرشته ای ندیدند، هیچ یکی از اصحاب فرشته ها را در خود جنگ ندیدند، ولی صحابه بعضی روایت میکنن ما وقتی که به طرف کسی میرفتیم که او را بزنیم، قبل از این که ما برسیم میدیدیم که افتاد به زمین کشته شد. اینها را الله تعالی چند نمونه نشان داد تا صحابه یقین کنن، باور کنن. حالا یک فرشته رفته از طرف همه یا 2 تا رفتن، الله بهتر میدانه، ولی مفسرین نوشتن که فرشته همونطور که آیه میگه برای تقویت بود. و 2 صورت الله عزوجل به 3 صورت نصرت کرد. یکی این که فرشته را فرستاد، دوم این که بر اونها خواب آورد. خواب میدونید که انسان را سبک میکنه، غم و پریشانی را دور میکنه. گاهی ما در شب خیلی پریشانیم برای یه موضوعی، میخوابیم، وقتی خوب خواب میریم صبح میبینیم که غم کم شده. خود به خود خواب را الله تعالی که باعث ثبات میگه وجعلنا نومکم ثباتا، یکی از دلایل همینه که شما غم شما را دور میکنه، آرامش میاره. برای صحابه خدای تعالی در جنگ در وسط میدان چنین حالتی پیدا کرد که اونها خود به خود خواب می رفتن، چرت می زدن و شمشیرها از دست می افتاد. وقتی که خواب عرض کنم باشه، سکینه باشه، آرامش باشه، اون وقت عرض به خدمت شما که انسان دلش قوی میشه، دلش تقویت میشه. این نصرت دوم بود. الله می فرماید اذ یغشیکم النعاس امنة منه، نعاس میگویند چرت زدن را، خواب خفیف را. وقتی که شما را تحت پوشش قرار داد این خواب خفیف، چرت زدن که چرا؟ امنة مفعول له، برای امنة منه، برای اینکه از جانب خدا این یک سکونی بود، یک امنیتی بود، یک آرامش قلبی برای شما بود. و سومین چیزی که الله عزوجل داد و ینزل علیکم من السماء ماء، به قدرت خدا بارانی شروع کرد به باریدن. خدا داره کم کم نشان میده. این آیات را صحابه میدیدند دلشون قرص‌تر میشد، قوی‌تر میشد. باران آمد. عرض کردم اون زمینی که اونها بودن زمین ملک بود، زمین بالاخره سختی بود. باران که آمد همش گلولای شد، همش لیز میخوردند، میافتادند و تمام اون زمین خراب شد. و میدونی باران وقتی که بر ریگ بریزد، ریگ دیگه بهترین جا میشه بعد از این که تر بشه، دیگه انسان فرو نمیره و راحت رویش راه میره. اینجا هم آب فراوان برای اینها جمع شد و هم زمینی که زیر پایشون بود راحت شد، و برای مشرکین عکس این شد. الله می فرماید و ینزل علیکم من السماء، بر شما الله نازل فرمود از آسمان ماء آبی را، لیطهرکم به، تاکه به وسیله این شما را پاک بکند. یکی پاکی حقیقیه، بی وضو بودند، نیاز به پاکی داشتند. و یذهب عنکم رجز الشیطان،
و دیگه اینکه این آب را فرستاد الله تا ببرد از شما، دور کند وسوسه شیطان را. هیچ وسوسه میشد که چی میشه؟ حالا کمک خدا را دیدی یا نه؟ ولیربط علی قلوبکم، تا که بر دلهای شما را الله ربط بده، یعنی ثبات قلبی بده، به تعبیر عامیانه میں دل شما را قرص بکنه. و یثبت به الاقدام، و پاهای شما را هم ثابت کنه، شما را ثابت قدم بکنه. و الله عزوجل به فرشتگان گفت اذ یوحی ربک الی الملائکه، وقتی که وحی کرد یعنی دستور داد ربت به ملائکه، به اونها گفت انی معکم فثبتوا الذین آمنوا. انی معکم، بعضی گفتند فرشته که همیشه به معیت الله اعتقاد داره، اینجا قولو مقدر است، یعنی به اینها بگویید. فرشته یعنی جبرائیل امین به پیغمبر اعلام کنه انی معکم، من با شما هستم. فثبتوا الذین آمنوا، پس به فرشتگان گفتن کسانی که ایمان دارند اونها را تثبیت بکنید، تقویت بکنید، تقویت روحی بکنید. همین بود که بعضی از آثار را مسلمانان میدیدند، آثار وجود فرشتگان. میره که اون کافر را بکشه، میبینه سرش از تنش جدا شد، جلوتر کی زد؟ لذا الله می فرماید سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، ان قریب من القا می کنم در دل کسانی که کفر کردن، رعب القا می کنم. لذا شما بروید فضربوا فوق الاعناق، بزنید بر گردنها، واضربوا منهم كل بنان، بزنید هر بند را، چون که شمشیر را با دست و با بند دست می گرفتند، هر بند را بزنید. چرا این بیچاره ها را اینطور بزنند؟ الله می فرماید ذلك بانهم شاقوا الله و رسوله، این به سبب این است که اینها مخالفت کردند با الله و رسولش، اینها دشمنی کردند. و من یشاقق الله و رسوله، هر کسی که عداوت کند، دشمنی کند با الله و رسولش، فإن الله شدید العقاب، همانا الله سخت عذاب میده، همانطوری که اینها سخت عذاب داد. اما اصل جریان و جزئیات جریان انشاءالله در آیات بعدی می آید که خدای تعالی چگونه اونها را شکست داد. اما در وسط بعضی از قوانین هستند، دستورات جهاد هستند که الله بیان می فرماید. خدمت شما این عرض کنم، وقتی که اینها صف بستند برای جنگ، در اون آیات می خوانید خدا چطور دل مسلمانان را قرص کرد. اونا خیلی زیاد بودند، ولی وقتی مسلمانان نگاه می کردند در چشم اونها، خدا اونها را خیلی کم کرد. یقللهم فی اعینکم، یعنی خداوند در دید شما اونها را خیلی کم نشان داد. مسلمان وقتی که نگاه کرد گفت اینا خیلی کم هستند، خیلی زیاد بودند، ولی خدا میخواست که تقویت بشه. و بعض مشرکین وقتی که به مسلمانان نگاه کردند، مشرکین هم مسلمانان را کم دیدند، آمد گفت اینا چیزی نیستن، با یک حمله اینا از بین میرند. پس چون خدا میخواست که هیچ گروهی فرار نکنه، اتفاق بیفته، درگیری بشه. بعد مسلمان که چند صف بسته بود، وقتی که حمله شروع شد، صف اول حمله کرد، صف دوم حمله کرد، زدند و اینها تمام سپهسالاران بودند. اون عرض کنم که آدمهای جنگجو بودند، از اون طرف هم سرداران اونها بودند، در رأس سرداران بودند، چون سردار برای خودش آر میداشت. الان سردار میترسه، اون زمان نمیترسیدند، برای خودشون آر میدانستند که پشت جبهه باشه، اون جلو بود. لذا همه این سرداران یکی بعد از دیگری کشته شدند. 70 نفر که غالب اینها بزرگانشون بودند. همون ندوهی که
ابو جهل میگفت من اهل مجلس خودم را چی میکنم، دعوت میکنم بیایند، همه اونها بودند، همه اشیاخ قریش، شیوخ عرب، و اینها که کشته شدند بسیاری اسیر شدند. در میان اسیرها هم همه بزرگان بودند. حضرت عباس بود، عموی رسول الله، عقیل بود، برادر سیدنا علی، عرض کنم که داماد رسول الله بود و پسرعموی حضرت عمر فاروق بود. همه نزدیکانشون هم اسیر شدند، خیلی ها بودند. لذا 70 تا اسیر، 70 تا کشته، بقیه فرار. چقدر غنیمت باقی ماند اینجا. لذا این خلاصه شد که بعداً الله تعالی نشان داد واقعاً به صورت معجزه آسا اینا کی بودند، چه بودند؟ یک مشت فقیر فقرا. لذا الله می فرماید ذالکم فذوقوه، ما به آنها گفتیم این را بچشید، یعنی عذاب ببینید و بچشید عذاب خدا را. و ان للکافرین عذاب النار، ای کافران، ای ابو جهل، ای عتبه، شیبه، اینجا فقط به خدا شما را عذاب نمیده، به این بسنده نمیکنه. و ان للکافرین عذاب النار، هنوز عذاب آتش جلو هست. لذا الله تعالی برای جهاد این قانون را ذکر می فرماید: یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الادبار. ای مؤمنان، هرگاه شما ملاقات کردید با کفار روبرو، زحف یعنی مقابل، روبرو، فلا تولوهم الادبار، به اونها پشت ندهید، یعنی فرار نکنید. ببینید پشت دادن و گریختن و فرار کردن از جنگ، کم آوردن یکی از بزرگترین گناهان است. در حدیثی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم را گفتند یا رسول الله اکبر کبایر کدوم هستند، بزرگترین گناهان کدام ها هستند؟ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی گناهان را برشمردند، یکی شرک بود، فرمودند شرک هست و قتل نفس هست. یکی از اونها فرموده التولی یوم الزحف، یعنی روز مبارزه با دشمن آدم پا به فرار بگذارد، از خود ترس نشان بده. چون این پا به فرار گذاشتن و ترس نشان دادن باعث تضعیف روحی دیگران میشه. نترسه، جلو بره، کشته بشه، شهید میشه، مستقیم به بهشت میره. لذا یک مسلمان که ایمان دارد، خب فرق مسلمان با کافر اینه که این ایمان دارد که اگر بمیرم زندگی بهتری دارم. خب چرا بترسد؟ پس یه مسلمان که ایمان دارد نباید عقب نشینی بکند. حالا این مسئله فقط در میدان جنگ نیست، در هر میدان مبارزه ای هست. در مبارزه های مدنی، در مبارزه های فرهنگی، در مبارزه های سیاسی، کسانی که برای احقاق حق تلاش می کنند، ضمن اینکه باید تدبیر و حکمت رعایت بشه، عقب نشینی کردن گناه هست. گناه. انسان وقتی که ادعا دارد که این مسیر من مسیر حق است، این مسیر من مسیر درستی هست، نباید عقب نشینی بکند. اگر عقب نشینی بکند این ضعف هست، این معلوم میشه که اون مسیر، اون راهی که داشتی درست نبود. مگر چیکار میکنند دشمنان؟ فوقش میکشند، شهید میشه انسان، یا بالاخره به زندان میاندازند، اسیر میکنند، شب و روز برای انسان حسنات نوشته میشه. بنابراین من میخوام از این آیه استدلال بگیرم. کسانی علمایی که شما طلاب که آیندگان جامعه هستید، رهبران جامعه هستید و انتظار مردم از شما این است که از حقوق اونها، از حقوق دینی، از حقوق اجتماعی دفاع بکنید. لذا وقتی که خداوند شما را در رأس قرار داد، شما از حق یک قدم عقب نشینی نکنید. چرا؟ تاکتیک چیزی دیگه است. در همین آیه آمده که کسانی که پشت بدهند به دو صورت درسته. گاهی
انسان یک عقب نشینی تاکتیکی میکنه، این عقب نشینی برایش درسته. چطور عقب نشینی میکنه؟ مثلا میره جلو، دشمن نزدیک دشمن، حالا میخواد دشمن را به طلب اندازه، عقب نشینی میکنه، دشمن میاد جلو، آخر با برنامه‌ای که از قبل ریخته محاصره میکنه، دشمن را تارمار میکنه. این عقب نشینی چی است؟ تاکتیکی هست. یک عقب نشینی دیگری که همین آیه میگه جایز هست، اینه که یک کسی بالاخره احساساتی شده، خیلی پیش رفته، بقیه مجاهدین در میدان عقب ماندند، این نگاه میکنه تا خیلی مجاهدین عقب است، اونا کم کم میاند، اینطور من دارم ضایع میشم، تلف میشم، از بین میروم. چیکار میکنه؟ کم کم عقب نشینی میکنه تا با این صف اول مجاهدین همراه بشه، این هم اشکالی ندارد. لذا الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا، ای مؤمنان هرگاه شما مواجه شدید، ملاقات کردید کسانی را که کفر کردند، زحفا رو به رو در رو، فلا تولوهم الادبار، به آنها پشت ندهید، و من یولهم یومئذ دبره، هر کسی برگرداند به سمت اونها در اون روز پشتش را، یعنی به دشمن پشت نشان بدهد، منظور فرار بکند. البته دو صورت استثناء است، الا متحرفا لقتال، مگر به خاطر حرفه جنگی، منظور همون تاکتیک جنگی، تاکتیک جنگی باشه، او متحیزا الی فئه، یا میخواد جمع بشه به یک گروهی که پشت سر مونده، با اونها یک جا بشه. خب این دوتا استثناء است. غیر از این دوتا اگر کسی از ترس عقب نشینی بکند، فقد باء بغضب من الله، همانا این انسان رجوع کرد به خشمی از جانب الله، و مأواه جهنم، و جایگاه این انسان جهنم هست، و بئس المصیر، بسیار مرجع بدی هست. ببین واقعا این کلمات تند برای یه مجاهد گفته میشه، یه مجاهدی که سبب شکست میشه. چطور سبب شکست میشه؟ پا به فرار میگذاره، بقیه هم چی میکنند؟ میترسند. الله تعالی این قانون جهاد را بیان فرمود. اما ادامه جریان بدر، وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم خودشون به میدان تشریف آوردند، هم گروه مسلمانان صف بسته بود، هم گروه مشرکین صف بسته بود، و رسول الله این چی را نگاه کردند، لشکر را نگاه کردند، آن حضرت صلی الله علیه و سلم مشتی خاک برداشتند و این مشت خاک را به طرف اونها انداختند و فرمودند شاهت الوجوه. شاهت الوجوه یعنی چهرهشون خراب بشه. حالا در بعضی از روایت ها میاد که همین یک مشت را به طرف اونها انداختند، بعضی میگن نه، سه طرف انداختند، راست چپ رو به رو، چون از هر طرف دشمن بود. الله تعالی این ریزه های خاک را به چشمان اونها برد که اونها در همون ابتداء جنگ دید را از نظر دید با مشکل مواجه بودند. یکی از دلایلی که اونها زود شکست خوردن این بود که روحیشون را، همه این اسباب، اول باران اون روحیه اونها را تضعیف کرد، بعدن این عرض کنم که ریگی که رسول الله به طرف اونها پرتاب کرد و ریخت، و بعدن بالاخره هی داشتن کشته می شدن، اینها باعث شدن. الله می فرماید فلم تقتلوهم، شما آنها را نکشتید، ولکن الله قتلهم، اما الله آنها را کشت. و ما رمیت اذ رمیت، نزدی اون خاک ها را، اون سنگریزه ها را، اذ رمیت وقتی که تو زدی، ولکن الله رما، اما الله بود که اونها را زد. یعنی انداختن از شما به چشمان تک تک اونها را فرو بردن از
خدا این الله بود. ولیبلی المؤمنین منه بلاء حسنا، الله عزوجل همه اینها را آورد تا که بیازماید و عطا کند به مؤمنان بلاء حسنا. بلا قبلا خواندیم، هم به معنی نعمت میاد هم به معنی امتحان میاد، اینجا به معنی نعمت است، تا که عطا بفرماید الله از جانب خودش به مؤمنان بلاء حسنا، عطای خوبی، همین فتح و ظفر و موفقیت. ان الله سمیع علیم، همانا پروردگار تو هر سخن را شنواست و از هر حال آگاه است. ذالکم و ان الله موهن کید الکافرین. الله می فرماید این اتفاق چرا افتاد؟ چون که خدا می خواست اهانت کند مکر کافرین را، توطئه کافرین را خدا می خواست نابود و ذلیل بکند. شدند، نابود و ذلیل شدند. ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، اینجا خطاب به همون کفار و مشرکین است. وقتی که میخواستن بیایند دعا کرده، اینقدر اینا مطمئن بودند، بیچاره ها دعا کردند، حتی آمدند کنار خانه کعبه، ابو جهل و عتبه و شیبه و امیه و دیگری همه آمدند کنار خانه کعبه، گفتند خدایا هر یک از ما در مسیر باطل است او را از بین ببر، خدایا امروز فیصله حق بکن، خدایا هر اون کسانی که قطع رحمی میکنن، چون تمام اشارت به طرف مسلمانان بود غافل از این که خودشون این صفت را دارند، خدایا هر یکی از ما که قطع رحمی میکند او را چی بکن، امروز شکست بده. این دعاها را کردند. الله عزوجل می فرماید ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، اگر شما طلب چی کردید؟ طلب فیصله کردید، خب فیصله آمد، فیصله شد، خدا فیصله کرد، حالا فیصله مشخص شد، حق را خدا پیروز کرد، باطل را نابود کرد، حالا برگردید. اونایی که زنده ماندید بیچاره ها برگردید. بسیاری از همین اسیران بدر توبه کردند، میخوانند در درس فردا انشاءالله یا پس فردا میاد، بسیاری از اینها توبه کردند. الله میفرماید و ان تنتهوا فهو خیر لكم، اگر شما باز بیایید این بهتر است برای شما، و ان تعودوا نعد، اگر شما دوباره برگردید ما هم برمیگردیم، یعنی ما هم میزنیم دوباره شما را. ولن تغنی عنکم فئتکم شیئا، هرگز دفع نمی کند، دور نمی کند از شما لشکر شما چیزی. لشکر قوی داری این نمیتونه فایده به شما برسن ولو کثرت، گرچه زیاد باشد. چرا؟ چون که و ان الله مع المؤمنین، این علت است، خداوند با مؤمنان است، خدا بندگان مؤمن خودش را حمایت میکنه. اما شما مؤمنان در جهاد چگونه باشید؟ خوب دقت داشته باشید. مجاهد باید بیش از همه مطیع خدا باشد، هیچ وقت مغرور اون تفنگی که به دستش هست نباشد، حق و نحق نکند، انسانها را به ناحق نکشد. چون که بالاخره بعضی هستن در میدانهای جهاد فکر میکنه الان که ما مجاهد هستیم هر کاری دلمون میخواد میتونه انجام بدیم. نه، نمیتونه با اسیر بدرفتاری بکنه، نمیتونه بدون حکم اسیر را بکشد، نمیتواند که زنان و بچه ها تعرض بکند. قانون دارد، جنگ قانون دارد. حالا بعضی خودشون را مجاهد میگویند و میروند یه جایی مثلا یک فردی را میخواند بکشند، یک مسئولی را میخواند بکشند، انفجاری ایجاد میکنند که صدها نفر کشته میشه. در مدارس بچه ها میروند و بچه ها را میکشند، دانشجویان را میکشند. چرا؟ چون که بچه های سربازها هستند، افسرهای جنگی هستند. اینا چه گناهی کردند؟ مگر رسول الله صلی الله علیه وسلم تاکید نکردن؟ خود قرآن تاکید نمیکنه که وقاتلوا الذین یقاتلونکم، شما بجنگ و بکش اونایی که با شما میجنگند و شما را میکشند. بچه شما را کشته؟
زنها شما را کشتند، عموم مردم که تو بازار میرید منفجر میکنید اینا کشتند. اینا جهاد نیست، اینا خلاف جهاد، این اطاعت خدا و رسول نیست. وقتی که کسی که خودش را مجاهد میگوید و خودسرانه کار بکند، نفس خودش را راضی میکند، او شکست میخورد و معیت خدا با او نیست. بسیار اشتباهات کوچک کردند، شکست خوردند. در احد خواندیم که یه اجتهاد کردند، گفتن رسول الله گفته این کوه را ویل نکنیم، گفتن نه دیگه الان تمام شد، همه دارن غنیمت جمع میکنن، ما چرا عقب بمانیم؟ امیرشون گفت نکنید، حرف امیر را گوش نکرد. همین یکی اشتباه بود، شکست آمد، خیلی شهید شد، 70 نفر شهید شدند. پس خدای عزوجل میفرماید من شما را کمک کردم، خودتون اشتباه کردید. لذا قانون جهاد اینه، مجاهد باید در هر چیزی از خدا فرمان ببرد. اون حدیث اسامه معروف است. اسامه رضی الله تعالی عنه میگوید که در یکی از جنگ ها یک کسی بود همهش مسلمانان را شهید میکرد، اینو بزن اونو بزن. من گفتم این کافر من باید بزنم، کمین کردم و مخفیانه پشت سرش بودم تو همین میدان که او داشت می جنگید. یهو وقتی که من فرصت را مناسب دیدم و شمشیر را بلند کردم، دیگه دیر شده بود برای او ترسی گفت لا اله الا الله. میگه من بجالش ندادم، زدم گردنش را، کشتمش. بعدم به عنوان افتخار آمدم خدمت رسول الله تعریف کردم. رسول الله گفت که لا اله الا الله، گفت تو زدی؟ گفتم یا رسول الله این همه مردم را این کشت. گفت باشه ولی بعد ایمان آورد، لا اله الا الله، گفت تو زدی. گفتم یا رسول الله از ترس. گفت هلا شققت قلبه، مگر دلش را باز کردی، قلبش را باز کردی؟ کسی که از ترس بگه هم نباید او را بکشیم. گفت چه کار میکنی با لا اله الا الله فردا وقتی که به محضر الله بیاد؟ اسامه میگه کاش من همون روز مسلمان شده بودم، کاش تازه مسلمان می شدم که اسلام تمام گناهان گذشته را پاک میکنه، حالا با این گناه چه کار بکنم؟ تا زنده بود استغفار میخواند. لذا مجاهد پایبند باید باشه، نه اینکه هر کسی را دلش خواست بکشه بگه اینا منافق هستند. کسی بود اون زمانی که امریکا در افغانستان بود، گفت که اینها، یک کسی بود از یک جای دوری دیگه آمده بود، گفت اینهایی که با امریکایی ها همکاری میکنند، حتی اگر کسی به اونها جنسی میفروشه، همه اینها باید کشته بشند. من ناراحت شدم، من گفتم که او بیچاره که سوپرمارکتی داره و امریکایی میره تو مغازهش روغنی بهش میفروشه، اینم باید کشته بشه؟ این عجب منطقی هست. مگر خون انسان ها همینطور مفته که انسان صادر بکنه چون این همکاری کرده، چون که جنس فروخته؟ چرا؟ اونایی که جاسوسی میکنن، اونایی که بر علیه مسلمانان اخبار را میبرن میرسانن، جاهای مجاهدین را نشان میده، اونا باید کشته بشند. ولی نه هر کسی که ما خودمون فتوا صادر بکنیم. این مسائل باید علماء اسلام در رابطه با این مسائل نظر بدن. لذا الله می فرماید یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و رسوله، ای مؤمنان اطاعت کنید الله را و رسول الله را، ولا تولوا عنه، از اطاعتش سرباز نزنید، و انتم تسمعون، در حالی که شما میشنوید کلام الله را. ولا تکونوا مثل منافقان نباشید، ولا تکونوا كالذین قالوا سمعنا، نباشید مثل آنهایی که میگویند سمعنا، فقط به زبان میگن شنیدیم، و هم لا یسمعون، اما اعتقادا و عملا نمیشنوند، عمل نمیکنند. بدترین انسان ها همین هستند که گوش میکنند ولی عمل نمیکنند. ان شر الدواب عند الله، همانا بدترین چارپایان، بدترین موجودات زنده نزد الله آنهایی هستند الصم البکم الذین لا یعقلون، اون انسانی که هم کر هست هم لال هست، الذین لا یعقلون، هم دیوانه هست یعنی عقل ندارد. یعنی خدای عزوجل قدرت فهم را از اینها
گرفته. ولو علم الله فیهم خیرا لاسمعهم، اگر الله در میان اینها خیری ببیند اینها را میشنواند، ولی خدا خیری نمیبیند، خدا خیری در وجود اینها سراغ ندارد. ولو اسمعهم، اگر اینها را بشنواند کلام خودش را، لتولوا وهم معرضون، اینها برمیگردند در حالی که پشت میدهند. لذا باید شما از خدا و رسولش اطاعت کنید. این قانون دوم بود. قانون اول اون بود که اونجا خواندیم که ای مؤمنان وقتی که مواجه شدید نترسید، ترسو و بزدل نباشید، پشت ندهید. مسلمان نباید بزدل باشد، چون که مسلمان اعتقاد دارد موت و حیات به دست خداست. امروز باشه فردا باشه باید مرد، چه بر رخت خواب بمیریم، چه در تصادف بمیریم، چه با این مریضی ها بمیریم، چه در میدان جهاد. لذا جهاد، من این نکته را خدمت شما عرض بکنم که در هر مسلمانی، در وجود هر مسلمانی باید اراده و نیت جهاد باشد. نیت جهاد باید باشد که اگر شرایطی فراهم آورد، نسأل الله العافیه، از خداوند همیشه عافیت میخواهیم، اما اگر خدا شرایطی فراهم آورد که دین در خطره، ناموس در خطره، هر کسی از ما باید این نیت را بکند که من یکی اون وقت جانم را تقدیم میکنم برای دین خدا. وقتی که این نیت باشد ما بمیریم از این دنیا، ما بسان صفات مجاهدین میمیریم، چون اراده جهاد داشتیم. در روایت های آمده که کسی اصلا به جهاد شرکت نکند و هیچ تمام زندگیش فکر جهاد هم در ذهنش خطور نکند، یعنی اصلا تصور نکنه یه روزی من جهاد بکنم، اصلا این تصور را هم داشته نباشد، این که بمیرد موت جاهلیتش است. لذا باید این درس را، حداقل این ایمان را، این باور را از قرآن بگیریم که موت و حیات به دست الله است. در جنگ انسان نمی میرد. خالد ابن ولید تمام عمرش در جنگ بود، آخر خودش میگه مثل پیرزن گریه میکرد، گفت خالد این همه جنگ شرکت کرد که کشته بشه، شهید بشه، امروز مثل پیرزنها داره میمیره. بنده قبلا برای این طلاب عزیز عرض کردم چرا خالد در جنگ شهید نشد و در عرض کنم که بر بستر بیماری وفات کرد، به خاطر اینکه بعضی از علما نوشتند که خالد را رسول الله لقب داد سیف الله، شمشیر خدا. اگر به دست دشمن کشته میشد معنیش این بود که سیف خدا به دست دشمن خدا شکست. همین لقب او را نگذاشت که در جنگ کشته بشه، زخم تمام بدنش زخم بود. لذا امثال خالد زیاد هستند، صحابه که مجاهدین که در جنگ شهید نشدند و تمنا هم داشتند، آرزو هم داشتند. لذا امثال اینها، موت اونها برای ما درسه که واقعا در جهاد فقط موت نیست. هر یکی باید حداقل اینقدر اعتقاد و باور داشته باشیم که موت و حیات به دست الله هست. ما از الله عافیت میخواهیم، اگر دین خدا نیاز به جان ما داشت جان را تقدیم میکنیم. این نیت هست انشاءالله. انشاءالله الله توفیق بده. اگر با این نیت انسان همینطور راحت عرض کنم در بیمارستان و در خانه بمیرد، هم انشاءالله این به عنوان مجاهد میمیرد. لذا الله میفرماید یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول. این قانون سوم است، یعنی ای مسلمان هرگاه که خدا و رسول از تو چیزی میخواد لبیک بگو. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنین استجیبوا لله وللرسول، اجابت کنید دعوت الله را و دعوت رسول الله را. اذا دعاکم لما یحییکم، زمانی که شما را فرا میخواند به سوی آنچه که حیات شما در آن هست. ما یحییکم، حیات ما مسلمانان در جهاد است، عزت ما مسلمانان در جهاد است، شکوه و عظمت ما هم در جهاد است. وقتی که مجاهدان که خداوند
حفظشون بکنه و پیروزشون بکنه. در میدانهای مختلف اونها جهاد میکنن، تمام ابرقدرت‌های شرق و غرب از نام مسلمان و مجاهد میترسه. لذا در کشورهای خودشون حتی به مسلمانانی که در اقلیت هستند کمتر ظلم میکنند، میترسند. زمانی بود که عرض کردم در همین کشور همجوار ما افغانستان امریکا حاکم بود و مجاهدین تو کوها بودند، ولی خیلی به مردم خدمت میکرد. یک عالمی خدا رحمتش کنه الان شهید شده خودش، یه عالمی اینجا سفری آمده بود، گفت فقط در ولایت ما 50 تا مسجد درست کردند. کی درست کرده؟ دولت دست نشانده امریکا. اینا اعتقاد به مسجد داشتن. گفتیم که این به برکت همون جهاد. از اونها میترسم، میخوام بگم ما با اسلام هیچ مشکلی نداریم. لذا مجاهد تا زمانی که باشه بقیه یک مشت جهاد میکنه، یک گروه، بقیه در امنیت و آسایش. لذا خدا میفرماید که وقتی که شما را به سوی اون چیزی که حیات شماست، لما یحییکم، گرچه بعضی تفسیر کردن قرآن، بیشتر تفسیر کردن جهاد، چون اگر قرآن باشد در قرآن هم دستور جهاد است. وقتی که شما را میخوانند به سوی آن، شما اجابت کنید، شما جا خالی ندهید، شما ترسو نباشید، نترسید. و این را هم بدانید، واعلموا ان الله یحول بین المرء و قلبه، بدانید که خداوند عزوجل حائل است بین هر انسان و قلبش. یعنی دل انسان در اختیار الله است، قلب بین اصبعی رحمان هست، بین دو انگشت رحمان هست. یعنی دل در اختیار شما نیست. وقتی که یک انگیزه پیدا میشه، انگیزه جهاد، فوراً برو، امروز و فردا نکن. حضرت کعب رضی الله تعالی عنه که انشاءالله در سوره توبه بحثش میآید، عرض کنم که ایشون میگه من هی امروز و فردا میکردم که برم، آخر نتونستم برم. لذا گاهی خدای تعالی یک داعیه در دل شما پیدا میکنه، یک انگیزه، این از طرف خدا هست، فوراً عمل کن. مثلا در دلت میآید که من یه ختم بگیرم، شروع کن. در دلت میآید من یه صدقه بدهم، در دلت میآید که من در جهاد شرکت کنم، هر کار خیری در دلت میخواد که امشب دل این یتیم ها را خوش بکنم، فوراً انجام بده. یا در دلت عکس این میآید، کار نامناسبی مشغول هستی، در دلت میاد که دیگه توبه بکنم، ازش دست بکشم، همین الان این کار را بکن، دیر نکن. برای بسیاری از ماها هستن که گاهی مشغول منکرات هستیم، در دل میآید که دست از منکر بکشیم. لذا میگه خب باشه هفته آینده منتظر میمونن، رمضان که شد توبه میکنم. معلوم نیست که تا رمضان زنده بمانی یا نمانی، معلوم هم نیست که تا اون رمضان یا تا فردا یا تا شب بعد این داعیه و این انگیزه خوب بماند یا نماند. علامه اشرف علی تانوی رحمت الله علیه میفرماید وقتی که چنین داعیه و انگیزه در دل انسان میآید، این مهمانی هست از طرف خدا. خدا بهت داده این مهمانی را، لذا فوراً ازش پذیرایی کن. او که میگه گناه را ترک کن، فوراً ترک کن. او که میگه این عمل خیر را انجام بده، فوراً انجام بده، چون که شاید این انگیزه بعداً نماند، محروم میشی. اون که شعری که خواندم ترجمه همین آیه هست. من نمیگویم زیان کن یا به فکر سود باش، ایز فرصت بی خبر در هرچه باشی زود باش. لذا الله می فرماید واعلموا ان الله یحول بین المرء و قلبه، بدانید الله حائل است بین انسان و قلبش، و انه الیه تحشرون، و بدانید که به سوی الله فقط شما حشر می شوید. لذا ای مسلمان برخیز برای جهاد، چون که اگر عواقب ترک جهاد بیاید یا عواقب ترک امر به معروف و نهی از منکر بیاید،
اون وقت برای یک قشر نیست، برای همه هست. واتقوا فتنة لا تصیبن الذین، بترسید از اون امتحانی، از اون فتنه‌ای که لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصه، نمی رسد به آنهایی که ظلم کردن از شما، فقط به اونها نمی رسد. وقتی که اون مصیبت بیاید، واعلموا ان الله شدید العقاب، بدانید همانا الله عزوجل شدید العقاب هست. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند وقتی که یک قومی نافرمانی خدا را می کند و گروه دیگری در کنار اونهاست، اونها را باز نمی دارد، عذاب خدا برای همه میاد. حضرت زینب که از امهات مؤمنین است گفت یا رسول الله اگر در میان ما تعدادی صالحین باشند، تعداد نیکان باشند، خوبان باشند، اونایی که خدا را عبادت میکنن، گناه نمیکنن، باز هم عذاب میآید؟ فرمود که بله، وقتی که اونها باز ندارند باز هم عذاب میآید، اونها هم گرفتار میشوند، تر و خشک میسوزه. حالا در دنیا همین طوره، اما در آخرت بعد بر اساس اعمال خدا فیصله میکنه. اون که خوب عمل کرده به بهشت میره، اون که بد عمل کرده به جهنم میره. ولی در دنیا به دلیل اینکه کوتاهی کرده، ضعف از خود نشان داده، بالاخره نتیجه را میبیند. الله میفرماید واتقوا فتنة لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصه، این عذاب که بیاید فقط برای ظالمان نمیآید، برای ظالم و غیر ظالم که او را باز نداشته، دستش را نگرفته. و بدانی خدا شدید العقاب. واذکروا اذ انتم، حالا خدای تعالی نعمتهای خودش را ذکر میکنه. این نعمتها میطلبد که ما دعوت خدا را لبیک بگیم. واذکروا اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض، یاد کنید زمانی که شما اندک بودید، ضعیف بودید در زمین. تخافون ان یتخطفکم الناس، میترسیدید مردم شما را بربایند، مردم شما را بغاپند، بچاپند، از بین ببرند، چون شما اندک بودید. اما فآواکم، الله شما را در مدینه، در یثرب جای داد. و ایدکم بنصره، و الله با نصرت و یاری شما را تایید کرد. و رزقکم من الطیبات، رزق داد از طیبات، هر روز غنیمت، هر روز مال. لعلکم تشکرون، تا که شما بندگان شاکری باشید. لذا بندگان شاکری باشید، خیانت نکنید، خیانت نکنید. چهارمین قانون برای ما مسلمانان این است که با آرمانهای خودمون خیانت نکنیم، با دین خودمون، با آیین خودمون، با مسیر حق خیانت نکنیم. بعضی هستن بیچاره، از اینا بیچاره تر نیست، به خاطر پول بی ارزش، به خاطر متاع دنیا خیانت میکنند، اسرار مسلمانان را به غیر مسلمانان میرسانند و برای از بین بردن مسلمانان، برای ضربه زدن مسلمانان با دیگران همکاری دارند. این بدترین چیز هست که انسان اگر توبه نکند، رسوایی دنیا و آخرت در انتظارش هست. حالا این آیه اشاره به یک جریان خاصی می کند، ولی موضوع آیه عام هست، مصداق آیه عام هست، تنها اون جریان را شامل نمیشه. به همین خاطر اول تفسیرش را عرض کردم، بعدا شأن نزول را عرض می کنم. شأن نزول آیه این هست که زمانی که در جنگ خندق یهودی ها خیانت کردند، با مسلمانان هم پیمان بودند، بنو قریظه، ولی بعدا فریب بقیه یهود بنو نظیر را خوردند و فریب مشرکین و اون زمان ابو سفیان را خوردند، با اونها هم پیمان شدند، به مسلمانان پشت دادند، چون اونها آمدن چی کردند؟ محاصره کرده بودند. بالاخره انشاءالله در سوره احزاب تفصیلش را میخوانیم. اونجا خدای عزوجل با اون طوفانی که آورد شکست داد مشرکین را، طوفان و یخبندان شد، همه متلاشی شدند. بعد از اون رسول الله گفت اینا که خیانت کردن، اینها را جبرئیل آمد به رسول الله دستور داد که لباس زرهی را از تن نکش،
برو با صحابت. همونطور که خسته بودن رفتن به طرف بنو قریظه. بنو قریظه را محاصره کردند. کلی افراد اونجا بودند. بعضی از افراد بنو نذیر بودند، خود بنو قریظه بودند. اونجا را وقتی که محاصره کردند، اونها گفتند که قصه طولانی است، بالاخره گفتند که کسی شما را به عنوان نماینده بفرستید که ما با او صحبت کنیم. حضرت رسول صلی الله علیه وسلم ابو لبابه را فرستادند. ابو لبابه صحابی بود که خانهش هم در همون قلعه بود. بعضی میگویند خانهش هم اونجا بود، زن و بچه بود. میترسید که یه وقتی بدونند که بر علیه اینها اقدام سختی میشه، شاید زن و بچه من را از پای در بیاورند. به این خاطر ابو لبابه وقتی که داشت میرفت اشاره کرد به اونها، دست را به حلقش برد، گفت که همه شما را میخوان سر ببرند. همین اشاره را فقط کرد، دیگه هیچی نگفت. اون حرفایی که بنابود رد و بدل شد، رد و بدل کرد. این اشاره را که کرد فوراً عذاب وجدان گرفت. صحابه، من قبلا خدمت شما عرض کردم، معصوم نیستند، گاهی اشتباهاتی کرد، اما به برکت تربیت رسول الله فوراً توبه میکنند. ابو لبابه فوراً وقتی که دید اشتباه کرده، کسی که نگفت خودش گفت، فوراً مستقیم رفت به مسجد النبی، خودش را به ستون مسجد بست و زار زار گریه می کرد و گفت که من تا زمانی که حالا استوانه ابو لبابه معروف است به استوانه توبه، وقتی که خداوند عزوجل نصیبتون کرد، طوری بشینید که رویتون به طرف قبله باشد. ما قبل آخرین ستون، یک ستونی که به حجره شریف چسبیده، این طرف یک ستونی هست که بین عرض کنم منبر و بین حجره همین ستون است. اونجا بالا نوشته هذه اسطوانه توبه. این جا اون زمان همین جا اون ستون بود، به اون ستون خودش را بست و گفت تا زمانی که خدا من نبخشه من خودم را باز نمی کنم. 6 روز، بعض میگن 9 روز همین جا بسته بود. چند بار از حال می افتاد، غش می کرد، بیهوش می شد. بالاخره گفتن خودت را باز کن، توبه بکن. گفت قسم خورد که من خودم را باز نمی کنم. به وقت نمازها باز می کرد، دخترکی بود او را باز می کرد. نماز، بعد از نماز رسول الله صلی الله علیه وسلم چون دستور خدا نیامده بود هیچ توجهی هم نکرد. بعد از 6 روز وقتی که توبهش پذیرفته شد، بهش آمدن خوشخبری دادند و گفتن باز میکنیم. اجازه نداد، گفت که تا زمانی که من ببینم رسول الله با دستان پاک خودش باز نکند که رضایت را در چهره ایشون ببینم، تا اون زمان باز نمیکنم. تا اینکه آن حضرت صلی الله علیه وسلم خودش تشریف آوردند و باز کردن. این اشتباه را کرده بود، این گناه را کرده بود. گفت یا رسول الله الان که خدا توبه من را قبول کرد، الان که شما راضی شدید، الان هرچی مال دارم میخوام در راه خدا صدقه بکنم، خودم را تنبیه بکنم. آن حضرت فرمود نه، این کار را نکن. 1/3 مال را الان که صدقه میکنی 1/3 مال را صدقه بکن. لذا الله تعالی اینجا به این نوع افراد گوشزد کرد. حالا این مال چیه که به خاطر مال انسان بیاد خیانت کنه؟ چقدر ارزش داره مگه؟ الله می فرماید یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان، ای کسانی که ایمان آوردید، لا تخونوا الله والرسول، شما خیانت نکنید الله را، با الله خیانت نکنید، با رسول خدا خیانت نکنید. و تخونوا اماناتکم، و خیانت نکنید با امانت ها، امانتی که به دست شما خیانت نکنید. خیلی صورت داره. یکی از صورت ها کسی به شما رازی میگه، سری را میدانی، خیانت نکن، افشاگری نکن. و تخونوا اماناتکم و انتم تعلمون، در حالی که شما میدانید که این چقدر گناه است. و علموا انما اموالکم و اولادکم فتنه. خیانت برای چی؟ برای اینکه چند دلاری به زن و بچهت برسه.
واعلموا انما اموالكم و اولادكم فتنه، بدانید که جزی نیست مالهای شما و اولاد شما فتنه هستند، اینها سبب امتحان شما هستند، آزمایش هستند. ببینید در این امتحان رفوزه نشید، مردود نشید. و ان الله عنده اجر عظیم، همانا پیش خداوند اجر عظیم هست. خیانت نکنید، پیش خدا برید، اجر عظیم پروردگار را دریافت کنید. در این سوره مبارکه، سوره انفال، ضمن اینکه مباحث اصلی و عمده در رابطه با جریان بدر هست، اما بعضی از قوانین را، دستورات را که قوانین جهاد هستند، ما در لابلای این مباحث خواندیم و میخوانیم. این قانون دیگری هست. الله عزوجل میفرماید که ای مؤمنان، اگر شما در زندگی خودتان تقوا را پیشه بگیرید، از خدا بترسید، ان تتقوا الله، اگر از خدا بترسید، خدا ترس باشید، در مقابل تقوا خداوند تعالی خیلی به انسان نعمت میده، هم نعمتهای دنیوی میده، هم نعمتهای اخروی میده. قبلا بعضی ها را شما خواندید، حتی که وسعت رزق مؤمن هم با تقوایش مربوط هست. گاهی در حدیث میاد که ان الرجل لیحرم الرزق بذنب، انسان گاهی از رزق محروم میشه. حالا بحث کافرها فرق میکنه با مؤمنها، از رزق محروم میشه به سبب گناهی که مرتکب میشه. پس درباره اهل ایمان تقوا نقش دارد. البته اینجا اون بحث نیست، اینجا یه چیز دیگری خدا میفرماید، اون اینه که اگر شما در زندگی شما تقوا و خدا ترسی باشد، یجعل لکم فرقانا، خداوند عزوجل برای شما فرقان عنایت می کند، فرقان قرار میده. فرقان یعنی چه؟ تفسیر فرقان را مختلف و متفاوت گفتند. اصلش اینه که فرقان هم صفت تورات هست، هم صفت قرآن هست. فرقان یعنی فیصله کننده حق و باطل. خداوند به تورات هم میگه حق و باطل را فیصله می کند، به قرآن هم میگه حق و باطل را فیصله می کند. اما اینجا میفرماید اگر شما با تقوا باشید، به شما فرقان میده. بیشتر مفسرین میگویند منظور از فرقان یعنی خداوند در وجود شما چنان صلاحیتی عنایت میکند، چنان استعدادی به شما میده که شما با اون استعداد بین حق و باطل خوب تشخیص میدهید. چنان نوری در قلب شما میگذارد، چنان نوری در قلب شما قرار میدهد که شما حق را از باطل تشخیص میدهید. به این معنا هست که خدا تعالی چنان فراستی میده. در حدیث درباره فراست مؤمن هم ذکر شده که خدا به مؤمن یک فراست و یک فهم خاصی داده. بعضی وقتا تشخیصی که مؤمن دارد هیچ که ندارد. هرچی تقوا بالاتر باشه، این تشخیص، تدبیر، مدیریت، فهم، فراست، حکمت بیشتر به شما نصیب میشه. لذا الله تعالی می فرماید ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا، اگر شما از خداوند بترسید، یعنی گناهان را ترک بکنید، نافرمانی خدا را ترک بکنید، قرار میده برای شما خداوند فرقانی. فرقان بعضی دیگه تفسیر کردن به نصر، فتح. خدا به شما موفقیت میده، یعنی هرچی بیشتر تقوا را در جبهه رعایت کنی، موفقیتت قطعی تره. نصرا یفرق بین المحق والباطل، خدا چنان نصرت و یاری میده که انسان فرق حق و باطل را خوب تشخیص میده.
و یکفر عنکم سیئاتکم. و فایده دوم تقوا اینه که الله تعالی از شما گناهان شما را معاف می فرماید. سیئات به معنی بدیها، منظور جزای سیئات هست. جزای بدیهایی که انسان انجام داده در دنیا، خدا جزای اونها را پاک می کند. و سوم و یغفر لکم، خدا شما را می بخشد. خب در مقابل یک چیز، این همه چیز خدا میده، هم در دنیا میده هم در آخرت میده، هم در دنیا متفاوت میده هم در آخرت، چون که والله ذو الفضل العظیم، خداوند دارای فضل بسیار عظیمی هست. خب بعد از این الله عزوجل در آیه بعدی اشاره می فرماید به یک جریانی بسیار مهم که خدای تعالی در اون جریان بر مسلمانان و به پیامبر عزیزش لطفی کرد. اون جریان چی بود؟ تصمیمی گرفتند مشرکین مکه برای اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم را از بین ببرند. یک جلسه بود در جای مخصوصی که مجلس اونها همیشه برگزار می شد. مجلس مشرکین در مهمانخانه ابو جهل که اسم اون مهمانخانه یا اسم اون مجلس بود دارالندوه. ندوه جایی را میگن که اونجا بالاخره جلسات میشه و با هم دیگه کنفرانس میگیرند. اونجا با هم نشستند و اینکه روز به روز مسلمانان دارن پیشرفت میکنند، مسائل به پیش میروند، چه باید کرد، چه راهکاری، چه تدبیری، چگونه جلویشون را بگیریم. اونجا هر یکی یک نظر داد. اونطوری که در روایت ها می آید ابلیس هم خودش را به شکل یک پیرمرد دانای اهل نجد، نجد یک منطقه هست در شرق سعودی، از اون مناطق خودش را وانمود کرد. این نکته یه نکته ثابت شده ای هست. در بسیاری از مواقع شیطان با لباس انسان می آید و انسانها را فریب میده، انسانها را گمراه میکنه. بعضی وقتها در همین زمان خود ما میشنویم بعضی میگویند که واقعا من در فلان جریان، فلان جنگ، فلان صحرا، فلان بزرگ را صدا کردم، یک عرض کنم کسی که لباس سفید داشت جلوی چشمای من ظاهر شد. اگر این فرد واقعا دروغ نمیگه و کسی جلوی چشمایش ظاهر شده، شک نکنید اون ابلیس بوده. چون گاهی انسان ها در مسیر شرک، چون غیر خدا را صدا بزند شرک بکنه، خدا نصرتش میکنه، خدا امام زمان میفرسته برش. لذا او کسی که به چشمهایش گاهی ظاهر میشه و خودش را نشان میده، او بالاخره ابلیس هست تا این انسان در همین اعتقاد کفری و شرکیش بیشتر بره. ببینید برای ما اون چی که در بیداری ببینیم یا در خواب ببینیم ملاک نیست. یک کسی میگه من در خواب دیدم که به من این گفته شد. چی گفته شد؟ کارهایی که بالاخره ترویج شرکه، ترویج خرافاته. اینا همه شیاطین هستند که انسانها را یاد میدن، انسانها را خط میدن. اگر میخواهیم که واقعا مسیر درست را ما بپیماییم، مسیر درست را مشخص بکنیم، مسیر درست نه با خواب معلوم میشه، نه با بیداری معلوم میشه، با کتاب خدا معلوم میشه. ببینید قرآن چی میگه، هر چی قرآن میگه اون مسیر درست هست. لذا بسیاری از مردم که مذهبشون را، عقیدهشون را بر اساس خوابها تنظیم میکنند و میگن که فلان شخص خواب دیده، لذا باید این کار را بکنیم، این بدعت را بکنیم. اینها در واقع هر چی که در خواب و بیداری میبینند از طرف همین شیطان هست. لذا اینجا در این جلسه هم مشارکت کرد به عنوان فردی از نجد. نجد منطقه دوری بود، اینا نمیدونستن که اونجا کی هست و کی نیست، ولی گفت من یکی از اونجا هستم، یکی از افراد اونجا هستم، آمدم با شما در این امر مهم در این جلسه شما شرکت بکنم. بالاخره هر یکی یک پیشنهادی داد. یکی پیشنهاد داد که آن حضرت صلی الله علیه و سلم را بگیریم زندان بکنیم، حبسش بکنیم. شیطان مخالفت کرد، گفت که حبس کردن فایده نداره، تا کی میخواید حبس کنید؟
چون شیطان احساس خطر میکرد از دین آن حضرت صلی الله علیه و سلم. شما اگر حبسش بکنید فردا این یارانش دوستانش میرن جاهای دیگه تقویت میشن، کمک میگیرن، با شما میجنگن، کار خرابتر میشه، بدتر میشه و طرفدارانش بیشتر از او حمایت میکنن. دیگری گفت تبعیدش بکنیم، بره جای دیگه، از مکه بیرونش کنیم. باز هم ابلیس مخالفت کرد. شما تبعیدش میکنید، چرا؟ او میره جای دیگه، بالاخره برنامه ریزی میکنه، تقویت میشه، کمک میگیره، افرادی دور بر خودش جمع میکنه. خب نتیجه ای نداره، فایده ای نداره این کار شما. بالاخره ابو جهل مشوره داد. ابو جهل گفت به نظر من بهترین کار اینه که کارش را یک سر بکنیم، از بین ببریم، بکشیم. ولی خب یک نفر نمیتونه، چون اون تیره رسول الله که از قریش بودن بنو هاشم هست. بنو هاشم اون وقت با ما درگیر میشه، لذا ما از هر قبیله یک نفر را تعیین بکنیم. 9 نفر، 10 نفر، بیشتر کمتر، وقتی که این همه قبایل در این قتل دست داشته باشن، اون وقت بنو هاشم با کدوم یکی می جنگه؟ مجبور میشه به صلح و به دیه و به بالاخره تفاهمی برسیم. اینا ابلیس با شدت تمام تایید کرد. بهترین نظر همین نظر است. لذا همه به همین جنبندی رسیدن، گفتم معرفی بکنید. از هر گروهی یک جوان معرفی شد. از طرف دیگر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در انتظار بودند که خدای عزوجل به ایشون دستور بده اجازه هجرت بده. پروردگار اجازه هجرت تا حال نداده بودند. بقیه صحابه را جلوتر فرستاده بودند، فقط حضرت ابوبکر صدیق را نگه داشته بودند که با هم هجرت بکنند. 2 یار همیشگی با هم بودند. هم در زندگی خدا اینها را در کنار هم قرار داده بود، هم بعد از وفات هم در کنار هم خوابیدند. لذا حضرت ابوبکر منتظر بود. وقتی که این تصمیم قطعی شد، امشب گفتند که برنامه ریزی. ابوبکر از قبل شترها را آماده کرده بود، چون رسول الله فرمود که آماده باش، هر وقتی که گفتیم میریم. بیرون مدینه جای شترها را آماده کرده بود که هر وقت دستور دادن ما از اونجا بیرون مکه، از اونجا حرکت میکنیم به سمت یثرب، به سمتی که بقیه یاران را جلوتر فرستادند. لذا الله عزوجل دستور دادند از طریق وحی که شما حرکت کنید. رسول الله صلی الله علیه وسلم از مشوره با خبر شدند، از طریق وحی خدا خبر دادند. لذا سیدنا علی رضی الله تعالی عنه را به جای خودش فرمود که 2 مسئولیت بهشون داد. یکی امانات مردم که به دست آن حضرت صلی الله علیه وسلم بود، این امانات را بهشون تحویل داد که هر کسی را امانتش را به خودش تحویل بده. دوم این که اینجا در محل من شما بخواب. یک بالاخره تاکتیکی بود برای در رفتن از دشمن وقتی که دید کسی هست، کاملا دلش جمع شد، دیگر کسی دیگر را تعقیب نکرد. سیدنا علی به جای رسول الله صلی الله علیه وسلم قرار گرفت. اما آن حضرت صلی الله علیه وسلم وقتی که رفت، در روایت ها میاد اینجا هم مثل همون جریان بدر که ما دیروز خواندیم، یه مشت خاک گرفت و اینها را انداخت که خدای تعالی اونها را دیگه توفیق دید نده که ببینند آن حضرت را. آن حضرت با حضرت ابوبکر صدیق حرکت کردند و رفتند تا اینکه هجرت صورت گرفت. اینجا کل جریان هجرت نیست، فقط همین بخشش در آیه هست. الله تعالی می فرماید و اذ یمکر بک الذین کفروا، زمانی که توطئه کردند برای شما کسانی که کفر کردند. چه توطئه؟ یثبتوک یعنی یحبسوک، شما را حبس کنند، شما را زندان کنند. او یقتلوک، یا اینکه شما را بکشند، قتل بکنند. او یخرجوک، یا اینکه شما را بیرون کنند از مکه. و یمکرون و یمکر الله، اونها مکر کردند، اونها توطئه کردند، اما الله عزوجل از بالا هم تدبیر فرمود برای نجات شما. اونها برای کشتن شما، الله برای نجات شما.
این مکرها همیشه بوده و همیشه هست، خواهد بود. خیلی اوقات هستند دشمنان دین مکر میکنند، برنامه ریزی میکنند، اما رب سبحانه و تعالی برای بندگان خاصش از بالا مکر میکند، یعنی تدبیر میکند، نقشه میکشد برای نجاتش. اونا هرچی که نقشه میکشن نقشه هایشون خراب میشه. کی خراب میکند؟ اون ذاتی که رسول الله را نجات داد. و یمکرون و یمکر الله والله خیر الماکرین. الله عزوجل بهترین تدبیر کننده است، بهترین نقشه ها را او هست که ترسیم میکند. لذا آن حضرت صلی الله علیه و سلم با سلامت و عافیت رفتند، 3 روزی در غار ماندند تا اینکه بالاخره همه چیز تمام بشه. بعداً آن حضرت تا دم غار هم اونها آمدن. خداوند میفرماید، شما خواندی آیه را، خداوند میفرماید ما شما را حفاظت کردیم. کیفیتش را هم خدمت شما عرض کردم. لذا در ادامه خداوند سرزنش میکند بعضی از همین مشرکین را که با آیات الهی مبارزه میکنن. این مردکی بود به نام نضر ابن حارس. این عرض کنم که تاجر بود، همه جا میرفت، به شام میرفت، به یمن میرفت، ایران اون زمان میرفت، روم باستان میرفت همه جا و با فرهنگ ها آشنا بود. داستان هایی از اعاجم شنیده بود، این داستان ها را حفظ کرده بود. داستان ها مثل قدیم ها، اینجا هم داستان ها گفته میشد، داستان رستم و سهراب، داستان اسفندیار، داستان خیلی افسانه های قدیمی. این بعضی از این افسانه ها که بنده اشاره کردم خیلی قبل از اسلام هستند. لذا همین داستان ها را، همین افسانه ها را او یاد کرده. هرگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم مردم را جمع می کرد که آیات بخواند و در این آیات چه بسا از اقوام گذشته، از پیامبران گذشته، از عذابی که بر اقوام گذشته آمده یاد می شد، او می گفت بیایید منم برای شما داستانهای جذابتری می گویم. او یک سری دروغها و افسانه هایی که عجمی ها سر هم بافته بودند اونها را برای مردم تعریف می کرد. از این طریق سعی می کرد با قرآن مبارزه بکند. الله می فرماید و اذا تتلا علیهم آیاتنا، هرگاه تلاوت میشه بر آنها آیات ما، قالوا قد سمعنا، اونها میگویم ما شنیدیم این آیات را، لو نشاء لقلنا مثل هذا، اگر ما بخواهیم مثل این میتوانیم. خود چرا نمیارید؟ اون داستان افسانه می آوردن. ان هذا الا اساطیر الاولین، اینها نیستن مگر افسانه های پیشینیان، در این از اقوام گذشته هست. خب در داستان های ما هم هست. غافل از این که قرآن سراپا موعظه هست، قرآن قانون هست، تمام قوانین در قرآن هست. قوانین حقوق ما در معاملات، حقوق در نکاح و ازدواج، حقوق در طلاق، حقوق در نفقه، حقوق در میراث، تمام قوانین. امروز دولت ها هرچی که قوانین دارند، اگر کسی دقیق بررسی بکند از همین قوانین قرآن گرفته شده. در اون زمان اصلا به قشر ضعیف میراث نمیدادند. میگفتم میراث فقط برای کسی هست که میتواند جنگ بکند. اگر پدری میمرد، اون پسرهایی که از خانواده دفاع بکنن، شمشیر به دست بگیرند، اونها میتوانست ارث ببرند. بچهای کوچک، فرزندان خردسال ارث نمی بردن. میگفت اینا قدرت دفاع ندارن. زنها ارث نمی بردن، دخترها ارث نمی بردند. لذا قوانین را قرآن آمد درست ترسیم کرد، هر کسی را بهش حقش را داد. بقیه قوانین جزایی را، بقیه حتی پیشگویی ها را درباره آینده، فقط بخش داستان نبود. داستان های قرآن هم بسیار مختصر، 2 تا داستان مفصل است، یکی داستان سیدنا یوسف، یکی داستان اصحاب کهف. بقیه داستان ها بسیار مختصر هستند. اینها را الله عزوجل مختصرش را، اون بخش مقصودی را بیان کرد. اما این کودن ها میگن که ما هم مثل این داستان میاریم.
و بعد یکی دیگر از بدبختی ها اینها چقدر اینها بر شرک خودشون باور داشتن، میگفتن که خدایا، حالا این سخن مالکیه، بعضی میگن مال همین نضر ابن حارث است، بعضی میگن این مال ابو جهل است. میگفتن خدایا اگر این حق است، این چی که این پیامبر میگه، این کتابی که او عرضه میکنه، توحیدی که او عنوان میکنه، اگر حق است، ما که میدانیم حق نیست، اگر حق است ما را سنگباران کن، به جای قطرات آب بر ما سنگ بباران. چه جرأتی داشتند و الله هم چه صبری داره. الله می فرماید و اذ قالوا اللهم، زمانی که آنها گفتند اللهم ان کان هذا هو الحق من عندك، بار الها اگر این قرآن حق است از پیش تو آمده، از جانب تو آمده، فامطر علینا حجارة من السماء، پس بباران بر ما سنگهای از آسمان، او ائتنا بعذاب علیم، یا برای ما بیاور عذاب دردناک، عذاب بیار برای ما. اما خداوند تعالی می فرماید و ما کان الله لیعذبهم و انت فیهم، چند تا مانع عذاب است، به خاطر اینها خدا عذاب نمیده. یک، ای پیامبر محبوب من، شما در میان اونها هستید، تا زمانی که شما در مکه هستید عذاب نمیاد. و ما کان الله لیعذبهم و انت فیهم، خدا عذابشون نمیده چون شما در میان آنها هستید. دوم، و ما کان الله معذبهم و هم یستغفرون، خدا عذاب نمیده چون از طرف دیگه اونها استغفار هم میخوانند. البته و هم یستغفرون، کی استغفار میخوانه؟ بعضی از اهل تفسیر میگویند که منظور از هم آنها یک سری مسلمان های ضعیفی بودند، توان هجرت نداشتند، اینا تو مکه بودند، اینا شب و روز ذکر و یاد خدا و استغفار، لذا خدا میفرماید چون اونها اون بندگان مؤمن من استغفار میخوانند خدا عذابشون نمیده. اما بیشتر مفسران معتقدند که خدا عذاب نمیده چون خود همین مشرکین هم استغفار میخوان. مشرکین مگر دعا نمیخوانند؟ دعا میکردند، به خدا که اعتقاد داشتند. همین الان دعاشون را خواندیم که خدایا اگر این قرآن حق ما را بکش، ما را از بین ببر. خب اونا به خدا اعتقاد داشتن، معتقد بودن عذاب را خدا میده. لذا از یک طرف شرک، تمرد، مخالفت رسول الله، از یک طرف دیگه استغفار. عجب دینی، استغفار هم میخواندند، خدایا ما را ببخش، همیشه میگفتند. اعتقاد به قیامت نداشتند، ولی در همین دنیا یعنی ما را عذاب نده، ما را شکنجه نده. حالا من قبلا این مطلب را عرض کردم، مجدد خلاصه میکنم، تکرار میکنم که در پرتو آیات قرآنی معلوم میشه که دعای کافر هم گاهی قبول میشه، اما دعایش در حق دنیا و مسائل دنیا. دعای مشرک قبول میشه، کافر که ابلیس بود، اولین استدلال ما از اونجاست. ابلیس وقتی که آدم را سجده نکرد، خداوند میفرماد ابا و استکبر و کان من الکافرین، تکبر کرد، کافر شد. اما بعد از اینکه کافر شد، بعد از اون یه دعایی کرد، گفت رب انظرنی الی یوم یبعثون، پروردگارا الان که مرا راندی و مرا در بدر کردی، یه خواهشی دارم، یه دعای من را قبول کن. چی؟ انظرنی الی یوم یبعثون، تا روزی که مردم دوباره از قبرها بلند میشن منو مهلت بده، منو نکش. خدا قبول کرد، کامل قبول نکرد. قال انک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم، تو مهلت داده شدی اما تا روز مشخص، تا روزی که من خدا تعیین میکنم، نه اینکه تو تعیین بکن. پس از اینجا علما میگویم معلوم میشه که دعای کسی که کافر بشه هم اگر دعا بکنه در مسائل دنیوی قبول میشه. خیلی وقت هستن این کفار دعا میکنند، مشرکین دعا میکنن، مسیحیان دعا میکنن، یهودیان دعا میکنن، خدایا به ما مال بده، به ما فرزند بده، مریض ما را شفا بده. خب خیلی وقتا دعا قبول میشه،
اگر دعا قبول نشه فقط دعای مسلمان قبول بشه، دعای اونها قبول نشه فقط به مسلمان خدا رزق و روزی بده، به اونها نده، فقط مسلمان صحت و عافیت داشته باشه اونها نداشته باشد، خب به نوعی خدا اونها را در منگنه قرار داده که تا زمان ایمان نیاری نه دعایت قبول میشه، نه مریضت خوب میشه، نه پولدار میشی. پس اون وقت اونها متوجه میشن ایمان بالغیب دیگه نمیشه، ایمان با چشم حاضر میشه که بله اینها که مسلمانند اینها موفقند، ما چون مسلمان نیستیم موفق نیستیم، به همین خاطر ما باید ایمان بیاریم. این ایمان چی ایمانی میشه؟ ایمان اجباری میشه، ایمان مجبوری میشه. به این خاطر خدای تعالی حتی به اونها بسا چه بسا بیشتر میده. در دنیا خدای عزوجل همه چیز را در غیب گذاشته، معنیش همینه، یعنی به صورت علنی و آشکار نمیکنه. به همین دلیل کافر میگه خدای عذاب به من بده، بازم عذاب نمیده. اگر فوراً خدا عذاب بده اون یکی کشته بشه 100 تای دیگه فوراً میترسند. پس این درسته، فوراً خودشون را جمع میکنن، فوراً ایمان میآورن، بازم میشه ایمان جبری، ایمان از ترس. خدا اصلا ایمان از ترس را نمیخواد، به این خاطر برای کفر مؤاخذهشون نمیکنه در دنیا، البته در آخرت که تفصیلا بیان شده. بنابراین استغفار کافر هم برایش نتیجه بخش میشه. در دنیا اگر استغفار بکنه ممکن است که این استغفارش کارآمد بشه، کارساز بشه، به عذاب گرفتار نشه. حالا برای یه لحظه فکر کنید وقتی که استغفار کافر تأثیر گذاره، استغفار مؤمن چقدر تأثیر داره. وقتی که دعای کافر قبول میشه دعای مؤمن چقدر قبول میشه. ولی متاسفانه مسلمانان به این مسائل زیاد توجه ندارند. دیگران خیلی دعاهای عجیب و غریبی میخوانند، دعای فلان و دعای فلان، ولی مسلمانان به دعا زیاد اهتمام نمیدند. و بعضی آمدن میگن که مطلق الان بعضی بالاخره دستورات شرعی است، دعا جای خاصی است داره، اما بعضی کلا دعا را رد میکنن، دعا اینجا بدعته اونجا بدعته. نه اینطور نیست. انسان خودش تعیین نکند، شریعت تعیین کرده مواقع دعا را، ولی هر وقتی دعا کنی دعای شما قبول میشه. لذا الله میفرماید و ما کان الله معذبهم و هم یستغفرون. الله اونها را عذاب نمیده در حالی که اونها استغفار میکنن. اما حالا این سوال برای شما برای ماها پیش میاد که پس وقتی کافر استغفار میکنه قابل عذاب نیست؟ چرا نیست؟ خدای تعالی میفرماید این یک استغفارش باعث میشه که فعلا عذاب نیاد، اما بقیه مسائلی که او دارد، بقیه کفریاتی که او دارد، ظلمی که او دارد، شرکی که او دارد، می طلبد که اون باید عذاب داده بشه. عذاب هست ولی به وقتش هست. الله می فرماید و ما لهم الا يعذبهم الله. چه شده آنها را که الله اونها را عذاب نمیده؟ میده. و هم یصدون عن المسجد الحرام، در حالی که اینها باز می‌دارند از مسجد حرام، باز می‌دارند مردم را. و ما كانوا اولیاء، در حالی که متولی مسجد اینها نیستند. مسجد الحرام، بیت الله الحرام، خانه توحید است، بر اساس یکتاپرستی ساخته شده. یک مشرک نمیتونه متولیش باشه، باید یک تاپرست مؤمن متولیش باشه. ان اولیاؤه الا المتقون، نیست اولیاء مسجد مگر متقیان، کسانی که از شرک و کفر دوری میکنند. ولکن اکثرهم لا یعلمون، اما اکثرشان نمیدانند. و ما کان صلاتهم، اینا نماز هم میخواندن، مشرکین نماز هم میخواندن، ولی نمازی که خودشون درست کرده بودند. نمازشون در نمازشون عرض کنم که طبل بود و دست زدن بود و کف زدن بود و رقص بود و بالاخره یه سری حرکاتی که این حرکات سرگرم کننده بود. و ما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء
و تصدیه. عرض کنم که نبود نماز اونها نزد بیت الله الا مکاء، مگر عرض کنم که کف زدن و تصدیه سوت زدن، یعنی هورا بود و سوت بود و، یا اینکه برعکس بعضی میگن مکا سوت هست و تصدیه کف زدن هست. منظور اینه که نماز اونها لهو و لعبه، نماز اونها موسیقیه، نماز اونها رقاصیه. و عجیبه همیشه تمام کسانی را که در مسیر باطل هستند شما عباداتشون را مطالعه بکنید. عباداتشون همراه با همین مراسمات، عباداتشون در عیدشون، در خوشیهایشون رقص، موسیقی هست، پایکوبی هست، دست زدن هست، کف زدن هست. اینا را برای خودشون عبادات میدونند. هندوها هم همچنین هستند، مشرکین همینطور بودند. بسیاری از مردم امروز شما گاهی شاید میبینید در کلیپ ها مال یهودی ها را در یک سالن همه رقص میکنند. این عبادتی هست. و الان متاسفانه همونطور که رسول الله فرمودند بسیاری از چیزهای از مراسم یهود و نصارا قدم به قدم، وجب به وجب در دین شما هم میآید. در میان مسلمانان هم همین ترویج ها هست. مسلمان ها هم بعضی وقت، بعضی ها در گذشته الان هم هست، در گذشته یه بحثی هست تو کتاب ها بین علماء شریعت و بعضی از علما که خودشون را اهل تصوف میگفتند. حالا علماء اهل تصوف که پایبند شریعت هستند هم داریم، اما بعضی صوفی ها که علما با اونها مخالف بودند اونها را میگویند که اهل غنا، اهل موسیقی، یعنی اونها ذکر خدا را میکردند با طبل و با موسیقی و بالاخره به این صورت ذکر میکردند. حالا شما شاید بعضی ها شنیدید مال هندی ها، پاکستانی ها یک قوالی دارند. قوالی بالاخره با ساز در تعریف پیغمبر چیزی میخوانند. از یک طرف اون ساز ناجایز، از یک طرف این را برای خودشون عبادتی میدن. بعضی کلیپ ها دیدید که بعضی از ذکر میکنن، تو این ذکرشون میرقصند. گروه سیفی اینا اصلا میرقصند از این طرف سالن تا اون طرف. اینا را از جاهای دیگه آوردند، در اسلام اینا نیستند. بعضی دیگه در مراسمات چنان طبل میزنند که نمیدونی عروسی هست یا ماتمی هست. لذا اینا چیزهایی هستند که مردم این خرافات را درست کردند. الله تعالی درباره همین مشرکین میگه اینا نمازشون چیه؟ سوت زدن هست و دست زدن هست و طبل زدن هست و رقصیدن هست. دین نام اینها نیست. اینها را بر اساس هوای نفس و خواهشات نفس مردم داخل کردن در دین. لذا الله می فرماید فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، عذاب را بچشید به سبب کفری که شما میکنید. اینا کفرند. حتی گفتن کسانی اگر قرآن را با موسیقی بخوانند، ملا علی قاری در کتابش نوشته این کفره، چون که بالاخره گناه جای خودش را دارد. میشه که یه عبادت را با گناهی بیاییم ما بالاخره رنگ بدهیم؟ درست نیست. الله تعالی می فرماید ان الذين كفروا ينفقون اموالهم، درباره همین هاست. همین گروه از یک طرف این خرافات را دارند، این شرکیات را دارند، از یک طرف تمام مال خودشون را، سرمایه خودشون را به کار میبرند تا جلوی اسلام را و پیشرفت اسلام را بگیرند. دیروز خدمت شما عرض کردم ابو جهل در یک خطبه و سخنرانی که برای جوانان قریش کرد گفت که ما باید سرمایه داشته باشیم، باید سرمایه گذاری بکنیم، باید یک لشکر مجهزی تشکیل بدیم، باید اسلحه بخریم، باید جلو اینها را بگیریم. خیلی پول هم خرج کرد. در جنگ بدر فقط که آمدند روزی عرض کنم 10 تا شتر، فقط روزی نه، هر وعده غذا، ظهر شام، روز هر وعده 10 تا شتر کشته می شد
برای 1000 نفر. امروزه برای 1000 نفر 10 تا شتر کسی نمی کشد که همه چیز زیاد است و همه چیز فراوان است. اون زمان که هیچ چی نداشتند، ولی به خاطر اینکه جنگجویان خودشون را تشویق بکنند، خوب بجنگند، خوب مال مصرف میکردند. لذا الله تعالی میفرماید کسانی که مال خودشون را مصرف میکنند، دلارهای خودشون را، پولهای خودشون را مصرف میکنند تا اینکه جلوی دین خدا را بگیرند. مصداق این آیات را امروز پیدا کنید. امروز هم در دنیای کفر هست، یهود و نصارا هم پول مصرف میکنه تا جلوی فعالیت های دینی را، جلوی فعالیت های فرهنگی را، جلوی ترویج دین را که روز به روز بیشتر میشه بگیره. دیگران هم پول مصرف میکنند که جلوی مذهب حق را بگیرند. اما یه روزی میبینیم، ما هم میبینیم، همین پول ها برای اونها حسرت میشه. هر چی که مصرف کردند نتیجه عکس داد. مردم به جای اینکه به سمت اونها گرویده بشند، به سمت اونها برند، از اونها تحت تأثیر قرار بگیرن. خب دینی که با پول باشه، خودتون میدونید پول تمام بشه دینم تمام میشه، پول کم بشه دینم کم میشه. او دیگه با پول بستگی داره، او با دلارش بستگی داره. لذا وقتی که میبینیم همون افراد بر علیه این پول دهندگان قیام میکنن، اینها را بد و بیراه میگویند، چون که هیچ وقت دین با مال و با پول هم پیش نمیره. به کسی رشوه بده که شما بیا مسلمان شو. لذا الله می فرماید ان الذين كفروا ينفقون اموالهم. مصداق اولین ابو جهل است، او پول خرج کرد. ولی هر کسی که بعد از اون در راستای جلوگیری دین و پیشرفت دین پول مصرف می کند، مصداق این آیه هست. همانا آنهایی که کفر کردند، ینفقون اموالهم، مالهای خودشون را مصرف میکنند، لیصدوا عن سبیل الله، تا که باز بدارند از راه الله. اما الله میفرماید فسینفقونها، این مال را خرج میکنند، فسینفقون الاموال ثم تكون عليهم حسره، بعدا این مال برای اونها حسرتی میشه، این مال برای اونها داغ میشه، داغ دل میشه که مال هم از دست رفت، به جای نرسیدیم، جلوی دین را هم نتونستیم دین حق را بگیریم. ثم یغلبون، عاقبت و نتیجه این میشه که اینها مغلوب میشن، شکست میخورن. همونطوری که در جنگ بدر شکست خوردن. این آیات عرض کردم بیشتر درباره بدر هست. خیلی پول آوردند، خیلی مصرف کردند، همه برای مجاهدین ماند. والذین کفروا، این در دنیا است. همینا کشته شد، ابو جهل بیچاره کشته شد اونجا، عتبه کشته شد، شیبه کشته شد، امیه کشته شد. اینا تمام دشمنان سرسخت رسول الله بودند. اینا تمام اعضای همون مجلس دارالندوه بودند که همیشه مشوره کردند. اینا تمام همون کسانی بودند که مشوره دادند چه کار بکنیم. الان شما خواندید لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک. همه اینها را خدای تعالی اینجا به درک واصل کرد، به جهنم واصل کرد. والذین کفروا الی جهنم یحشرون، آنهایی که کفر کردند و بعد از اینکه الله عزوجل جان اونها را بگیره به سوی جهنم حشر می شوند. چرا حشر می شوند؟ لیمیز الله الخبیث من الطیب، تا خداوند عزوجل ناپاک را از پاک، نجس را از تمیز، مشرک را از مؤمن و موحد جدا کند. و یجعل الخبیث بعضه علی بعض فیرکمه جمیعا، خداوند تمام این اهل خبث را، اهل شرک را، خبثا را، بعضشون را بر بعضی قرار میده. فیرکمه جمیعا، همه را سر هم میکند. فیجعله فی جهنم، همه را پرتاب میکند، قرار میده در جهنم. اولئک هم الخاسرون، این افراد، اینهایی که با حق مخالفت کردند، با پیامبر محبوب خدا مخالفت کردند، اینها خساره دنیا را هم دیدن، خساره آخرت را هم میبینند. همینها واقعا در این سوره که بحث بدر آمد و هنوز بعضی از آیات، بعضی از بخشایی که عرض کردم مربوط به بدر هستن جلوتر میاد.
اینجا انسان احساس میکنه، متوجه میشه که واقعا حق ولو اینکه از نظر کمیت خیلی کم باشه اما از نظر کیفیت غالب است. اینها مغلوبن، اینها مال داشتن، اینها جمعیتشون 3 برابر بود در اون معرکه، اینها مالشون شاید 100 برابر بود، قابل مقایسه نبود. صحابه تمام چند تا شمشیر بیشتر نداشتن، اینا تا دندان مسلح بودند، اینا تمام سواری داشتن، تمام مرکب داشتن. صحابه 2 تا اسب داشتن، 40 تا شتر داشتن، این 313 نفر، ولی اینا هر وعده 10 تا شتر میکشتند و کباب میکردند. زنهای خواننده با خودشون آورده بودند که این زنهای خواننده آواز میخواندند، شعرهای حماسی میخواندند، جوانهای قریش را تشویق میکردند که مبادا امروز شما شکست بخورید. چه تدبیرهایی کردند، چه برنامه ریزی هایی کردند. ولی الله میفرماید اولئک هم الخاسرون، خساره و زیان دنیا و آخرت نصیبشون شد. حالا پشت سر اونها دیگه کی باقی ماند؟ ابو جهل و تمام بزرگهایشون کشته شدند، تعدادی باقی ماندند. بعضی که از سران در اون جنگ شرکت نداشتند چون با اون قافله بودن، مثل ابو سفیان. بعد از اونها دیگه مرد درجه 1 ابو سفیان بود. بعضی دیگه هم مثل سهیل ابن عمرو که در اون جریان حدیبیه نماینده اونها بود، با رسول الله چی کرد؟ با رسول الله مذاکره کرد. اکرمه فرزند ابو جهل، اینا همه بعدن ایمان آوردن، هم ابو سفیان، هم سهیل، هم اکرمه، هم بعضی دیگه گریختند و فرار کردند. الله عزوجل اینجا به این افراد، این باقی مانده ها خطاب میکنه. قل للذین کفروا، بگو به آنهایی که کفر کردند، هنوز کفر را ادامه میدهند، این ینتهوا، اگر از شرک باز بیایند، از مسیر کفر و باطل باز بیایند، یغفر لهم ما قد سلف، آنچه که گذشته خدا میبخشد، اونها را خدا عفو میکند. و این یعودوا فقد مضت سنت الاولین، اگر برگردند، این تهدید الهی هست، اگر برگردند یعنی دوباره تکرار کنند، دوباره بیان در مقابل اهل حق قرار بگیرند، فقد مضت سنت الاولین، روش خدا با اولین گذشت. خدا چطور پیشینیان را که در مسیر باطل بودند خار و ذلیل کرد، اینها را همونطور خار و ذلیل میکنه. چنانچه آمدن در بالاخره جنگ های بعدی دیدند در احد موقتا پیروز شدند اما عاقبتا فرار کردند. بعدا حمراء الاسد مسلمانان رفتند تا اونجا تعقیبشون کردن، فرار کردند. سال بعد گفتن بیایید بدر، مسلمانان دوباره رفتن فرار کردند، نیامدند، تا وسط راه آمدند برگشتند. باز در جنگ احزاب آمدند، باز هم الله تعالی ناکام و نامرادشون کرد. سنت الله همین هست تا اینکه آخر مکه فتح شد و اینها آمدند و ایمان آوردند. فقط مضت سنت الاولین. لذا به پیامبر میفرماید با چنین کفاری که دشمنی خودشون را، فتنه انگیزی خودشون را ادامه میدهند، بجنگ. و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه، با اینها بجنگ حتی که فتنه باقی نماند. تفسیر فتنه چیه؟ این خیلی مهم هست. بعضی میگن شرک نباشد. ببینید ما جهادمون برای این نیست که ما کفر را از بین ببریم به این معنی که مردم را بالاجبار مسلمان بکنیم. این تفسیر درستی نیست. کفر باقی نماند، شرک باقی نماند، نه خیر. جهاد برای از بین رفتن کفر نیست. کفر را باید با تبلیغ، با توجیه، با منطق باید از بین برد. با جنگ نمیشه که دل کسی را، اعتقاد کسی را، باور کسی را برگردانیم. لا اکراه فی الدین از یک طرف ما داریم، یعنی کسی را بالاجبار نمیتونیم که مسلمان بکنیم. 4 صورت شما خواندید برایش هست. یا اینکه مسلمان بشه، یکی از اون صورت ها. یک صورت دیگه تسلیم بشه، جزیه بده. یک صورت دیگه اینه که با ما قرارداد داشته باشه، صلح بکنیم، تعرض نکنه، شیطنت نکنه، فساد نکنه. پس
جهاد برای اینکه کفار بالاجبار مسلمان بشند نیست. بنابراین فتنه را ما چی تفسیر میکنیم؟ غلبه شرک، غلبه کفر. چون اگر شرک و کفر و اهل شرک و اهل کفر در غلبه باشند، اونها بر مسلمان ها تند میرن، مسلمان ها را اجازه فعالیت نمیدن، مسلمان ها نمیتونن تبلیغ بکنن. مسلمان یکی از وظایفشون تبلیغ دین هست، باید این را بکنن. مسلمان نمیتونه تبلیغ دین بکنه، مسلمان نمیتونه نمازش را بخواند، مسلمان نمیتونه به احکام خدای عزوجل عمل بکنه وقتی که غلبه کفر باشد. خیلی جاها هست که کفار در اکثریت هستند، نمیذارند زنهای مسلمان نمیذارند که حجاب داشته باشند. میگه اگر میخوای دانشگاه ما بیای باید سرلخت بیای. جوانها را نمیذارند که به نمازخانه ها برند، میگویند که فلان سن نماز ممنوع هست چون اینجا افراط میشه، اینجا تندروی میشه. بالاخره اونا قوانین خودشون را، اسلام قوانین خودش را داره. پس تا زمانی که غلبه شرک است، یعنی اونها چیکار میکنن؟ اونها دارن ظلم میکنن، اونها تعدی میکنن، فساد میکنن، بجنگید با اونها. اما زمانی که اونها آمدند صلح کردند، مگر رسول الله صلی الله علیه وسلم با خود مشرکین پیمان نبستند؟ اون زمان جهاد بود، ولی وقتی پیمان بستند اونها شرک داشتند، کفر داشتند، به خاطر شرک محض با اونها نجنگیدند. یهودی ها به رسالت رسول الله انکار کردند، کفر کردند، ولی با همه رسول الله معاهده بست. پس کفر طرف سبب جهاد نمیشه. زمانی جهاد لازم میشه که او به فساد روی بیاورد، او بیاد فتنه انگیزی بکنه، مثل قبایل سگانه یهود که فتنه شروع کردن. رسول الله بعد از این که پیمانها را اونها شکستند، رسول الله با اونها جهاد کرد. پس جهاد تا زمانی هست که غلبه شرک باشد، اونها حرف خودشون را داشته باشد. اما وقتی که غلبه مال اسلام باشد، اسلام دین عدل است، حقوق اونها را هم رعایت میکنه. اونها را نمیگه بیایید مسلمان بشید، اونها را میگه در عبادت خانه هایتون عبادت بکنید، شرارت نکنید، فساد نکنید. حتی تحفظ اونها بر ما مسلمانان است، حفظ اونها. بنابراین معنای آیه هست وقاتلوهم حتی لا تکون فتنه. فتنه یعنی غلبه شرک نباشه، و یکون الدین کله لله. دین یعنی غلبه دین برای خدا، دین خدا باشد. ببین غلبه دین خدا با جنگ نمیشه. نمونهش را بنده خدمت شما عرض کردم. تا زمانی که جنگ ها بود و درگیری ها بود، تا حدیبیه لشکر مسلمانان چند نفر بود؟ 1400 نفر. اما بعد از اینکه صلح شد، این 1400 نفر در ظرف 19 سال، 13 سال زندگی مکی، 6 سال زندگی مدنی، 19 سال، چون که حالت جنگی هست، چند نفر مسلمان هستند که می جنگند؟ غیر از زنان و بچه ها 1400 نفر هستند. اما بعد از اینکه صلح شد، تبلیغ، عرض کنم که نشست و برخاست، داد و ستد، معاملات، وقتی که دیدن محاسن دین را، محاسن اسلام را، در فتح مکه چند نفر رفتن؟ 2 سال بعد، سال 6 صلح حدیبیه، سال 8 فتح مکه. چون پیمان را شکستند، رسول الله رفت به سمت مکه. چند نفر بودند؟ عرض کنم که 10,000 نفر. 10,000 نفر در ظرف 2 سال. بعد 2 سال بعد حجت الوداع شد. رسول الله صلی الله علیه وسلم آخرین خطبه را در حجت الوداع گفتند. این زمان جمعیت مسلمانان چقدر بود؟ بیش از 100,000 نفر. 2 سال دیگه. پس با جنگ دین غلبه پیدا نمی کند. با چی دین غلبه پیدا می کند؟ با تبلیغ، با اخلاق، با ارتباط داشتن، با نشست و برخاست. پس الله عزوجل می فرماید غلبه برای دین خدا باشد. فان انتهوا، اگر باز آمدند، فان الله بما یعملون بصیر، خداوند به اون چی که اونها عمل میکنن بیناست. اما اگر باز نیامدند، پشت دادند، به تمرد و سرکشی ادامه دادند، و ان تولوا، اگر پشت دادند، فاعلموا ان الله مولاکم، شما مسلمانان یقین کنی، باور کنی خداوند حامی شماست، مولای شماست، به معنی حامی شماست، شما را حمایت میکنه. ما لکم من دون الله من ولی
ولا نصیر. غیر از خدا مولا ولی ندارید، یعنی حامی ندارید، یار و یاور ندارید. نعم المولا و نعم النصیر. چه مولای خوب و زیبایی هست، بهترین مولاست، بهترین حامی هست، بهترین پشتیبان هست و بهترین یاور هست، نصرت کننده هست. لذا این تذکری بود، تذکری به مشرکین که الان در یوم الفرقان در بدر شکست مفتضحانه خوردید، بیشتر از اون شرارت نکنید. اگر کردید و این تعودو نعود، ما هم هستیم. واعلموا انما غنمتم من شیء. خب در ابتدای سوره خواندیم یسألونک عن الانفال، چون اولین غنیمت بود غنایم بدر، نمیدونستن تقسیم چطور است. یک دسته فکر میکردن فقط ما که جنگیدیم مال ماست، اونایی که پشت جبهه هست مال اونها نیست. خداوند فرمود نه، شما اجازه ندارید تصمیم بگیرید، تصمیم با الله است، تصمیم با رسول الله است. حالا اون تصمیم را الله اعلام میکند. خلاصش اینه که اون چیزی که غنیمت به دست می آید، خمسش یعنی یک پنجمش مال خدا، مال رسول، مال این مصارف که اینجا بیان میشه. بقیه میمانه چهار پنجم دیگر بین مجاهدین تقسیم بشه، بین غانمین تقسیم بشه. اونها را امیر تقسیم میکنه، کسی که در رأس است تقسیم میکنه، یک سری تشویقاتی هم میده و ترغیباتی هم که اگر داشته، مثلا من قتل قتیلا فله سلبه و امثال این در اختیار او هست، بین فقط همین مجاهدین تقسیم بشه. پس تنها جایی که من یک نکته خدمت شما عرض میکنم، تنها جایی که در قرآن مجید خمس آمده همین یک مورد است. حالا بعضی از عزیزان که خمس میگیرند از اموال مسلمان ها، نمیدونیم بر اساس چه دلیلی هست. در قرآن مجید بحث زکات هست، صدقات غیر زکات هم هست. صدقات غیر زکات حد و اندازه ای نداره، هر چی شما میتونید بدهید. اما بقیه صدقات واجب مثل فطریه حدش مشخص است. زکات هم حدش مشخص است که عشر زمین هم حدش مشخص است، عشر یا نصف عشر، 10% یا 5%. و در زکات هم ارز کنم 2.5% هست، یعنی 1/40 هست. مالی که دارید 2.5%. اما خمس میشه 20%. ما 2.5% داریم، 20% که کسی 20% مالش را بده چنین چیزی نیست، مگر اینکه مالی که از کفار به دست می آید اون 1/5 20% میشه مال چی؟ مال بیت المال در اختیار خدا و رسول. و یا اینکه مالی که خدای عزوجل به شما مفت بدون زحمت میده، مثلا معدنی هست، معدن طلا هست، معدن سنگ بسیار مرغوب هست که از اونجا یا خزانه طلای گیری تو میاد، اونجا هم وقتی که شما پیدا میکنی مال شماست. 1/5 را باید شما چیکار بکنید؟ در راه خدا بدهید. اما غیر از این ما نه در قرآن نه در سنت داریم که خمس از این مالهای تجاری گرفته بشه. لذا الله می فرماید واعلموا انما غنمتم من شیء، بدانید آنچه که شما غنیمت میگیرید از دشمن، هر چیزی را، هر چیزی، چه درهم و دینار باشد، چه اسلحه باشد، چه لباس باشد، فان لله خمسه، همانا برای الله است 1/5. برای الله است 1/5. به چه معنا؟ قبلا خدمت شما عرض کردم، بعضی میگن اسم الله تبرکن و تیمنن هست به خاطر حصول برکت، یا اینکه هر جا که خدا دستور میده. اما بعضی میگن نه، 1/5 از همین 1/5 مصرف بشه به اماکنی که منسوب به خداست، به اماکنی که منسوب به خداست. بیت الله هست، مسجد النبی هست، مساجد دیگه هستن. این اماکن مقدس هزینه هایشون هم از همین 1/5 که غانمین
و مجاهدین به دست می آورند. وللرسول، برای رسول یعنی در اختیار رسول هست. ولذی القربى، برای خویشاوندان رسول، اهل بیت که اونها از بقیه صدقات نمیگیرند. زکات و صدقات دیگر برای اونها ممنوع است، اما از غنایم بله. والیتامى، برای یتیم ها، برای مسکین ها، اونی که هیچی نداره، برای مسافرین. ان کنتم آمنتم بالله، این مقتضی اول است، یعنی ایمان می طلبد که ما بر اساس این عمل بکنیم، نه اینکه من بگم من بیشتر از همه جنگیدم باید به من بیشتر بدید. باید اگر ایمان هست تسلیم، مثل تسلیم انصاری ها. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در حنین به اونها هیچ چی نداد، گفت مردم با مال برمیگردن، شما با رسول الله برمیگردید، راضی نیستید؟ گفتن چرا یا رسول الله، چه چیزی بهتر از این؟ لذا ان کنتم آمنتم بالله، اگر شما ایمان به خدا دارید. و ما انزلنا على عبدنا یوم الفرقان یوم التقى الجمعان، این مقتضی دوم هست. این می طلبد که دستور خدا باشد، اختیار مال رسول الله باشد. الله می فرماید ما نازل کردیم، آنچه که ما نازل کردیم ما دادیم به بنده ما، بر بنده ما روز فرقان. روز فرقان، یوم البدر یکی از نامهایش یوم الفرقان هست. فرقان الان خدمت شما عرض کردم یعنی فیصله حق و باطل. در اون روز حق و باطل واقعا فیصله شد. یوم التقى الجمعان، روزی که دو جمع یعنی دو لشکر با هم دیگه ملاقات کردند. اولین برخورد، اولین ملاقات، اونجا خدای تعالی خوب فیصله کرد. واقعا فیصله شفافتر، واضحتر، روشنتر از این نمیتونه باشه. اینهایی که با تمام ساز و برگ آمده بودند، با جمعیت بالا آمده بودند، با مردان جنگجو آمده بودند. قریشی ها در جنگ مهارتشون زبان زد عام و خاص بود. این طرف تعدادی از مسلمانان اما غیرت ایمانی، حماسه بسیار بالا، عشق شهادت. لذا در همون حمله اول فرار کردند. بخش اعظمی از مسلمانان، از صحابه هنوز شمشیر نتونستن بزنند. اونایی که صفهای بعدی بودند، صف بودند. صف اول و دوم میگویند جنگیدن، چندین صف بعدی بود. اینها به اینها نوبتی نرسید که شمشیر بزنن. به همین خاطر اختلاف کردن، گفتن شما هیچ شمشیر نزدید، شما باید غنیمت داشته نباشید. یعنی اینها را خدای عزوجل در همون وهله اول شکست داد. تارومار شدن. نه تنها این که فرار کردن، اونهایی که صاحب نام و شهرت بودند، اونهایی که برای خودشون کسی بودند، اونها همه کشته شدند و بقیه اسیر شدند. اینا که اسیر شدند هم خیلی آدمای معروف مشهور. لذا الله می فرماید خدا داد به پیغمبرش، خداوند این همه موجبات فتح را فراهم آورد. والله علی کل شیء قدیر، خداوند بر هر چیزی قادر است. حالا از این به بعد الله تعالی اسبابی که سبب حقیقی نصرت خداست، اما خدای تعالی همیشه بندگان خودش را نصرت میکنه، اسباب ظاهری هم الله ایجاد میکنه. بنده خدمت شما عرض کردم اگر این اسباب ظاهری نباشد و همه ببینند که به صورت معجزه آسایی، به صورت خارق العاده تارومار شد دشمن، اون وقت برای بسیاری این محل تدبر میشه، فکر میکنند پس معلوم میشه که ایشون پیغمبر هست و خدای تعالی اینطور تا که میریم در جبهه، میریم در میدان، میریم همه ما را خدا بدون سبب لطپار میکنه، از بین میبره. اون وقت همه هم عرض کردم دو تا مشکل ایجاد میشه. همه از ترس ایمان میآورند که این ایمان میشه ایمان اجباری و بعد اون ایمان بالغیب هم نمیشه. ما دستور داریم
چیزهایی که ندیدیم ایمان بیاوریم. اون وقت این ایمان بالمشاهد میشه، چیزی که همه با چشم میبینند در میدان دیدن. لذا خداوند اسبابی فراهم میکنه، اسباب را وفق مراد مسلمانان به پیش میبره. مثلا مسلمانان در کناره از رودخانه بودند به طرف مدینه، بالعدوة الدنیا، این کناره نزدیک مدینه، و هم بالعدوة القصوى، آنها در اون کناره دور از مدینه، اون طرفش، اون سمت دیگر. و دیروز خدمت شما عرض کردم اون سمت دیگر اونجا چی بود؟ اونجا چشمه آب بود، اونجا زمین ملک بود، زمین سفت بود. این سمتی که مسلمانان بودن زمین ریگ بود. خب حالا الله تعالی همین جا یک سببی که اولین تقویت برای مسلمانان شد، طهارت هم حاصل کردن، جایشان هم بهتر شد، باران داد، اون زمین ملک تمام گلولای شد، تمام لغزندگی شد، همش می افتادن، همش جنگ اعصاب بود. این طرف این ریگ ها خیلی خوب سفت و محکم شد. ریگ میدونید وقتی که باران بیاد بر اون سفت میشه، دیگه انسان داخلش فرو نمیره، و آب هم اینجا زیاد جمع شد. پس اذ انتم بالعدوة الدنیا و هم بالعدوة القصوى والركب اسفل منكم، اون قافله تجاری ابو سفیان اون پایین بود، اون به طرف دریا، به طرف ساحل رفت. حالا الله تعالی می فرماید خدای عزوجل به صورت اتوماتیک و خودکار این جنگ را و موجبات جنگ را فراهم کرد. و الا اگر شما قبلا وعده میدادید با توجه به اینکه اقلیت بودید، آمادگی نداشتید، خلف وعده می کردید. ولو توعدتم لاختلفتم فی المیعاد، در وعده خلف می کردید. اما ولكن لیقضی الله امرا کان مفعولا، اما خدا این کار را کرد، فعل ما فعل، لیقضی الله، تا که فیصله کند امری را که او شدنی بود. در تقدیر الهی، در علم الهی اون شدنی بود. اون چی بود؟ خاری و زبونی مشرکین. لیهلک من هلک عن بینه، تا اینکه اینجا هلاک بکنه هر کسی که هلاک شد، اما بعد از بینه، بعد از حجت، اتمام حجت. و یحیی من حی عن بینه، و زنده نگه دارد هر کسی را که زنده نگه میدارد، اما بعد از اتمام حجت. بعضی اینا میگند یعنی خداوند قبلا حجت را تمام کرده بود، دلائل ایمانی را، دلائل توحیدی را گفته بود، بعد از دلیل دیگه هر کسی میمیره بمیره. قبل از اون نه، قبل از اون کسی را خدا نکشت. اما بعضی میگن نه، عن بینه یعنی اینجا هم یک دلیلی برای حقانیت اسلام و برای بطلان شرک هست. بینه این است، او که میمیرد میبیند که من در مسیر باطل هستم، بینه دیگه برایش واضح شد. اینی که زنده میماند و پیروز میدان میشه، این هم برای این هم حالا بینه واضح میشه که من در مسیر حق هستم. و ان الله لسمیع علیم، خداوند همه اقوال را شنواست و از همه احوال آگاه است. اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا، این نکته دومی که الله تعالی نصرت میکند اما با اسباب. دیروز هم عرض کردم خدای عزوجل در خواب رسول الله جمعیت مشرکین را به رسول الله کم نشان داد. رسول الله هم از خواب بیدار شد، به مسلمانان نوید داد، گفت که جمعیتشون زیاد نیست، نگران نباشید. اینجا هم خدای تعالی کم نشان داد. بعد در خود میدان وقتی که صف بسته بودن، خب اینجا اونا 3 برابر بودن، اینجا هم اونها را خدا کم نشان داد. مسلمانان وقتی نگاه میکردن تعجب کردن اینا چقدر کمند. الله تعالی در دید ظاهری، چرا؟ تا که سست نشند، تا که ثبات قدمی و ثبات قلبی داشته باشند. همه این اسباب برای ثبات مؤمنان بود. الله می فرماید و اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا، زمانی که آنها را خدا نشان داد به شما، در خواب شما اندک نشان داد.
ولو اراکهم کثیرا، اگر آنها را الله به شما زیاد نشان میداد، لفشلتم، شما فشل می شدید، شما سست و ضعیف می شدید. ولتنازعتم فی الامر، البته اون وقت در امر با هم دیگه اختلاف می کردیم، بریم بجنگیم یا نریم. اون وقت بعضی هم می ترسیدن، بعضی به ظاهر نگاه می کرد. ولکن الله سلم، اما خداوند شما را سالم نگه داشت. از چی؟ من الفشل و التنازع بنویسید. نه خدا اجازه ده بین شما فشل بیاد، سستی بیاد، نه اجازه ده با هم درگیر بشید. انه علیم بذات الصدور، همانا اون ذاتی هست که نسبت به راز سینه ها دانا هست. و اذ یریکموهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا، زمانی که به شما نشان داد آنها را، وقتی که با هم ملاقات کردید، در مقابل هم صف بستید، در دید شما اندک، اونا را کم نشان داد به شما و شما را هم به اونها کم نشان داد. و یقللکم فی اعینهم، در چشم اونها هم شما را کم نشان داد تا اونها هم فرار نکنن، نگریزن، بیان به میدان. چرا؟ لیقضی الله امرا کان مفعولا، تا خدا فیصله کند کاری را که شدنی بود، فیصله شده بود در تقدیر الهی و در علم الهی. و الی الله ترجع الامور، همه امور به خدا برمیگردد، بازگشت همه امور فقط و فقط به سوی خدا هست. حالا الله تعالی برای اینکه در جهاد موفق باشیم، در کارزار با دشمن موفق باشیم، چند تا قانون ما قبلا خواندیم، 5 تا قانون حداقل خواندیم، این ششمی هست. الله تعالی قانون دیگری بیان می فرماید. البته در این چند تا آداب هستند. اول اینکه یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا، ای مومن هرگاه با گروهی از کفار مواجه شدید، اولین چیز اینه که فاثبتوا، ثابت قدم باشید، فرار نکنید، که فراری را و ترسو را خدا دوست ندارد. دیروز خواندیم یکی از اکبر کبائر است که انسان از دشمن بترسد و پشت بده. وقتی که دشمن خداست، در هر معرکه و میدانی باشی، چه جهاد فیزیکی باشی چه جهاد فرهنگی باشی، خدا پیروزت میکنه. فقط ثابت قدم باش، استقامت داشته باش. فثبتوا، ثبات قدمی مراد است. اما ببینید پاها را چی چیزی تثبیت میکنه؟ پاها را دل انسان تثبیت میکنه. دل وقتی که قرص باشد، دل انسان قوی باشد، پاهای انسان نمی لرزد. اما وقتی دل بلرزد، پا می لرزد. به این دلیل خدای عزوجل چیزی را ذکر می فرماید که دل نلرزد. اون چیه؟ واذکروا الله کثیرا. برای ثبات قلب خودتون خدا را زیاد یاد کنید، زیاد ذکر کنید، همیشه به خدا را یاد کنید. خدا را یاد کردن فقط با زبان تأثیر آنچنانی نداره، اجر داره، اما با زبان و دل را تقویت میکنه. پس واذکروا الله این دومین ادب هست. مجاهدین همیشه باید ذکر کنند، همیشه خدا را یاد کنند. کسانی که در میادین مبارزه هستند، هر مبارزه‌ای، مبارزات جهادی، مبارزات اجتماعی، مبارزات سیاسی، لذا اینها باید زیاد خدا را یاد کنند. تا خدا را که یاد بکنیم دو تا اثر هست. یکی این که خداوند به ما ثبات قلبی، که ثبات قدمی هم با ثبات قلبی حاصل میشه میده. دوم خدا زود نصرت میکنه. نصرت خدا در یاد خداست. امروز اگر مسلمان ها در بسیاری از جاها مورد ستم و ظلم واقع میشوند و نصرتی برای اونها نمیبینیم، چون فاصله شون با خدا زیاد شده، فقط عنوان مسلمانی مونده. بعضی از مسلمان ها که با کفار درگیر هستند، گاهی انسان کلیپ ها رو میبینه، فیلم ها رو میبینه، تشخیص نمیده کدوم یک مسلمان کدوم یک کافره.
چون شکلها مثل هم، ظاهر مثل هم، زنهایشون مثل هم، بی‌حجابی هایشون، همه اینها بالاخره با خدا باید باشن مسلمانان. واذکروا الله معنیش اینه که شما اگر میخواهید پیروزی بیاید، واذکروا الله، خدا را یاد کنید. شما از دین فاصله داشته باشید و مثل همون کفار، اونها هم نماز نمیخوانند، شما هم نماز نمیخوانید. اونها هم مشروب میخورند، شما هم اگر مشروب بخورید. اونها هم بی حیایی دارن، بی حجابی دارن، اگر قرار باشه شما هم داشته باشید، چه انتظاری دارید؟ خداوند برای چی شما را کمک بکنند؟ به خاطر فقط همین یک عنوان؟ لذا واذکروا الله، خدا را به کثرت یاد کنید، لعلکم تفلحون، نتیجه هست تا شما رستگار بشید. سوم، و اطیعوا الله و رسوله، خدا را و رسول خدا را در تمام امور اطاعت کنید. دیروز عرض کردم در تمام امور جنگ قوانینی داره. یک کسی که در جنگ است نمیتونه هر کسی را بکشد، به هر کسی تعرض بکند، هر چی دلش میخواد. نه، قانون جنگ بسیار پیچیده است. اونجا باید اطاعت خدا و اطاعت رسول بشه. چهارم، ولا تنازعوا، با هم دیگه اختلاف نکنید. هر یکی از اینها اگر بشه پیروزی نیست. اگر مسلمان ترسو بشه پیروزی نیست. اگر مسلمان خدا را یاد نکنه، ذکر در زندگیش نباشه، پیروزی نیست. اگر مسلمان پایبند شریعت خدا نباشه، اطاعت خدا و اطاعت رسول نباشه، مثل خیلی مسلمانان امروز در دنیا، پیروزی نیست، فقط اسمشون مسلمان هست. اگر مسلمان ها با هم دیگه اختلاف، بعضی جا هستن که مسلمان ها مذهبی هستند، عناوین مذهبی دارند، اما با هم درگیرند. این حرکت اون حزب را میزنه، اون حزب این را میزنه. این که با هم باشن، اینجا هم خدا نصرت خودش را میگیره، پیروزی نیست. اینها اگر باشد پیروزی هست. لذا الله میفرماید ولا تنازعوا، با هم دیگه نزاع نکنید، فتفشلوا، فشل میشید، سست میشید، و تذهب ریحکم، اون هیبت شما، اون شکوه شما از بین میره، اون دبدبه شما از بین میره. حالا دشمن خوب یاد گرفته، دشمن راحت مسلمان ها را، یک گروه را یکی حمایت میکنه، یک گروه را یکی حمایت میکنه. کشورهای اسلامی را ببینید، کشورهای اسلامی همه دندان تیز میکنن بر علیه هم دیگر. اون یکی همه تسلیحات پیشرفته را میگیرد، با دلارهای هنگفتی بهش میده تا به این کشور، از شر این کشور اسلامی محفوظ بمانه، چون اختلاف مرزی داره، اختلاف ارضی داره، اختلاف نمیدونم مذهبی داره. این یکی از اون بلوک دیگه کمک میگیره، برای خودش موشک میگیره، برای خودش تانک و توپ میگیره. لذا فقط مسلمان ها را که اختلاف انداختند، از اون روز دیگه مسلمان ها اون هیبت خودشون را از دست دادند. در مصر یک حکومت اسلامی تشکیل شد بعد از اون رئیس جمهور مخلوعش، انتخابات شد، انتخابات مشروع، اکثریت به یک حزب اسلامی رای دادن، حکومت اسلامی قائم شد. این حکومت را کی از بین برد؟ کشورهای اسلامی از بین بردند. از اون سر دنیا آمریکا و اروپا نیامدن، از این سر دنیا روسیه و چین هم نیامدن، نه بلوک شرق آمدن نه غرب آمدن. همین کشورهای به نام اسلامی، نه کشورهای اسلامی، مردمشون مسلمان هستند اما حکام و نظامشون اسلامی نیست. همین حکام به نام مسلمان بالاخره کودتا را تقویت کردند و بالاخره اونجایی که اسلام داشت شکل می گرفت، از اسلام ترسیدند. پس این نتیجه اختلافات، نتیجه اختلافات که بعد از اون هرج و مرج، بعد از اون بیچارگی هست. لذا الله می فرماید ولا تنازعوا فتفشلوا، فشل میشید، و تذهب ریحکم، اون شکوه شما، اون هیبت و عظمت شما از بین میره. واصبروا، صبر کنید، صبر کنید یعنی همدیگر را تحمل کنید.
ببینید ما هیچ وقت نمیتونیم مثل هم بشیم، چون خداوند سلایق را مختلف آفریده. یه چیزی شما دوست دارید، یه چیزی برادر شما دوست داره که شما دوست ندارید. در یک خانواده این اختلاف سلیقه هست، در میان پیروان یک دین همین اختلاف سلیقه هست. اما این اختلاف سلیقه، اختلاف برداشت ها نباید باعث بشه صبر، باید همدیگر را تحمل کردن. ان الله مع الصابرین، همانا الله عزوجل همراه صابرین هست. ولا تكونوا كالذين خرجوا من دیارهم بطرا ورئاء الناس. الله می فرماید شما نباشید مثل کسانی که خارج شدند از خانه هایشان بطرا، با غرور، و رئاء الناس، و با نشان دادن مردم، یعنی فقط رژه رفتند، مانور رفتند. نشان دادن همینه، غرور از خود نشان دادن. و یصدون، منظور سپاه ابو جهل است. سپاه ابو جهل از اونجا که حرکت کرد از مکه با یک دبدبه، با یک هیبتی، برای چی آمده بودند؟ برای اینکه جلوگیری بکنند راه خدا را، راه ایمان را، راه توحید را. والله بما یعملون محیط، خداوند به اون چیزی که اونها عمل میکردند احاطه کننده هست. فیجازیهم علی اعمالهم. اما اینها وقتی که آمدند شیطان هم با اونها بود. الله می فرماید و اذ زین لهم الشیطان اعمالهم و قال لا غالب لكم اليوم من الناس. همونطور که شیطان در مشوره های اولی بود، در این مشوره های جنگ بدر هم سعی کرد خودش را برساند. او احساس خطر می کرد از اینکه کار دین داره پیش میره و مسلمان ها روز به روز غالب می شوند. لذا کاری کرد که در بدر مسلمان ها شکست بخورند، اما نشد. ابو جهل عرض کردم با 1000 لشکر آمد، اما یک دغدغه‌ای که داشتند از یک قبیله‌ای که با اونها مشکلی داشتند به نام بنو کنانه، از اونها می ترسیدند. اما وقتی که در بدر قرار گرفتند، شیطان، ابلیس به شکل سردار بنو کنانه به نام سراقه بن مالک یا سراقه بن جعشم به شکل او آمد و دست به دست ابو جهل به او اطمینان داد که من هم کمک میکنم شما را. گفت امروز باید شما پیروز بشید. اینها دلشون خوش شد که اون خطر رفت دیگه و بنو کنانه ما را داره حمایت میکنه. و وقتی که صف بستند، صفها را هم ابو جهل و هم این سردار غلابی بنو کنانه هر دو نظاره میکردند، تنظیم میکردند، ترتیب میدادند. اون طرف مسلمان ها صف بسته بودند، اما در مقدم صف مسلمان ها صف فرشتگان بود، همونطور که در قرآن شما خواندید. خداوند هم در سوره آل عمران هم در سوره انفال فرمود که من فرشته فرستادم، انی ممدکم ب1000 من الملائکه مردفین. 1000 فرشته که ردیف صف بستند، تا اینکه ابلیس چشمش به فرشته ها افتاد. جبرائیل امین هم همین جا بود. این بیچاره احساس خطر کرد، دستش را کشید، از دست ابو جهل دستش را کشید و کم کم عقب نشینی کرد. او گفت چه خبر شد؟ گفت انی ارا ما لا ترون. قرآن هم همینه میگه، من چیزی میبینم شما نمیبینید. فرار کرد. اینها روحیهشون ضمن اینکه تضعیف شد، گفتن که این سردار بنو کنانه چقدر ترسو هست، اما خودشون هم روحیه را از دست دادن. این ضربه مهلکی برای اونها بود. الله می فرماید و اذ زین لهم الشیطان اعمالهم. زمانی که تزیین کرد، آراسته کرد برای اونها شیطان اعمال کفری اونها را، در دل اونها وسوسه انداخت، اونها را تشویق بیشتر کرد.
وقال لا غالب لكم اليوم من الناس، گفت امروز از مردم هیچ که بر شما غالب نمیشه. و انی جار لکم، من حامی شما هستم، من معینم، حامی شما هستم، پشتیبان شما هستم. اما فلما تراءت الفئتان، وقتی که دو گروه هم دیگر را دیدند، دو لشکر هم دیگر را دیدند، نکس علی عقبه، پشت سر عقب نشینی کرد، رفت به پشت سرش. و قال انی بریء منکم، او گفت من از همراهی شما بیزارم، از حمایت شما بیزارم. انی ارى ما لا ترون، من میبینم اون چه که شما نمیبینید. انی اخاف الله، از خدا میترسم. لذا گریخت، فرار کرد، ملائکه را دید. والله شدید العقاب، الله سخت عذاب میده. کی را سخت عذاب میده؟ اون کسی که با دوستان خدا درگیر بشه، با بندگان مخلص خدا کسی که درگیر بشه. حالا الله عزوجل بعد از اینکه الله فتح و موفقیت عنایت فرمود، اینجا سرزنش می فرماید، توبیخ می فرماید منافقین را. منافقین می گفتند که نسبت به مسلمان ها چه چیزی باعث شده اینقدر اینها خودشون را به آب و آتش بزنند، به خطر بندازند. اینها فریب خورده هستند. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض، زمانی که منافقان و آنهایی که در دلهایشون مرض نفاق هست، مرض کفر و شرک هست، میگویند نسبت به مسلمان ها غر هؤلاء دینهم، اینا را دینشون فریب داده. ببینید این کلمات امروز هم شنیده میشه. خیلی از مسلمانان ما هستند که الحمدلله توفیق دارند، در دین خدمت میکنند، کار میکنند، وقت میدهند، مال میدند، به تبلیغ میرند، وقتشون را در راه خدا میگذرانند. اما عده دیگه اینها را دیوانه میدانند. این دیوانه هست، همه پولش را کجا مصرف میکنه. برو برای خودت یک ویلای در شمال بگیر، کیف کن. اینطور بعضی هم میگند پولش را کجا مصرف کرده. لذا این گفت اگر خودش توفیقی نداره، اما این گفتنش خطرناکه. این گفتن منافقین است که غر هؤلاء دینهم، اینا را چی فریب داده؟ دین فریب داده. الله عزوجل می فرماید، خدا جواب میده، این فریب دین نیست، این توکل بر خداست. و من یتوکل علی الله، هر کسی بر الله توکل میکند، فان الله عزیز حکیم، همانا خداوند غالب هست و نسبت به اموری که برای اینها انجام میده با حکمت انجام میده. حالا الله عزوجل ذکر میفرماید همین منافقین را، همین کفار را، که اینها وقتی که عذاب برایشون بیاید، عذاب از کجا شروع میشه؟ از زمانی که فرشته مرگ میآید تا برزخ، تا جهنم. ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا، اگر ببینی زمانی که جانهایشان را میگیرد، جانهای کسانی که کفر کردند جانشون را کی میگیرد؟ الملائکه، ملائکه میگیرند. پس ملائکت الموت یکی نیستند، هزاران و میلیون ها هستند. اگر اسرائیل را شما شنیدید، اسرائیل مدیر است، اسرائیل فرمانده است. بعضی میپرسند چطور در یک لحظه اسرائیل اینجا هم مرگ انسان ها را میگیره، از در تهران هم میگیره، در امریکا هم میگیرد، با چه سرعتی؟ اسرائیل دستور میده، هزاران ملائکه، الملائکه جمع آمده. وقتی که این ملائکه میان جان کفار را میگیرند، جان منافقین را میگیرند، با توپ و تشر، با کتک و شتل میزنند، تازیانه میزنند، شلاق میزنند اونها را. اطرافیان نمیبینن ولی خود اونها میبینن. یضربون وجوههم و ادبارهم، میزنند چهره های اونها را، پشت اونها را میزنند. در آیه دیگه هست که چرا میزنند. اخرجوا انفسکم، چون او مبارزه میکنه، او الان متوجه میشه که من تا حالا کفر کردم، تا حالا بر مسیر باطل بودم. وقتی فرشته مرگ را میبینه، کم کم از این دنیا
به اون عالمی که عالم غیب میگوییم به اون عالم میره. اولین چیزی که انسان از عالم غیب مشاهده میکنه فرشتگانی که برای قبض رو آمدن. اینجا دیگه اون غیب چی میشه؟ مشاهده میشه، اون را با چشم میبینه. حالا انسان یقین میکنه که دین خدا حق است، به همین خاطر نمیخواد که جان بده، میخواد بمانه تا توبه بکنه. اما اونها میگن دیر شده. یضربون وجوههم و ادبارهم، پشتشان را میزنن، چهرهشان را میزنن. و در اون آیه دیگه میخوانیم میگه اخرجوا انفسکم، جانت را بده، تحویل بده به ما. و ذوقوا عذاب الحریق، بچشید عذاب سوزان را. این عذاب سوزان چه عذابی هست؟ این عذاب قبر، عذاب برزخ است. در عالم برزخ خدا یکی را با شلاق عذاب میده، یکی را با آتش عذاب میده، یکی را با دره عذاب میده، هر یکی را به یک صورتی عذاب میده. پس عذاب قبر حق از قرآن هم ثابته. بعضی ها که حدیث را قبول ندارن، خودشون را اهل قرآن میدانند، منکر عذاب قبر هم هستن. میگن در قبر، در قرآن ذکر عذاب قبر نیامده. اینها ذوقوا عذاب الحریق در همون قبر هست. چرا؟ ذالک بما قدمت ایدیکم، این به سبب این است که شما در دنیا کارهایی را انجام دادید، دست شما انجام داده. این ظلمی که بر شما هست ظلم خودتون است، خدا ظلم نمیکنه. و ان الله لیس بظلام للعبید، خدا نسبت به بندگان ظلم کننده نیست. کداب آل فرعون، الله میفرماید حالت اینها مثل حالت آل فرعون است و کسانی که قبل از فرعون بودند. اونها هم همین تمرد و سرکشی را کردند، به عذاب گرفتار شدند. کفروا بآیات الله، به آیات الهی کفر کردند. فاخذهم الله بذنوبهم، خدا به سبب گناهان مؤاخذهشون کرد. ان الله قوی شدید العقاب، خداوند قوی هست و سخت عذاب میده. حالا الله عزوجل ذکر میفرماید علت را که چرا اون حالت امنیت تبدیل به عذاب شد، حالت یسر تبدیل به عسر شد. تمام نتیجه عمل کرد خود انسان است. انسان اگر بد نکند بد نمی بیند. انسان اگر ظلم نکند حاکم ظالم بر او مسلط نمیشه. انسان اگر بیبندوباری نکند از رزق خدا محروم نمیشه. اگر در کیل و وزن، در داد و ستد خیانت نکند بازارش کاسد و ورشکست نمیشه. همه این عذاب ها که در حدیث آمده به خاطر اون گناهان است که انسان انجام میده. لذا الله می فرماید ذالک بان الله لم یک مغیرا نعمتا، این به سبب این است که الله عزوجل نیست تغییر بده نعمتی را که انعمها علی قوم، اون نعمتی را که بر قوم نعمت فرموده، انعام فرموده، حتی یغیروا ما بانفسهم، حتی که این قوم خودشون تغییر بدهند آنچه که به اونها هست، به نفس به جانشون هست. یعنی خودشون تغییر بدن، خودشون تمرد میکنن، سرکشی میکنن، ظلم میکنن، عذاب میبینن. و ان الله سمیع علیم، همانا الله عزوجل هر سخن را شنواست و هم هر حالت را داناست. و بعد خداوند نمونه از تغییر بیان میفرماید. حالا نمونه از عذاب خواندیم آل فرعون، دوباره آل فرعون را به عنوان تغییر. قبلا آل فرعون چه وضعیت خوبی داشت، یک قدرتی بود برای خودش، باغ داشت، بستان داشت، ثروت داشت، سرمایه داشت، حکومت داشت، دبدبه داشت. اما این نعمت متغیر شد. ابتدا که برای اونها قحط آمد، برای اونها طوفان آمد، جراد و قمل شما خواندید، ملخ و شپش و غورباغه و خون و اون عذاب ها را که شما خواندید، انواع اون عذاب ها آمد. یسر تبدیل به عسر شد، خوشبختی تبدیل به بدبختی شد. خب اینا چرا آمد؟ به خاطر عمل کرده خودشون. الله می فرماید
كدأب آل فرعون، این نمونه تغییر مثل حالت آل فرعون والذین من قبلهم، کسانی که قبل از فرعون بودند، کذبوا بآیات ربهم، آیات رب را تکذیب کردن، فاهلکناهم، الله می فرماید ما اونها را هلاک کردیم به سبب گناهانشان، و اغرقنا آل فرعون، آل فرعون را ما غرق کردیم، و کل کانوا ظالمین، همه این مشرکان و کافران که اگر نابود شدند از بین رفتن به خاطر اینکه ظلم کردند. اما بزرگترین ظلم شرک، ان الشرک لظلم عظیم. حالا خدای عزوجل برای این نوع کفار، ظالم ها، مشرک ها، منافق ها یا عهد شکن ها سرزنش بیان می‌فرماید. ان شر الدواب، همانا بدترین موجود زنده، بدترین موجود که عرض کنم چارپا هست، به اصطلاح دو پا هست، عند الله، نزد خدا کدومه؟ الذین کفروا فهم لا یؤمنون، آنهایی که کفر کردن، البته این الذین کفروا خاص هستند، فهم لا یؤمنون، اونها ایمان نمی آورند. منظور از اینها یهودی ها هستند. یهودی ها ببینید قبلا به پیغمبر ایمان داشتند. چه ایمانی؟ همین ایمان اجمالی گفتم، پیغمبر آخر الزمان در همین شهر مدینه یثرب میاد، اینا از شام بلند شده بودند به استقبال پیغمبر اینجا آمده بودند، پدرانشون نه خودشون، چند نسل جلوتر، چون در کتابهای خودشون خوانده بودند که آخرین پیغمبر هجرت میکنه، یثرب میاد، بهترین انسانها اونهایی هستند که از او را یاری کنه. بالاخره رسول الله آمد، اینها گرفتار تعصب شدن، گفتن چرا ایشون از ما نیست، از بنی اسرائیل نیست، از فرزندان اسماعیل هست و از فرزندان اسحاق نیست، خلاصه تعصب قومی، تکبر. اما بعداً با رسول الله عهد کردند که ما با همدیگه پیمان داریم، به همدیگه خیانت نمی کنیم. زمانی که مشرکین آمدند و مدینه را محاصره کردن در جنگ احزاب و خندق، اینا عهد را شکستن. اینا فکر کردن دیگه کار مسلمان یک سره شد. مسلمان عددی نبود، 1000 2000 بیشتر نبود، 12000 نفر آمده بود، مدینه را کامل محاصره کرده بود، هیچ جای فرار نبود. لذا یهود قریظه هم چیکار کردند؟ دست دادن به اونها، پیمان را با رسول الله شکستند. الله می فرماید الذین عاهدت منهم، این کفار منظور چی کفاری هستند؟ آن کفار بنو قریظه که شما با اونها عهد کردید، ثم ینقضون عهدهم فی کل مره، هر بار اینها عهد را میشکنن. قبلا بنو نذیر شکست، قبل از اون بنو قینقاع شکست، حالا نوبت اینها. یهود قوم عهد شکنی هستند و هم لا یتقون، اونها از پیامد سوء عهد شکنی نمی ترسند. لذا خداوند میفرماید فاما تثقفنهم فی الحرب، ای پیامبر عظیم الشأن من، اگر یافتی اونها را در جنگ، یعنی با اونها جنگیدی، فشرد بهم من خلفهم، عبرت بده به وسیله اینها پشت سری هایشون را، اونهایی که بعداً میان، لعلهم یذکرون، تا که پند بگیرند. و رسول الله هم عبرت داد. در سوره احزاب انشاءالله میخوانیم که آخر وقتی که مشرکین و قریشی ها و بقیه یهود خیبر اونها فرار کردند و رفتند، اینجا بنو قریظه ماند. بنو قریظه را رسول الله محاصره کرد. آخر بنو قریظه گفتند که ما تسلیم میشیم، هر تصمیمی که برای ما بگیرد. ولی حضرت سعد که از انصار بود و قبلا با اینها حلیف بود، با اینها هم پیمان بود، سعد هم زخمی شده بود و بد جوری عصبانی برای یهود بود که پیمان را شکستند. لذا اینا گفتن هر چی سعد فیصله بکنه. رسول الله فرمود برین سعد را بیارین. سعد در دستش تیر خورده بود و خونریزیش هم شدید بود، ضعیف شده بود، چند روز بود تیر خورده بود. سعد را برای قاطر آوردند. اینجا که آوردند فرمودند رسول الله که فیصله شما چیه؟ هر چی شما بگی ما عمل میکنیم. اونا شما را حکم و داور قرار دادند، ما هم شما را حکم و داور قرار میدیم. حضرت سعد گفت یا رسول الله، داوری من این هست که زنها و بچه هایشون را اسیر بگیرید،
مردار همه را از دم تیغ بگذارانه، همه را بکشید. این هست فشرد بهم. یک امیر اختیار داره در جنگ هر کاری میکنه. اینها بالاخره چند بار پیمان شکسته بودن تا آینده یک یهودی بلند نشه و پیمان شکنی نکنه. لذا رسول الله دستور داد فرمان سعد را اجرا کنید. حدودا 600 نفر را از یهودی های بنو قریظه بردن بیرون مدینه، 10 نفر بردن سرهایشون را زدند. لذا الله می فرماید فشرد بهم من خلفهم. این یهودی هست که شما هر جا خواندید که هر جا پیمان میشکنه خدا ذلیلش میکنه، اینجا ذلیل شدند. فشرد بهم من خلفهم، درس بده، عبرت بده به وسیله اینها، اونایی که پشت سر میاین، لعلهم یذکرون، تا پشت سر اینها پند بگیرن. و اما تخافن من قوم خیانتا، اما در باب خیانت خداوند یک قانون دیگه فرمود. هرگاهی که شما از یک قوم احساس خطر کردید، یه وقت اینا خیانت نکنند، از پشت به ما حمله نکنند، شبیخون نزنند، پس شما پیشاپی شما خیانت نکنید، ولی به اونها اعلام کنید که از این به بعد بین ما و شما عهدی نیست، ما به شما اعتماد نداریم. اعلام بکنید. و اما تخافن، اگر ترسیدید از قومی خیانتا عهد شکنی را، فانبذ الیهم علی سواء، بینداز بسوی اونها عهدشون را برابر، یعنی بگو دیگه عهدی نیست، شما خیانت نکنید، چون ان الله لا يحب الخائنین، خداوند خیانت کنندگان را دوست ندارد. هر کسی که خیانت بکند، نقض عهد بکند، خدا او را دوست ندارد. آیات مبارکه سوره مبارکه انفال بیشتر در رابطه با جریان بدر هست و اتفاق و حادثه بزرگ بدر هست که خداوند تعالی در اون روز تاریخی برای اولین بار در تاریخ اسلام، چون اولین معرکه بود، اولین درگیری بود، اولین برخورد بود، برای اولین بار ضربه بسیار مهلک و کمرشکنی به کفر و لشکر کفر وارد کردند. همونطوری که در درس گذشته عرض کردم و ذکر شد، کفار چنان شکستی خوردند که اصلا انتظارش را نداشتند، با وجود اینکه جمعیت اونها 3 برابر جمعیت مسلمانان بود و با وجود اینکه اونها از نظر اسلحه اون زمان قابل مقایسه با مسلمانان نبودند، مسلمانان چیزی نداشتند، کفار همه امکانات را داشتند، اما 70 نفرشان، اون هم 70 نفر از شخصیت‌های مهمشان کشته شدند و 70 نفر دیگه هم از شخصیت‌هایشان که بعضی ذکرشون میآید اسیر شدند و بقیه پا به فرار گذاشتند. حالا این آیات در رابطه با اونهایی هست که در رفتند، اونهایی که فرار کردند. الله عزوجل می فرماید اینها فکر نکنند، این کسانی که کفر کردند و گریختند و در رفتند، اینا فکر نکنند که در آینده می توانند ما را عاجز بکنند. معنیش اینه که این یک درسی هست برای اونها، یک گوشمالی هست برای اونها. اگر از کفرشان بر نگردند، اگر از شرکشان بر نگردند، اگر از تمرد و سرکشی مزاحمت مسلمانان اگر بر نگردند، خدا می فرماید که در آینده هم ضربه های مهلکی می خورند. چنانچه افرادی از کفار، افرادی از مشرکین که در جبهه های بعدی شرکت کردند، همین ذلت و همین خاری را دیدند. در خندق اینها آمدند، در خندق مدینه را محاصره کردند، به گمان خودشون کار را یکسره کردند. 12,000 نفر از تمام اطراف و اکناف جمع کردند
لشکر مسلمانان 1500 تا بیشتر نبود. لذا مدینه را از 4 طرف محاصره کردند و تنها چیزی که مانع ورود مدینه بود دیگه مسلمانان نه اسلحه‌ای داشتند نه قدرت دفاعی داشتند. همون خندق‌ها را و چاله‌ها را حفر کرده بودند، زده بودند، همین چاله‌ها مانع بود و اونها محاصره کرده بودند و منتظر بودند که کی فرصتی بشه حمله بکنند. خدای تعالی چنان طوفانی آورد، چنان یخبندانی آورد که آخر بعد از 1 ماه اونها تاب نیاوردند، پا به فرار گذاشتند. دوباره خدای تعالی کمرشون را برای همیشه شکست که بعد از اون مکه فتح شد. مکه که فتح شد دیگه تار و مار شدند، یا کشته شدند یا مسلمان شدند یا فرار کردند رفتند جاهای دیگه، مثل ابو عامر که خواندیم کجا رفت به شام رفت. لذا الله می فرماید ولا یحسبن الذین کفروا سبقوا، گمان نکنند کسانی که کفر کردند سبقوا، اونها پیشی میگیرند، اونها دستشون جلوتر میفته. انهم لا یعجزون، همان اینها نمیتونن ما را عاجز کنند، نمیتوانند ما را ناتوان بکنند که نتوانیم اونها را مؤاخذه بکنیم. مؤاخذه ایشون میکنیم، دیر یا زود به وقت اینها مؤاخذه میشوند. اما اینجا خدای تعالی به مسلمانان هم یک قانون دیگری برای مسلمانان بیان میکنه. در این صورت قوانین جهاد هم خواندیم. یک قانون دیگری که خلاصه این قانون اینه که شما همیشه توکلتون به ذات پروردگار باشه، ولی از اسباب هم کار بگیرید. این نیست که با دم و چوف جلو برید و اینطور هم نیست که شما بدون امکانات بگید ما توکل کردیم. بنده قبلا خدمت شما عرض کردم که معنای توکل را اونهایی که فکر میکنند از اسباب استفاده نکنند، مثلا برای مریضی از دکتر و از درمان استفاده نکنند، برای رزق و روزی از کار و بار استفاده نکنند، دست بالای دست بذارند، اینا معنای توکل را نفهمیدن. معنای توکل این نیست. معنای توکل اینه که اسبابی که خدای تعالی اون اسباب را برای هر چیزی درست کرده، انسان به اون اسباب متوسل بشه ولی اعتمادش به ذات الله باشه. بگه که این اسباب را خدا درست کرده، اگر خدا بخواهد در قالب این اسباب مشکل من حل میکنه، مریض من شفا میده، به من رزق میده، این کار را برای من آسان میکنه. لذا توسل به اسباب مهم است. اینجا همین بحث. خداوند تعالی میفرمه برای آینده جهاد شما آمادگی بکنید، اسلحه‌ای که لازم است جمع بکنید، سواری که لازم است شما اون سواری را داشته باشید، به فکر اینها باشید. لذا این قانون برای مسلمانان بسیار مهم است. و اعدوا لهم ما استطعتم، ای مسلمانان، ای بندگان مؤمن من، شما آمادگی کنید برای این کفار تا جایی که می توانید. ما استطعتم، هر اندازه که استطاعت دارید، هر اندازه که می توانید چیکار کنید؟ من قوت و من رباط الخیل، آنچه که می توانید از قوت، مراد از قوت اینجا اسلحه هست، و من رباط الخیل، رباط خیل یعنی بستن اسبها، سواری ها هست. حالا در اون زمان بهترین سواری برای جهاد اسب بود بر اساس شرایط اون زمان، و بهترین اسلحه برای جنگ یا شمشیر بود، یا نیزه و سرنیزه بود، یا تیر و کمان بود. خب مؤمن باید فراست داشته باشه. الان معنیش این نیست که شما شمشیر خریداری بکنید، شما نیزه بگیرید، شما اسب بیارید برای لشکر و ارتش خودتون اینها را جمع کنید. نه، اون چیزی که نیاز امروز است، اون چیزی که در دنیای امروز از نظر اسلحه تسلیحاتی حرف اول را میزند، این وظیفه مسلمانان است. اگر مسلمانان نیت جهاد دارند، اگر در آینده میخواهند از دین دفاع بکنند، از اسلام و کیان اسلامی دفاع بکنند، از مظلومین عالم دفاع بکنند، لذا مسلمان ها باید به فکر
این اسلحه هر چی که اسلحه پیشرفته تر باشد، مثلا اسلحه پیشرفته امروز موشک ها هستند، هواپیماهای جنگی هستند، تانک های زرهی و نفربر هستند و سلاح های مدرن هستند. عرض کنم خدمت شما این پهپادها هستند یا سواری هایی که امروز استفاده میشه. اینها را باید مسلمانان، اونی که مدرن تر هست، اونی که پیشرفته تر هست، اونی که قوی تر هست، مسلمان باید آماده بکند. پس این برای جهاد است. اما خدمت شما نکته دوم که خیلی اهمیت داره و آویزه گوش قرار بدید و بر صفحه دل بنویسید، این هست که جهاد برای کشت و خونریزی نیست. بارها این را گفتیم، جهاد برای این نیست که بکشیم و بریم جلوتر، بلکه همینجا خدای تعالی فرموده این اسلحه را داشته باشید، نگفته بریم بجنگید، بکشید، بزنید. ترهبون به عدو الله و عدوکم، یعنی رعب شما بر دشمن باشد. اگر دشمن تسلیم کار نداره، شما هم لازم نیست بزنید. ما وقتی که این سلاح را داشته باشیم، ما وقتی که مجهز به این تجهیزات باشیم، دشمن خودش میترسه، دشمن میدونه که اگر اون تعرضی بکند خیری نیست برایش، خود به خود جنگ نمیشه. یعنی همین آمادگی باعث میشه که یه رعبی، یک عرض کنم هیبتی از شما مسلمانان، از سپاه مسلمان، میگه ارتش فلان کشور خیلی مجهز است، خلبانهای بسیار ماهری دارد، هواپیماهای بسیار پیشرفته دارد، موشکهای بسیار خوبی دارد. خب همین هیچ کافری، هیچ ظالمی دیگه تعرض نمی کند، همین باعث رعب میشه. پس سلاح و جمع کردن سلاح برای این نیست، اما وقتی که نیاز شد، عرض کردم دفاع میکنیم، اما به این نیت که به وسیله این ما اینها را از بین ببریم، نه. در اسلام عرض کنم که جلوتر هم میخوانیم، اگر کفار مثل به قول مردم عوام مثل بچه آدم سر جایشون بشینن، ما هم با اونها جنگ نداریم. اگر اونها بگن ما صلح میکنیم، ما هم جنگ نمیکنیم، ما هم صلح میکنیم. دین اسلام اونطوری که معرفی کردند دین خونریزی نیست، دین خشونت نیست. اینا نفهمیدن. آیات را خودتون نگاه بکنید، بعضی ها فقط همون آیاتی که در عین جنگ خدا دستور میده و قاتلوهم حیث ثقفتم، وقتی که جنگ و درگیری شروع شد هر جا دیدید بزنید، همین آیه را میخوانه که اسلام میگه هر جا کافر را دیدید بزن. خب اون کافری است که داره با تو جنگ میکنه، خب اونجا هر عاقلی دشمن خودش را دیگه مجال نمیده، هر جا ببینه میزنه، برایش سنگر میبنده، برایش کمین میکنه. اما اگر کافرها انسان باشند، ظلم نکنند، ما قبلا عرض کردیم برای اینکه مسلمان بشن مجبورشون نمی کنیم. ایمان یه چیزی قلبی هست، یه چیزی درونی هست. درونی کسی را نمیتوانی با تمام دنیا عوض کنی. برای ایمان و اسلام تشویق، ترغیب، تبلیغ اون راه هست. چرا؟ اما اگر کسی جلوی تبلیغ را بگیرد، اونجا دیگه جهاده. جلوی تعلیم دینی را بگیرد و بگوید نمیگذاریم، آزادی را از ما سلب بکنند، اون وقت جهاده. ولی بدون اون الله عزوجل میفرماید این اسلحه را، این سلاح مدرن را و من رباط الخیل، این مرکب و سواری پیشرفته را جمع کن. چرا؟ ترهبون به عدو الله و عدوکم، به وسیله این بیم بدهید، بترسانید، به وحشت بیندازید دشمنان خدا را و دشمنان خودتون را، اینها را بترسانید. و آخرین من دونهم، دشمنان تنها این ابو جهل و ابو لهب نیستند. خداوند عزوجل پیشگویی میفرماید و آخرین من دونهم، تنها دشمنان شما اینها نیستند، دشمنان دیگر علاوه از اینها، بغیر از اینها. اهل تفسیر میگویند اشاره به
جنگ هایی که در آینده با ابرقدرت های جهان مثل ایران و روم هست، اون جنگ ها اشاره هست که اینها در حیات رسول الله صلی الله علیه و سلم نشد. عمده این جنگ ها که بعدا اتفاق افتاد، دو تا ابرقدرت اون روز را به زانو در آورد. همین جماعت مختصر مؤمن مخلص به زانو در آوردن این دو تا ابرقدرت را، هم ایران فتح شد هم روم فتح شد. اینها در زمان خلفای راشدین، بالخصوص بخشی در زمان ابوبکر صدیق، اونایی که بلاد نزدیک بلاد حرمین، و بعد بیشترشون در زمان سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه و در زمان سیدنا عثمان. در زمان این سه تا خلیفه راشد بالاخره تمام دنیا به زانو افتاد، تمام کفر به زانو افتاد، نه مجوسی ماند، نه یهودی، نه مسیحی، همه ورشکست شدند، همه بالاخره بلادشون فتح شد. در زمان سیدنا علی رضی الله تعالی عنه متاسفانه مقدار اختلافات پیش آمد که کار به پیش نرفت، ولی در زمان این سه تا خلیفه تمام بلاد فتح شدند. لذا الله به اونها اشاره می کند که ای مسلمانان به فکر قدرت تسلیحاتی باشید که در آینده هست، و آخرین من دونهم، اقوام دیگری بجز اینها هست، لا تعلمونهم الله یعلمهم، شما اونها را نمیدانید، الله اونها را میداند. الله در نظر داشت. این نکته را هم خدمت شما عرض کنم، گرچه جزء بحث نیست، که الله تعالی این اشاره که می کند اونها را هم در نظر داشته باشید. معلوم میشه الله که عالم الغیب هست. الله عزوجل گویا با این آیه تایید می کند خلافت خلفای راشدین را، چون اون چی که در این آیه اشاره شده در زمان خلفای راشدین اتفاق افتاد. در زمان این بزرگواران الله عزوجل اون معرکه ها را پیش برد. لذا الله می فرماید لا تعلمونهم الله یعلمهم، شما اونها را نمیدانید، الله میداند. اما برای جهاد تنها جنگ و تنها اسلحه و تنها نبرد در جبهه کفایت نمیکنه، پشتیبانی مالی هم میخواد. لذا الله تعالی مسلمانان را، مؤمنان را تشویق میکنه. مسلمان باید همیشه، بنده قبلا عرض کردم، کسی که اگر بمیرد از این دنیا برود و اصلا نه فکر جهاد در ذهنش باشه، نه به مجاهدین کمکی بکند، اون موتش موت جاهلیت است. حداقل در دل تک تک ما باید اراده جهاد باشد که اگر خدای ناکرده شرایطی پیش آمد که ما باید از کیان مسلمانان، از ننگ و ناموس باید دفاع بکنیم، باید بجنگیم، خون هم لازم باشه، جان هم لازم باشه، باید بریم. و دوم مال برای جهاد. هر جا که احساس میکنیم واقعا این گروه داره میجنگه، حالا بسیاری از مجاهدین در دنیا دارند روز بروز ضعیفتر میشن به خاطر اینکه مسلمانان از نظر مالی، ساپورت مالی احساس مسئولیت ندارند. باید به هر طریقی شده به اینها کمک بشه. این مسلمانانی که دارن از خودشون دفاع میکنند، بسیاری از مسلمانان هستند در فلسطین، در کشمیر، در میانمار، در کشورهای مختلف. اینها باید بقیه مسلمانان به فکر باشند و اگر کسی به فکر کمک به اینها باشد و جستجو بکند، دنبال بکند، راه را خدای عزوجل فراهم میکند. لذا الله می فرماید و ما تنفقوا من شیء فی سبیل الله، آنچه که شما خرج میکنید از هر چیزی در راه الله، مثلا اسلحه میخرید، کمک مالی میکنید، یوفى الیکم، کامل به شما از سوی خدا برگردانده میشه، و انتم لا تظلمون، هم مال شما را خدا به شما برمیگرداند و هم شما مورد ظلم واقع نمیشد، یعنی در ثواب شما هم کمی نمیاد. این نیست که بالاخره 100 میلیون خرج کردی،
خدا دوباره 100 میلیون را بهت داد دیگه اجری برات نیست، نه اجری هم 100 میلیون هم برات هست. خدا بهت برمیگرداند و انتم لا تظلمون، از نظر ثواب هم به شما هیچ کمبودی نخواهد بود. و این جنحوا للسلم فاجنح لها و توکل علی الله. همین حالا خدمت شما عرض کردم که جهاد برای خونریزی نیست، جهاد برای این نیست که بالاخره ما خشونت بکنیم، ما ناامنی ایجاد بکنیم. جهاد برای این هست که جلوی فساد گرفته بشه، جهاد برای این هست که جلوی ظلم گرفته بشه. اگر جهاد نباشد زورگویان، ستمگران، دیکتاتورها بر مظلومین ظلم میکنند، ستم میکنند. لذا تا زمانی که اونها بر همون غرور و تکبر خودشون هستند، تا زمانی که اونها ظلم میکنند، تا زمانی که اونها به اشغال ادامه میدهند، تا زمانی که اونها دیکتاتوری میکنند، مسلمانان باید در مقابل اونها بایستند. اما زمانی که اونها به صلح تمایل نشان دادن، خب تمایل به صلح معنی اینه که حقوق را باید تمام بدن، تمام و کمال، نسبت به مسلمانی ظلم نشه، ستم نشه، حق هر یکی بهش داده بشه، اون چیزی که لازم هست باید انجام بشه. اون وقت ما هم دردسر نداریم بجنگیم. اگر اونها آمدن و آماده صلح شدن، عرض کردم با زور ما مسلمانشون نمی کنیم. مسلمان کردن اون فقط با تشویق، با ترغیب. هر کسی پذیرفت، هر کسی نپذیرفت جواب خدایش را خودش بده. اما جنگ به این خاطر نه. به این خاطر اینجا این آیه بعدی هست که ای مسلمانان و این جنحوا للسلم، اگر اونها تمایل به صلح نشان دادند، ای پیامبر، اینجا خطاب به پیامبر است، اگر اونها به صلح تمایل نشان دادند فاجنح لها، شما هم تمایل نشان بده. خب این احتمال هست، این احتمال هست که اونها در واقع بخوان فریب بدن ما را، بخوان از پشت خنجر بزنن. خدای تعالی می فرماید برای اینم پروا نکن و توکل علی الله، تو صلحت را بکن و بر خدا توکل کن. اگر او این کار را بکند ضربهش را می بیند. چنانچه در حدیبیه مشرکین با رسول الله صلی الله علیه وسلم صلح کرده بودن برای چند سال؟ برای 10 سال. تا 10 سال جنگ نمی کنیم، اما بعد از 1.5 سال خیانت کردند، به حلفای مسلمانان به بنو خزاعه حمله کردند. اونا دیگه دلجم بودن، کسی با ما کار نداره، شبانه حمله کردند، بسیاری از مردان اونها را کشتند. اونا خدمت رسول الله رفتند، یا رسول الله ما حلیف شما، ما هم پیمان شما، ما را کشتند، شما چرا از ما دفاع نمی کنید؟ لذا رسول الله فرمود که اونها الان که پیمان را شکستند، ما هم به سراغشون میریم. آن حضرت رفتند، این سبب فتح مکه شد. وقتی تشریف بردن دیگه مکه سقوط کرد. بنابراین اگر کسی اراده خیانت داشته باشد، با شما به ظاهر صلح میکنه اما میخواد ضربه را بزنه، اون ضربه نمیزنه، ضربه میخورد. و توکل علی الله معنیش اینه که اگر او در صدد عرض کنم که توطئه هست، شما پروا نکن، شما توکلت را بر خدا بکن، چشمات را باز بکن، هوشیار باشید، بیدار باشید، مواظب باشید. انه هو السمیع العلیم، چون خداوند هر سخن را شنواست، از هر اراده و نیت و توطئه آگاست، میدوند. و این یریدوا ان یخدعوک، اگر آنها بخوان شما را فریب بدهند، فإن حسبك الله، خدا شما را کافی است. هو الذی ایدک بنصره و بالمؤمنین، خداوند اون ذاتی است که شما را تایید میکنه با نصرت خودش و به وسیله مؤمنین. خدا شما را، خداوند 2 چیز را به عنوان حمایت رسول الله میگه. ببینید همیشه موفقیت در این است، یک رهبر، یک کسی که میخواهد در مسیر زندگی موفق بشه، یک حاکم، یک رهبر دینی، یک عرض کنم که امیر مسلمان، اگر میخواد موفق بشه باید این 2 چیز را داشته باشد، یکی خدا را، یکی مردم را. خدا و مردم.
ببینید خداوند عزوجل میفرماید ای پیامبر شما را کمک میکنه، تایید میکنه. هو الذی ایدک بنصره، خداوند اون ذاتی هست که شما را تایید میکنه با یاری خودش، با نصرت خودش. پس خدا را در کنار داشته باش. دوم و بالمؤمنین، به وسیله مؤمنین، پس مؤمنین را در کنار خودت داشته باش. هر کسی این دو چیز را از دست داد، خدا را از دست داد و ملت را از دست داد، اون دیگه خار و زبونه. اون امروز نه فردا شکست میخوره، اون تار و مار میشه. لذا این دو چیز باید مد نظر باشد. و الله عزوجل چیز دیگه که سبب نصرت میشه اینه که این مؤمنین با هم وحدت داشته باشند، با هم همدل باشند. اگر تفرق باشد، اگر اختلاف باشد، اگر دلها از همدیگه دور باشد، هم کمک خدا نخواهد آمد. ببینید تا زمانی که مسلمانان به جان هم بیفتند، همدیگر را بکشند، همدیگر را از بین ببرند، برای همدیگه مشکل ایجاد بکنند، منتظر نباشند که کمک خدا بیاد. خدای عزوجل دوست دارد بندگان او با همدیگه به تعبیر عموم مردم شیر و شکر باشد، دلها با همدیگه نزدیک باشد، با همدیگه الفت و محبت باشد، خیرخواهی همدیگه باشد، در دل شقاق و نفاق و دو دستگی و کینه و اینها نباشد. اینا را خدا برای بندگانش دوست ندارد. لذا معنای این آیه این هست، من بعضی جاها پرانتز باز میکنم تا بالاخره ما بیشتر بفهمیم، با شرایط خودمون تطبیق بدیم. معنای این آیه این هست که اگر میخوایم محبوب خدا بشیم، حتی الامکان بین خودمون، اینهایی که بندگان خدا هستن، بین خودمون اختلاف داشته نباشیم. حالا سلیقه ها مختلفه. شما را خدای تعالی یک سلیقه داده، به رفیقتون، به برادرتون یک سلیقه داده. در یک خانواده چند تا برادر و خواهر هستند، هر یکی یک روحیه داره، هر یکی یک سلیقه داره، باید هم دیگر را تحمل کنند. در یک محله چند تا مسلمان هستند، باید هم دیگر را تحمل بکنند. در یک شهر چندین قبیله زندگی میکنه، باید این سعه صدر و وسعت دید را داشته باشند، هم دیگر را دوست داشته باشند. و الله عزوجل یکی از امتیازات صحابه را که ذکر می‌فرماید که سبب تایید خدا همین چیز هست، اینه که با هم دیگه الفت داشتند. قبل از اسلام اوس و خزرج با هم دیگه چطور بودند؟ صدها نفر از هم دیگه کشته بودند و این جنگی که بین اونها بود چندین سال بود قبل از اسلام که این جنگ را با هم دیگه داشتند. اما وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند، اولین کاری که کردند، اولین اقدامی که در مدینه کردند، بین اینها صلح و آشتی ایجاد کردند. اینها را در کنار هم قرار داده. اینها چنان با هم دیگه محبت داشتند، چنان هم دیگر را دوست داشتند که معلوم نمیشد این اوسی هست یا خزرجیه. لذا ما هم در محیطی که زندگی میکنیم، محیط ما قبیله‌ای است، عشیره‌ای است، قومی است، طایفه‌ای هست. باید این اقوام، این طوایف، این سرداران، این معتمدین با هم دیگه محبت داشته باشند. هر جا اختلافی هست، همه باید بلند بشن اون اختلافات را حل کنن. وقتی که اختلافات حل بشه، کینه ها دور بشه، دلها به هم دیگه نزدیک بشه و خدا کمک هم میکنه. هر کسی که واقعا بدون غرض، صادقانه، مخلصانه قدم بردارد، موفق میشه، خدا کمکش میکنه، همونطور که رسول خودش را کمک کرد. و در این آیه خدا اون تصویر را ذکر میکنه، چه تصویری ایجاد شد، چه محبتی ایجاد شد. لذا هر کسی که اقدام بکنه خدا کمکش میکنه و این اقدام مثل اون اقدامی است که رسول الله انجام داد. لذا چیز دیگری که سبب نصرت میشه این زدودن اختلافات است، از بین بردن اختلافات است. الله می فرماید و الف بین قلوبهم، بین مسلمانان، بین یاران تو، بینش پروانه های شمع نبوت، الله عزوجل الفت ایجاد کرد. نه الفت ظاهری، بعضی با همدیگر تعظیم میکنن ولی تا از همدیگر جدا میشه همدیگر را نفرین میکنند، بد و بیرا میگویند.
این هم به درد نمیخوره. ما با هم بگیم ما با هم متحدیم ولی دلها از هم دیگه دور باشد، این کسی که دلش مریض باشد هیچ وقت دلش خوب نمیشه. الله تعالی نمیگوید بین اجساد اونها، ابدان اونها خدا نزدیکی کرد و الف بین قلوبهم، چون قلب به دست الله است و خدا نگاه میکنه که واقعا اگر نیت خیر باشد قلبها را به هم دیگه نزدیک میکنه. و الف بین قلوبهم، الله بین قلوب آنها الفت ایجاد کرد. لو انفقت ما فی الارض جمیعا، اگر خرج کنی تمام آنچه که در زمین هستند، ما الفت بین قلوبهم، شما الفت ایجاد نمی کنی بین دلها. دل با پول درست نمیشه، دل با فشار حکومتی هم درست نمیشه. بعضی وقتها هستند که میگویند باید به زور اینها را صلح بدید. نه، دل اینها با محبت، با تشویق، با ترغیب، با رسوندن پیام خدا و رسول خدا. لذا الله می فرماید لو انفقت ما فی الارض جمیعا، اگر خرج کنی تمام آن سرمایه هایی که در زمین است همگی را، ما الفت بین قلوبهم، شما الفت ایجاد نمی کنی بین قلب های اونها، ولکن الله الف بینهم، اما این الله است که بین اونها الفت ایجاد کرد، دلها را به هم نزدیک کرد. ان الله عزیز حکیم، خداوند غالب است، هر کاری میتواند بکند، آنچه که میکند از روی حکمت میکند. کار رب با حکمت است، بدون حکمت نیست. حال الله عزوجل بعد از اینکه شرایط آماده شد، مسلمانان با هم متحد شدند، حالا به پیغمبر میگه، باز همون اصلی که بیان کردم، خدا و مردم. یا ایها النبی حسبک الله و من اتبعک من المؤمنین، ای پیامبر این دو قدرت را داشته باش پیروز میدانی. حسبک الله، الله تو را کافی است، خدا را داشته باش. انسان هر کسی میخواد در زندگی موفق بشه باید خدا را داشته باشد، از خدا فاصله نگیرد، معصیت نکند، خدا را ناراضی نکند. حسبک الله، این اصل اول است. و دوم و من اتبعک من المؤمنین، اونهایی که تو را پیروی کردن از مؤمنین، اینها هم تو را کافیند، اینها هم کفایتت میکنند. پس اگر خدا باشد و مؤمنین باشد کار شما به پیش میرود. اما نباید اینها را از دست بدیم. به همین دلیل بنده قبلا هم عرض کردم، هر حکومتی که میخواد موفق بشه، میخواهد که دوام داشته باشه، میخواهد که عدالت را برقرار بکند، این دو اصل را باید نصب العین خود قرار بده، دستور العمل حکومت خود قرار بده، خدا و ملت. نه خدا را ناراضی کند، چنان قوانین اعمال کند، چنان مسائل ایجاد کند، چنان ظلمی به راه بیندازد که خدا برنجد. اگر خدا برنجد کمر میشکند. و هم ملت را نباید ناراض بکند، حق ملت را نباید ضایع بکند، حق ملت را نباید پایمال بکند. پایمال اگر بشه هم خدا ناراض میشه، هم ملت اون وقت دوامی نخواهد بود، اون وقت سقوط هست، اون وقت باید رفت. لذا الله تعالی این دو اصل واقعا مهم هستند. حسبک الله و من اتبعک من المؤمنین. اما اینجا بعضی ها یک تفسیر دیگه نقل کرده، این تفسیر از علامه ابن تیمیه منقول است. ایشون ماشاءالله چون که بسیار ذهن توحیدی دارد، میفرماید من اتبعک من المؤمنین عطف است بر کاف حسبک. میگوید ای پیغمبر، ترجمه اینطور میشه، ای پیغمبر خدا شما را هم کافی هست و خدا من اتبعک من المؤمنین، مؤمنین را هم کافی است. یعنی شما را هم خدا کمک میکنه، مؤمنین را هم خدا کمک میکنه. به این معنی است. این تفسیر هم درستیه، تفسیر توحیدیه، واقعا هم پیغمبر را خدا کمک میکنه هم مؤمنین را. اما سیاق آیه را وقتی نگاه میکنی اون تفسیر اول درسته. یعنی من اتبعک من المؤمنین عطف است بر لفظ جلاله الله
عطف است بر فاعل. ای پیغمبر دو اصل تو را کافی هست، یکی خدا یکی مردم. خب این تفسیر را از کجا ترجیح میدیم؟ وقتی نگاه میکنیم به ما قبل آیه خدا چی فرمود؟ هو الذی ایدک بنصره و بالمؤمنین. اونجا که واضح است خدا اون ذاتی است که هم تو را یاری کرد. تو را یاری کرد به وسیله چی چیزی یاری کرد؟ بنصره امداد غیبیش و بالمؤمنین به وسیله بندگان مؤمنش. پس ببینید کافی هست، خدا و مؤمن کافی هست. پس عطف است بر لفظ جلاله الله، یعنی بر فاعل. یا ایها النبی حرض المؤمنین. اینجا خداوند عزوجل به پیامبرش میگه که بعد از اینکه اسباب جهاد را، آلات جهاد را آماده کردید، مسلمانان را بر جهاد تشویق بکن. الله تعالی از بندگانش انتظار دارد. قبلا خدمت شما عرض کردم جهاد برای جلوگیری ظلم، برای دفع فساد. اگر دشمنان ظلم نکنن، فساد نکنن، صلح بکنن، صلح باشه. اما اگر ظلم بکنن، مسلمان باید اینقدر غیرت داشته باشه که یک مسلمان چندین کافر را جواب بده. چرا؟ چون کافر می جنگد به خاطر دنیای خودش می جنگد، به خاطر مادیت، هیچ اعتقادی ندارد، هیچ باوری ندارد و اگر کشته بشه برای او بیچاره واویلا هست طبق اعتقاد خودش. اما مسلمان نه، مسلمان برای رضای خدا، برای منافع خودش نه، برای منافع عامه، برای دفع ظلم، این انگیزه هم خیلی مهم است. برای جلوگیری از فساد، برای اینکه عدالت حاکم بشه، برای اینکه بر هیچ مظلومی ظلم نشه و اگر کشته بشه هم بهتره برای شهید بشه، جایگاهش خیلی بیشتر و بالاتر از این میره. لذا این اگر کافر میترسه این نباید بترسه. به همین خاطر ابتدا فرمود یک مسلمان باید حریف 10 تا کافر بشه. ابتدا این بود یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال. ای نبی من تحریک کن، تشویق کن مسلمانان و مؤمنین را بر جهاد. این یکم منکم 20 صابرون. اگر باشد از شما 20 نفر صابر، یعنی ثابت قدم، مؤمن واقعی، مؤمن قوی، یغلبوا 200. این 20 نفر غالب میشوند بر 200 نفر، بر 200 نفر، یعنی هر یک نفر 10 نفر. و این یکم منکم، اگر باشد از شما مردان جنگجو و مؤمن با غیرت 100 نفر باشد، یغلبوا 1000 من الذین کفروا. این 100 نفر غالب می شوند بر 1000 نفر. 1000 من الذین کفروا. چرا؟ بانهم قوم لا یفقهون. به سبب اینکه کفار قومی هست که فهم و خرد ندارن، عظمت خدا را نمیدونن، ولی شما نصرت خدا را با خود دارید. شما باید 100 نفرتون بر 1000 نفر غالب بشه. اما بعداً خدا تخفیف داد، بعداً خدا تخفیف داد. الان خفف الله عنکم. خدا تخفیف داد. چطور تخفیف داد؟ خب انسان هرچند که معنویتش بالا باشد، ایمانش بالا باشد، باز هم انسان داره در دارالاسباب زندگی میکنه. این دنیا داره چی هست؟ اسباب است. اسباب تاثیر داره. وقتی که یک مؤمن میبیند من 1 نفر در مقابل 1000 نفر هستم، بالاخره متاثر میشه، تضعیف میشه روحیش. به این خاطر الله عزوجل میفرماید الان تخفیف، از این به بعد 1 به 2، یعنی اینقدر مسلمان باید غیرت داشته باشد. خدای تعالی غیور هست و مسلمان غیور را دوست دارد. اونی که بهش ظلم میشه و میزنن تو سرش را پایین تر میگیره، خدا چنین بی‌عرضه‌ای را دوست نداره. اصلا از قرآن معلوم میشه، از حدیث هم معلوم میشه. انسان باید وقتی که بهش ظلم میشه برای حق خودش باید ایستادگی بکنه از راههای مشروع. هر کسی ظلم بکنه، هر ستمگری ظلم بکنه، حتی اگر حاکمی حکومتی ظلم بکنه، باید از راه مشروع و قانونی بالاخره احقاق حق بکنه، فریاد بزنه چرا بر من داره ظلم میشه، شکایت بکنه، بنویسه، افشاگری بکنه چرا بر من ظلم میشه.
بیشترین چیزی که ظالم ها را جری می کند که ظلم بکنند اینه که مردم که مظلوم شدن دیگه وقتی که کتک میخورند خودشون را پایین تر بگیرند. این نوع ترسوها را خدای تعالی دوست نداره. از همین آیه معلوم میشه خدا میخواد بندگان او بندگان شیردلی باشد و شیر صفتی باشد. لذا الله میفرماید ای مسلمانان برای شما تخفیف دادم، اما نه اینکه یک نفر شما در مقابل یک کافر، نه. الان خفف الله عنکم، الان الله عزوجل تخفیف کرد از شما، تخفیف داد به شما. و علم ان فیکم ضعفا، چون که این آیات حالا صحابه طوری بودند که 10 نفر را هم یک نفر جواب میداد، اما این آیات تا قیامت هستند. مؤمنین بزدل و سستی مثل ما هم خواهد آمد روی این زمین. لذا با توجه به شرایط ما خداوند میفرماید الان خفف الله عنکم، الان تخفیف داد الله شما را. و علم ان فیکم ضعفا، الله میداند در میان درس وجود شما ضعف است، سستی هست. لذا از این به بعد دستور اینه فَإِن يَكُن مِّنكُم مِّئَةٌ، اگر باشد از شما 100 صابرة، 100 نفر بندگان صبور دارای استقامت. صبر خیلی مهم است، صفت صبر، صفت استقامت. یغلبوا 200، غالب میشوند بر 200 نفر، 100 نفر در مقابل 200 نفر، یعنی 2 برابر. و این یکم منکم 1000 یغلبوا 2000 باذن الله، اگر باشند از شما 1000 نفر یغلبوا 2000 باذن الله، اینها غالب میشوند بر 2000 نفر، غالب میشوند بر 2000 نفر باذن الله. لذا خداوند هم معیت خدا، همراهی خدا با چنین صابرینی است. اونایی که در راه خدا استقامت دارن خدا با اونها است. معیت خدا منظور نصرت خدا، کمک خدا. والله مع الصابرین، الله با صابرین. از جهت بالاعانه، از جهت کمک کردن، خدا صابرین را کمک میکند. پس خدا انتظار دارد که بندگانش بندگان چی باشد؟ با غیرتی باشد، با شهامتی باشد. هر چی که انسان از خود شهامت نشان میده اونم پشتش به خدا گرم باشه، نه اینکه بگه من از فلان فامیل هستم، من عربم، من بلوچم، من کردم. نه، این عنوان غلطه. من مسلمانم، پشتیبان من الله است. اگر این انگیزه باشه اون وقت خدا با اونها هست. ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یثخن فی الارض، این آیه درباره اسیران بدر است. این آیه تذکری برای رسول الله و بعضی از مسلمانان. توجه بفرمایید. قبل از اینکه آیه را ترجمه بکنم اون جریان را به صورت خلاصه خدمت شما عرض میکنم. همونطوری که قبلا خواندیم در معرکه بدر خیلی از سران قریش و سران کفر و شرک کشته شدند و بسیاری دستگیر شدند. اینهایی که دستگیر شدند همه افراد هم معروف، مشهور و بعضی از نزدیکان خود رسول الله و صحابه. مثلا عموی رسول الله حضرت عباس جز اسیران بود. پسر عموی رسول الله که برادر حضرت علی باشد، عقیل ابن ابی طالب، هم جز اسیران بود. پسر عموی دیگر رسول الله نوفل ابن حارثه هم جز اسیران بود. دایی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هم جز اسیران بود. خیلی ها از اکثر افراد باسواد بود. اون زمان باسواد کم بود، اکثر افراد باسواد بودند و سرمایدار بودند. اینها وقتی که اسیر شدند اینها را آوردند. آن حضرت صلی الله علیه و سلم مشوره کردند که چه کار بکنیم. اولین مشوره که در تفسیرها هست مشوره سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه. این شیرمرد بزرگ گفت یا رسول الله اینها همین کفار و مشرکینی هستند که دیروز
برادران ما را، منظور از برادران بلال هست و صهیب هست. حالا اونا برادر نیستن، اونهایی که از نظر نسبی بالاخره برادرن ولی اونا را برادر نمیدانند، چون که این دین به خاطر دین هست، الحب فی الله و البغض فی الله. حالا برادرش کیه؟ حضرت بلال هست، حضرت خبیب هست، حضرت عمار هست، یاسر هست. لذا میگه اینها تا دیروز برادران و خواهران ما را بدترین شکنجه دادن، حالا که دست ما افتادن به اینها رحم نکنید، اینا را همه را از دم تیغ بگذارانیم، همه را بکشیم و هر کسی را خویشاوندش را به دست خودش بدهید. دایی من را، پسرعموی من را به دست من بده، من خودم میکشم. هر یکی از شما نزدیکان خودتون را خودتون بکشید. آن حضرت صلی الله علیه وسلم از بقیه مشوره گرفتن. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه که عمر وصفش اشداء علی الکفارش غالب است و حضرت ابوبکر ترحمش غالب بود. حضرت ابوبکر گفت یا رسول الله بالاخره اینها امیدی هست که فردا مسلمان بشند، اگر اینها مسلمان نشن نسل اینها مسلمان میشه، لذا بهتر اینا را نکشیم. وضعیت مالی مسلمانان هم ضعیف است، از اینها فدیه بگیریم، و اینها را آزاد بکنیم. خب از بقیه صحابه مشورت گرفته شد، اکثرا به نظر ابوبکر صدیق نظر دادن، سیدنا عمر طرفدار و حامی نداشت و خود رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هم ترجیحش همین بود و تمایل قلبیش این بود که اینها بخشیده بشه، نزدیکان بودند. لذا آن حضرت به مشوره حضرت ابوبکر عمل کرد. یکی دیگر از دلایل را هم خدمت شما عرض کنم، بعضی از اینها نمیخواستن به جنگ شرکت کنن، بالخصوص بنو هاشم همین تیره خود رسول الله است. عباس و عقیل و حارث ابن نوفل ابن حارث، اون حارث هم فرزند عبدالمطلب است، عباس هم فرزند عبدالمطلب است و ابو طالب هم فرزند عبدالمطلب است. اینا همه بالاخره نوادگان یا فرزندان یک جد هستند. رسول الله هم نوه عبدالمطلب است. اینا به خاطر رسول الله، به خاطر اینکه از بنو هاشم بودن، نخواستند که جنگ شرکت بکنن، اما رو در بایستی گیر کردن. اونا گفتن باید همه جنگ بکنیم. اینا با دل ناخواسته آمده بودن به جنگ، به همین خاطر اینها اسیر شدند، یعنی روحی جنگ نداشتند اینها. خب حالا این همه مسائل بود، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم همین مشوره را عمل کرد و به مشوره عمر فاروق عمل نشد. اینها را چیکار کردن؟ دو کار کردن آن حضرت صلی الله علیه و سلم. یکی از همه اینها پول گرفتند، فدیه گرفتند، هر نفری 40 دینار، مگر حضرت عباس که او را دوبله جریمه کرده 80 دینار. علتش را عرض می کنم. و هر کسی از اینها سواد داشت، باید چند روزی اسیر میماند. هر نفری 10 تا از فرزندان مسلمانان را باید سواد یاد میدادند. خواندن و نوشتن محدود بود، یاد میدادند، بعدا آزاد میشدند. لذا اینها را هم مجبور کردند که به فرزندان مسلمانان، به مسلمانانی که سواد نداشتند، به اونها سواد یاد بدن. خواندن و نوشتن بود سواد اون روز. این کار را هم کردن. لذا این دو چیز را که انجام دادن، آزادشون کردن. بعد از اینکه آزادشون کردن، خدا تذکر داد، الله عزوجل تذکر داد و نظر الله گویا نظر عمر فاروق رضی الله تعالی عنه است. الله فرمود پیغمبر من حق نداشت که چنین اسیران دستش باشد و اونها را بدون ریختن خونشون رها بکنن. خونشون را میریختید، شما به خاطر پول اینها را آزاد کردید. این تذکر الهی است. حکمتش چیه؟ ببینید، اصل در جهاد وقتی که امیر مسلمانان تعدادی را اسیر بکند، اجازه دارد امیر. سه صورت برایش هست. یا اینکه مفت بذارد، فاما منن بعدو، یه منتی بگذارد اونها را آزاد بکند، یک نوعی بالاخره نشان دادن حسن نیت هست. یا اینکه پول بگیرد و آزاد بکند، یا بکشد. هم قتل اجازه است،
هم فدیه اجازه است هم، اما اینجا این اولین بار بود. باید مشرکین را خدا میخواست درس بزرگی بده. درس بزرگی هم داده شد. با این جمعیت اندک مسلمانان اونها تارومار شدند. بقیه اگر کشته می شدند همه را از دم تیغ می گذراندند، دوباره کسی جرأت نمی کرد که چیکار بکنه، بیاد با مسلمانان درگیر بشه. به همین خاطر جرأت کردن سال بعد ابو سفیان در احد آمد درگیر شد و تعدادی از مسلمانان را شهید کرد. قطعا اگر اینها کشته می شدند، اما مقدر الهی همین بود که کشته نشوند، ولی اگر اینها کشته می شدند چنان رعب و وحشتی در دل مشرکین می افتاد که دوباره تصور جنگ با مسلمانان را نمی کردند. ولی خب حکمت همین بود. اما بعدا خدای تعالی در جنگ احزاب، در اون جنگ احزاب می بینیم که همه احزاب خیانت کردند، محاصره کردند، شکست خوردند، رفتند. یکی از خائنین همین بنو قریظه همسایه رسول الله بود. اینا تو قلعه هایشون بوده، اینا را محاصره کردند. اونجا میخوانیم انشاءالله در سوره احزاب میخوانیم، اونجا اونها گفتند که هرچی که سعد بگه ما قبول میکنیم. سعد ابن معاذ بگه. رسول الله سعد را گفتن بیاری، سعد را گفتن نظر شما چی؟ گفت یا رسول الله همه کشته بشد. همون اجرا شد. مردان که کشته شدند، دوباره نمیبینید در جنگی بعد از اون یه مشرکی بیاد رو در رو درگیر بشه. دوباره هرچی بود مسلمانان به طرف مکه رفتن، به طرف حنین رفتن، به طرف طائف رفتن، به طرف یمن رفتن. دیگه پیشروی بود. دیگه مشرکی نیامد که تعرض بکنه. فقط هرقل روم در تبوک در شام که جز روم بود اون روز، اونجا لشکرکشی کرد، آمادگی کرد، 300,000 لشکر جمع کرد. وقتی که رسول الله به سمت اونها با 30,000 نفر رفتند، شما خواندید در سوره توبه خواندید، اونا همه فرار کردن، متلاشی شدن، جنگ نکردن، ترسیدن. پس اون دلیل چی بود؟ کشتن اونها چنان وحشت ایجاد کرد. لذا ببینید خداوند با چه کلماتی که نسبتا شدید هستند تذکر میده پیغمبر را و صحابه را. ما کان لنبی، سزاوار نیست برای هیچ نبی، ان یکون له اسرا، این که برای او اسیرانی باشد، حتی یثخن فی الارض، حتی که خوب خونشون را بریزد در زمین. باید خوب خونشون ریخته بشه. تريدون عرض الدنیا، شما اراده دارید کالای دنیا را، یعنی همین فدیه. والله یرید الاخره، در حالی که الله اراده دارد آخرت را. والله عزیز حکیم، الله غالب است و هر دستوری میده بر اساس حکمت است. اما اینجا حکمت همین بود که این بشه، و الا خدا جلوتر دستور میداد بکشید قبل از اینکه. ولی خدای تعالی خاص نشون بده که بیان بفرماید در بسیاری از موارد چی؟ در بسیاری از موارد که مصلحت ایجاد میکنه این نوع افراد کشته بشن. و بعد الله عزوجل میفرماید لولا کتاب من الله سبق، اگر تقدیر الهی که از جانب خداست و قبلا سبقت گرفته، یعنی قبلا نوشته شده، اگر اون نبود لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم، شما را میرسید به اون چیزی که شما گرفتید عذاب عظیم. یعنی خدا جلوتر یه چیزی فیصله کرده بود، اگر اون نبود شما با این کارتون مستحق عذاب بزرگ بودید. خب جلوتر خدا چی نوشته؟ مفسرین میگویند خدا این مطلب را نوشته که تا زمانی که درباره مسئله حکمی صادر نکند، اگر کسی کاری کرد چون حکمش هنوز نیامده مؤاخذه نشه. یعنی مثلا خدای تعالی اگر قبلا حکم دستور میداد که اسیران باید کشته بشوند و الان کشته نمی شدند، خب عذاب می آمد. ولی چون خدا میگه من قبلا خودم حکم ندادم، لذا الان شما را معاف کردم، چون قبلا خودم دستور نداده بودم. لولا کتاب من الله، یعنی ما کتب فی اللوح المحفوظ، در کتاب در لوح محفوظ این گونه نوشته شده که الله یؤاخذ قبل البیان والاعذار،
هنوز خدا بیان نکرده. قبل از این که خدا بیان کند عذری باشد، اگر کسی تخلف کند خدا مؤاخذه نمی کنه. لذا حالا خدا عذاب نیاورد برای شما مسلمانان، چون که قبلا به شما نگفته بود. اگر گفته بود عذاب می آمد. خب حالا مسلمانان دوچار شک شدن، این غنیمتی که گرفتیم، این فدیه‌ای که گرفتیم بخوریم؟ حالا بر اساس یک فیصله و یک مشوره شده حلال است برای شما. الله می فرماید فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا، بخورید از آنچه که غنیمت گرفتید حلال و پاکیزه. واتقوا الله، اما برای آینده از خدا بترسید، احتیاط کنید. ان الله غفور رحیم، بدون شک خداوند بخشنده و مهربان است. خب این اسیرانی که اینجا بودند، از این اسیران مبلغی گرفته شد. برای این اسیران خیلی سخت بود، برای بعضی ها سخت بود. من این رو خدمت شما عرض کنم، بعضی از اینها به صورت مخفیانه ایمان آورده بودند، اما کسی از ایمانشون خبر نداشت. عباس رضی الله تعالی عنه در همین معرکه به پیغمبر گفت چطور از من میخوای فدیه بگیر؟ من از قبل در دلم ایمان داشتم، اما اینجا ایمانش تقویت شد. بسیاری از اینها بودند که پول دادند، برای اونها خیلی سنگین شد. بالاخره بر اساس سرمایه اون روز پول هنگفتی دادند، ولی خب این پول از ایشون گرفته شد. حضرت عباس آمد خدمت پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم، گفت که یا رسول الله، من بالاخره چطور شما این فدیه را از ما میخواید بگیرید که ما اراده جنگ نداشتیم، مجبور شدیم آمدیم، و بعد این پول باید از کسانی گرفته بشه که اونها در دل ایمان داشته نباشن. من از قبل ایمان داشتم. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم خبر داشت که در همین مسیری که داشته می آمدند، ابو جهل که هزینه می کرد برای لشکر خودش، هر روزی این لشکر مهمان یکی بود، هزینه بر یکی بود. به عباس هم گفته بود که شما هم باید شام و نهار بدی به این لشکر. عباس هم داده بود. لذا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم گفت که شما جریمه نمیشید، نه اینکه جریمه نمیشید، بلکه شما باید 2 برابر جریمه بشید. بقیه هر یکی 20 دینار میده، تو عموی من هستی، تو باید 40 دینار بدی. 40 دینار برای خودت بده، 20 دینار برای عقیل بده که برادرزاده هست، اونم اسیر شده، برادر حضرت علی بود، عقیل ابن ابی طالب. 20 دینار برای او بده، 20 دینار هم برای نوفل ابن حارثه بده که اونم برادرزاده هست، نوفل ابن حارثه ابن عبدالمطلب، عباس ابن عبدالمطلب. 20 دینار برای اون. همه اینها بر تو هست، راه دیگه نیست. عباس گفت که اینقدر که شما میگین، من اینقدر اگر بدهم دیگه تمام سرمایه‌ام رو باید بدم، بعد از این باید برم پیش قریش گدایی بکنم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم یه چیزی خدا بهش از طریق وحی خبر داده بود. رسول الله گفت پس اون طلاهایی که به ام فضل دادی اونا چی؟ گفت کدوم طلاها؟ گفت اون طلاهایی که وقتی که میخواستی بیایی برای بدر به همسرت به ام فضل گفتی من دارم میرم، اگر کشته شدم فلان جا طلا دارم، اونها را بگید برای خودت و بچه ها هزینه کن، اگر زنده برگشتم خودم برمیدارم. اون طلا گفت کی به شما خبر داده؟ عباس تعجب کرد، چون همین اتفاق افتاده بود. به شما کی گفته یا رسول الله؟ گفت به من الله خبر داده. گفت الان من شهادت میدم که الله اله الا الله و انک رسول الله، واقعا تو رسول خدا هستی. من فقط بین من و ام فضل بود. رسول الله فرمود بله، بین تو و بین ام فضل بود، ولی خدا اونجا بود. خدا به من خبر داد که عمویت این همه طلا دارد و اونجا چی کرد. لذا همین جریمه را عباس داد. این دینارهایی که رسول الله برایش دوبل تعیین کرد مجبور شد پرداخت بکنه، ولی بر او خیلی گران شد، بر او خیلی سنگین شد. این آیه تسلی هست برای عباس و امثال عباس، چون بعدا اینها مسلمان شدن. یا ایها النبی، ای نبی من، قل لمن فی ایدیکم من الاسرا
بگو به آنهایی که در دستهای شما هستند از اسیران، به اسیران بگو این یعلم الله فی قلوبکم خیرا یؤتکم، اگر خدا در دل شما خیری بداند، تشخیص بدهد، یؤتکم خیرا مما اخذ منکم، به شما میده بهتر از اون چیزی که از شما گرفته شده. معنیش چیه؟ یعنی اگر در دل شما انابتی برای دین، برای اسلام باشد، اراده‌ای باشد، خب این مالی که از شما گرفته شده برای این مال پروا نکنید، خدا بهتر از این به شما میدهد، بیشتر از این هم به شما میدهد. و یؤتکم خیرا مما اخذ منکم و یغفر لکم، هم بهتر از این به شما میدهد و خود شما را هم میبخشد. والله غفور رحیم، خدا بخشنده و مهربان است. اما و این یرید خیانتک، اگر آنان اراده خیانت تو را داشته باشه، از اینجا آزاد میشن، دوباره در جنگ بعدی هم شرکت کنه، این خیانت میشه. اگر خیانت کنند خب اشکال نداره، فقط خان الله من قبل، اینا از قبل با خدا خیانت کردن، همین که با خدا شریک گرفتن این خودش خیانتیه. فامکن منهم، یعنی خدا شما را بر اونها قدرت داد، امکن یعنی امکنکم منهم. والله علیم حکیم، خداوند هر چیزی را داناست و کارهای خدا با حکمت است. لذا الله عزوجل می فرماید که پس ای اسیران، اگر اراده ایمان باشد، که اکثر این اسیران ایمان آوردند، خب خدا مال شما را میده. چنانچه حضرت عباس رضی الله تعالی عنه بعدا میگفت همونطور که خدا فرمود، خدا چند برابر به من داد، اینقدر به من سرمایه داد که من فکرش را هم نمی کردم، و علاوه از اون به من سقایه هم داد. عباس چون سقایه یعنی سقایه آب زمزم مسئولیتش با عباس بود، این افتخاری بود. بعد از اینکه مکه فتح شد، سقایه و مسئولیت آب زمزم که حاجی ها را آب بدن، مسلمان ها را آب بدن، با عباس بود. گفت خدا به من هم مال داد، هم این امتیاز را داد. لذا اونهایی که خیانت کردند، اونها هم ضربه را دیدند. ان الذين آمنوا، در پایان سوره این عرض کنم سوره انفال بود که درباره بدر بود، اسیران بدر بود، غنیمت های بدر بود، اون چیزی که شما خواندید. حالا الله عزوجل تشویق می کند به هجرت، به جهاد. بدون هجرت و جهاد دین خدا به پیش نمیره. هجرت البته از کجا هجرت بکنیم؟ از جای مسلمانان هجرت بکنند که خطر ایمانشون هست، خطر نسل آیندهشون هست، خطر فرزندانشون هست. برای دین اونها خطر است، برای ایمان اونها خطر است. اما متاسفانه مسلمان ها امروز هجرت نمی کنند. هجرت تا همیشه هست. برعکس الان از بلاد اسلامی، از کشورهای اسلامی، از شهرهای اسلامی به خاطر رفاه خودشون، به خاطر راحت و آسایش خودشون، به خاطر امکانات می روند جاهایی که اونجا هیچ اثری از دین نیست. خیلی از مسلمان ها که خدا ثروت بیشتری داده و تحمل نمی کنند، میگن زندگی این کشورها به درد نمیخوره، میرن زندگی اروپایی انتخاب میکنن. اون جایی که بالاخره تمام فرهنگ غیر دینی هست، اون جایی که نامی از دین نیست، نامی از تعلیم نیست، بچه ها طوری رشد میکنن که با افکار الحادی رشد میکنن. آخر بچه های این مسلمان دخترهایش بزرگ میشن، اما تشخیص نمیده مسلمانند یا غیر مسلمانند، در حالی که هجرت برای چی هست؟ برای حفظ دین هست. جهاد هم برای حفظ دین است. لذا در این آیات تشویقه و خدای تعالی برای این مسلمان ها پاداش های ذکر می کند. ترجمه بفرمایید: ان الذين آمنوا و هاجروا و جاهدوا، همانا آنهایی که ایمان آوردند، بعد از ایمان هاجروا هجرت کردند،
و جاهدوا بعد از هجرت جهاد کردند، جاهدوا باموالهم و انفسهم فی سبیل الله، آنهایی که جهاد کردند با مالشان با جانشان در راه الله. این گروه اول مهاجرین، اینا را خدا می فرماید. و گروه دوم والذین آووا و نصروا، آنهایی که اینها را جای دادند و دیاری کردند. گروه دوم گروه انصار. الله هم مهاجرین مکه را و هم انصار مدینه را می فرماید اولئک بعضهم اولیاء بعض، اینها بعضیشان حامیان همدیگه هستند، دوستان همدیگه هستند. اونجا آیه خواندیم که مؤمنین را برای دوستی انتخاب بکنید، کفار را برای دوستی انتخاب نکنید. انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا، حامی شما، دوست شما، ولی شما الله است، رسول الله است، مؤمنان هستند. حالا اینها با همدیگه دوستند، اینها ولی همدیگه هستند. اما گروهی که بعداً می آیند یا گروهی که نتوانستند هجرت کنند به خاطر ضعف مالی، به خاطر ضعف جسمی، والذین آمنوا ولم یهاجروا، اما اونهایی که ایمان آوردند و هجرت نکردند، ما لکم من ولایتهم من شیء حتی یهاجروا، اینا آنهایی هستند که توان داشتند. شما بر اونها هیچ ولایتی ندارید تا زمانی که هجرت نکردن، یعنی اونها دوست شما نیستند. البته مولا به معنای اون موالات هم میتوانه باشه. موالات در پایان سوره اشاره آمده که اون صورت را خدای تعالی منسوخ کردن، ابتدا بود. اون موالات ابتدایی به این صورت بود که وقتی که مهاجرین هجرت کردن مدینه آمدند، در مدینه کسی را نداشتن، خیش و تباری نداشتن، پدر و برادری نداشتن. اینها را خدای تعالی با انصاری ها با هم دیگه بین اینها عقد مواخات ایجاد کرد، عقد موالات، عقد مواخات، یعنی این دوتا با هم برادر، این دو نفر که با هم برادر بودند با هم کار میکردن، با هم یاد میگرفتن، تعلیم میگرفتن، با هم بالاخره بیل میزدن، با هم تجارت میکردن، یا یکی میرفت بازار، یکی میرفت در محضر رسول الله صلی الله علیه وسلم. شب با هم جمع میشدن، اون چی که از رسول الله یاد گرفته بود به اون دیگری یاد میداد، اون دیگری اون چی که درآمدی کسب کرده بود می آورد، هر دو با هم میخوردند. لذا بین اینها چنین موالات رسول الله ایجاد کرد. و بعد اینها از همدیگه ارث هم میبردند. اگر یکی میمرد همین برادر دینیش وارثش میشد. اما بعداً وقتی که اسلام گسترش پیدا کرد، مسلمانان زیاد شدند، اون وابستگان، اون خویشاوندان، اونها هم مسلمان شدند، مکه فتح شد، یا بعضی از اونها آمدند. بعداً این حکم منسوخ شد. در پایان این سوره میخوانید اولو الارحام بعضهم اولی ببعض، یعنی اونایی که خویشاوند هستند هرچی که نزدیکتر اونها در ارث و میراث مستحقتر هستند. لذا بعضی میگن منظور از این ولایت همون موالاتی که رسول الله چی کردن؟ ایجاد کردن. و ان استنصروکم فی الدین فعلیکم النصر، اما اگر اینهایی که هجرت نکردن مستضعف بودند، ناتوان بودند، از شما کمک خواستند، شما کمکشون کنید. و ان استنصروکم فی الدین، اگر یاری طلبیدند از شما در دین، در رابطه با مسائل دینی یا درباره جنگیدن با کفار به خاطر دین، فعلیکم النصر، بر شماست یاری اونها، شما با اونها به یاری اونها بشتابید، با کفار بجنگید. الا علی قوم بینکم و بینهم میثاق، مگر وقتی که شما را بر علیه اون کفاری که معاهد شما هستند، هم پیمان شما هستند، شما را گفتن بیایید با این کفار بجنگید، با اون کفار شما پیمان دارید، لذا شما به خاطر اونها نجنگید، به اونها بگید شما هجرت کنید بیایید، ما نمیتونیم با اینها پیمان بستیم بجنگید. والله بما تعملون بصیر،
خداوند به اون چی که شما عمل میکنید بیناست. مؤمنین دوست همدیگه هستند، حامی همدیگه هستند، کفار هم. والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض، اما کسانی که کفر کردن بعضی از اونها حامیان همدیگه هستند، دوستان همدیگه هستند. الا تفعلوه تکن فتنة فی الارض و فساد کبیر. ببینید اینجا چی فرمودند؟ اینجا فرمودند مؤمنین باید از همدیگه حمایت کنند، چون کفار از همدیگه حمایت میکنند. الا تفعلوه تذکر و تلنگر هست. اگر این کار را نکنید، چه کاری؟ اون چی که خدا دستور داد، این موالات، این دوستی، این حمایت کردن از همدیگه، این که وقتی که از شما کمک میخواد برادر مظلوم شما در کشور کفر، شما بیاریش بشتابید، بروید در جبهه ها با اونها همراهی کنی. وقتی که مسلمانان در جای در اقلیت هستند با کفر می جنگند و از بقیه مسلمانان یاری میخواد، همه مسلمانان وظیفه دارن بیاری اونها بشتابند. اگر این کار را نکنید، اینجا چند چیز شد، هم موالات هم تقاضای کمک. ای الا تفعلوا ما امرتكم به من تواصل المسلمین و تولی بعضهم بعضا. این که مسلمانان باید به همدیگه وصل بشن، با همدیگه دوست بشن، از همدیگه حمایت بکنن، پشتیبانی بکنن. اگر این کار را نکنید، نسبت به همدیگه بی تفاوت باشید، تکن فتنة فی الارض، در زمین فتنه میشه و فساد کبیر، فساد بزرگ میشه. حالا ببینید مسلمانان را چطور تکه تکه کردن با این مرزهایی که ایجاد کردن. حالا این طرف مسلمان با اون طرف کار نداره، میگه اون مشکل اونهاست با حکومت اونها، اون طرف با این طرف، این طرف با طرف دیگه. لذا مسلمانان به هم دیگه هیچ وقت رسیدگی نمی. به همین دلیل هست که فتنه ها امروز هست، به همین دلیل هست که هر کتکی هست به سر مسلمان هست. الله عزوجل دستور داده با هم دیگه موالات داشته باشی، از همدیگه حمایت کنید، به یاری همدیگه بشتابید. لذا اگر به این وظیفه عمل کردید، خدا بشارت میده. این بشارت است: والذین آمنوا و هاجروا و جاهدوا فی سبیل الله. آن مؤمنینی که ایمان آوردند، بعد از ایمان هجرت کردند و جهاد کردند در راه الله. این یک قشرینه مهاجرین. دوم: والذین آووا و نصروا. آنهایی که اینها را جای دادند و یاری کردند، به کمک اونها شتافتند، یعنی انصار مدینه، مهاجرین مکه. اولئک هم المؤمنون حقا. الله گواهی میده اینا مؤمنین به حق هستند، مؤمنین واقعی اینها هستند. حالا دنیا اگر گواهی نمیده، ولی قرآن گواهی میده. اگر تاریخ قبول نمیکنه، قرآن گواهی میده. خیلی ها هستن که اعتقاد خودشون را از تاریخ میگیرن، به همین خاطر دوچار انحراف میشوند. تاریخ را انسان ها نوشتن، بر اساس حب و بغض نوشتن، بر اساس راضی کردن شاهان و خلفا نوشتن، بر اساس انگیزه های شخصی، انگیزه های قومی. مثلا عباسی ها آمدن بر علیه اموی ها نوشتن، علوی ها آمدن بر علیه عباسی ها هم نوشتن، این خلفا را توپیدن، بر علیه هم دیگر نوشتن. لذا اگر بیاییم تاریخ را نگاه بکنیم، اون وقت دوچار انحراف، دوچار سردرگمی میشیم. به همین دلیل از خیلی ها که با قرآن ممارست و آشنایی آنچنانی ندارن، ولی مطالعات تاریخیشون بالا هست، در رابطه با اصحاب دوچار انحراف میشند، دوچار گمراهی میشند. الله عزوجل درست میفرماید، حق میفرماید، صحیح میفرماید، همه اقشار را ذکر میکنه، تمام این مهاجرین و انصار. و باز خدایی که عالم الغیب هست، از درون و برون خبر داره. بعضی ها وقتی که میبینن در همه جنگ ها با رسول الله بودند، نمیدونن چه توجیه بکنن، میگن به خاطر غنیمت بوده، به خاطر پول بوده. الله میفرماید اولئک هم المؤمنون حقا. اینها هستند مؤمنین به حق هستند. الله تعالی برای اینها بشارت بیان می‌فرماید: لهم مغفرت و رزق کریم. برای اینها از جانب الله مغفرت و بخشش است و رزق معزز است، بهشت برین است، انواع رزق روزی در اون بهشت است.
والذین آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم. اما کسانی که بعداً آمدن بعد از فتح مکه یا در زمانهای بعدی، الله میفرماید آنهایی که آمنوا من بعد ایمان آوردن، بعدها و هاجروا و بعدها هجرت کردن، و جاهدوا جهاد کردن با شما، فاولئک منکم اینها هم با شما هستند. اما و اولو الارحام، حالا دیگه زمان اون موالات نیست، ارث بنابر موالات دیگه نیست، ارث بر اساس خویشاوندی هست. هر خویشاوندی که نزدیکتر هست بالاخره دیگری را محروم میکنه. مثلا وقتی که میت اولاد داره دیگه برادرش محروم هست. وقتی که عرض کنم برادر داره، پدر و فرزند نداره، برادر داره، دیگه عمویش محروم هست. وقتی عمو داره پسر عمو محرومه. اولو الارحام بعضهم اولا ببعض، کسانی که دارای خویشاوندی هستند بعضی از بعضی نزدیکترن که بحثش تفسیرش در میراث است فی کتاب الله، یعنی در حکم شرعی پروردگار. ان الله بكل شیء علیم، همانا الله عزوجل به هر چیزی علیم هست، دانا هست. خب این سوره مبارکه توبه بود که به لطف الله تمام شد. بحث اعظمش جهاد بود، احکام غنیمت بود، احکام اسیران بود و بشارت خدای تعالی بود.